سلام. خب بالاخره سفر پاتاگونیا شروع شد. دارم شهر سانتیاگو رو ترک میکنم و میرم به سمت جنوب، به سمت منطقه پاتاگونیا. البته تا پاتاگونیا برسم راه زیادی دارم. علت نموندنم در شهر سانتیاگو این هستش که نباید دیر به منطقه پاتاگونیا برسم و چون فصل رو به سرما هستش و ترجیح میدم که در هوای مناسب و خشک در اون منطقه باشم تا سرما و بارون و برف. حالا احتمالا بعد از اتمام این مسیر، این سفر، دوباره برمیگردم سانتیاگو، یک سری هم به این شهر میزنم و ببینیم که چطور خواهد شد. اینجا مرکز شهر هستش و معمولا همیشه ترافیک هست و خیلی هم درست رانندگی نمی کنن اینا. اینجا هم میبینی که همینجوری دوبله پارک کردن، برای همین ایجاد ترافیک میکنه. فکر میکنم که چند روزی باید رانندگی بکنم تا اینکه رانندگی اینا بیاد دستم و بیشتر باشون آشنا بشم. امروز ابتدا میدم کمی به سمت غرب و بعد هم از سمت غرب میام به سمت پایین. انتظار میره که امروز و فردا بیشتر در اتوبان باشم و جاده هایی که کمی شلوغ هستن تا اینکه بتونم حسابی از شهر سانتیاگو دور بشم و برم به سمت پایین و فکر میکنم که شاید حدود 2 روز دیگه حدوداً، البته معلوم نیست، کم کم وارد طبیعت بشم. شیلی طولانی ترین و باریک ترین کشور دنیاست. خط ساحلی این کشور از شمال تا جنوب که در غرب این کشور در امتداد اقیانوس آرام قرار گرفته 6435 کیلومتر است و عریض‌ترین قسمت این کشور تنها 350 کیلومتره. کشور شیلی حدود 20 میلیون نفر جمعیت داره که حدود 7 میلیون نفر اون در پایتخت این کشور یعنی سانتیاگو زندگی میکنن. خیلی از ما وقتی اسم شیلی میاد یاد کودتای ژنرال پینوشه در دهه 70 میلادی بر علیه دولت منتخب سالوادور آینده میافتیم و همچنین داستانهای زیادی هم در مورد این واقعه شنیدیم. گفتم آینده، بد نیست که به این موضوع اشاره بکنم که در اسپانیایی دبل ال یه خونده میشه و تنها کسانی که اسپانیایی زبون نیستن به اشتباه اسم آینده رو آلنده خطاب میکنن. امروز شیلی یکی از باثبات‌ترین کشورهای آمریکای لاتین هست. وضع اقتصادیش از دیگر کشورهای آمریکای لاتین بهتر هستش. رئیس جمهور شیلی شخصی است به نام گابریل بوریک، رئیس جمهور جوان و چپگرا متولد 1986، اهل پونتا آرناس در جنوب شیلی و منطقه پاتاگونیا. بد نیست بدونین که اصلیت این آقای گابریل بوریک به کرواسی برمیگرده. در هفته‌های آینده به شهر پونتارناس در جنوب شیلی و منطقه پاتاگونیا خواهم رفت و در مورد این که اصلا چرا ایشون اصلیتش به کرواسی برمیگرده بیشتر توضیح خواهم داد. راستش من رئیس جمهور شیلی رو خیلی دوستش دارم، به خاطر اینکه وقتی در سال 2022 در سازمان ملل صحبت می‌کرد تنها رئیس جمهوری بود که از مهسا امینی یاد کرد. گفتم که شیلی بلندترین و نازکترین کشور دنیاست و به همین دلیل آب و هوا و طبیعت بسیار متفاوتی داره. در شمال صحرای آتاکاما وجود داره که از اون به عنوان خشکترین مکان در کره زمین نام میبرند. در جنوب هم منطقه پاتاگونیاست، منطقه‌ای سرسبز و کوهستانی با یخچال‌های طبیعی بی‌نظیر. امروز همش تو ترافیک بودم
و امیدوارم که در روزهای آینده دیگه از این شلوغی بیام بیرون. اینجا هم یک آتش سوزی بزرگی هست که از فاصله بسیار دور مشخص بودیم. سر این تپه ها کوه در حقیقت آتیش گرفته. حالا به چه دلیله نمیدونم، ولی شاید هم گرما باشه چون هوا بسیار گرم هستش. آره اون دور مشخصه و خیلی آتیشه، خیلیه. اون بالا هم از اینجا یک دکل از این دکل‌های مخابراتی هست که امیدوارم که صدمه جانی نداشته باشه. از اتوبان اومدم بیرون و توی نویگیشن زدم که جاده غیر از اتوبان رو بهم بده و با اینکه جاده‌اش خرابه ولی حداقل تا اینجا که خبری از ترافیک نیست و خیلی خلوت‌تر از اتوبان هستش. برای گذشتن از شلوغی شهر و وارد شدن به طبیعت میبایست تقریباً 2 روز رو در اتوبان و جاده‌های نه چندان خلوت رانندگی کنم. روز اول رو تماماً رانندگی کردم و شب رو در بین راه در یک مسافرخونه خونگی اتراق کردم. اینجا یک زده یه هاستل اینجاست. ببینیم چه خبره. Hola, buenas tardes. ¿Hay un sitio? ¿Cuántas personas? Hay habitación una persona. Una. A ver, un momento, déjame. Hola, buenas tardes. ¿Cómo estás? ¿Te muestro? Sí, ¿hay habitación para una noche? آماده شدم بعد از کلی بار زدن که گفتم که باید عادت کنم به اسبابا و جابجا کردنشون. بالاخره تموم شد و دارم حرکت میکنم میرم. هوا هم طبق معمول بسیار داغ هستش. vámonos. Gracias. Muy bien. Chao, chao. اینجا از این دهکده های بزرگ شهرهای کوچیک، شهر که نیست، یه دهکده تقریبا متوسط اسمشو بذاریم و خیلی هم از سانتیاگو دور نیست و
خبری هم نیست خیلی تو این دهکده. بعد از خداحافظی از صاحب مسافرخونه به راهم ادامه دادم. کمپینگی رو در کنار دریاچه‌ای نشون کرده بودم تا که خودم رو در آخر روز به اونجا برسونم و شب رو در اونجا چادر بزنم. تا اینجا هر چی میرم جلو در کنار جاده ها تماماً فنس و سیمخاردار هست و اینطور که به نظر میاد تمام این مناطق خصوصی و شخصی هست و این به این معناست که همینطوری نمیشه وارد این مکانها و این زمینها شد تا اینکه چادر رو علم بکنم و در اونجا بمونم. به همین دلیل کمپینگی رو انتخاب کردم تا اینکه امشب رو در اونجا چادر بزنم. اینجا فکر کنم چیزی داشت برای خوردن، دور میزنم. اینجا همین چیزایی پیدا میشه. قبلیه فکر کنم قیافش بهتر بود. ببینید چی داره اینجا. شاید بدم نباشه برای شامم از همینجا بگیرم. یه بقالی رستوران هم هست، میذاریم اینجا تو سایه. دو تا امپانادا یا همون چیزی شبیه به پیراشکی گرفتم و دارم میرم. حالا خیلی دیرم نرسم به این محل تا هوا روشنه، اگر بشه بتونم اونجا چادر بزنم. زده 16 دقیقه دیگه راهه. یه جا خوندم که این در باید اگه بسته بود میتونی بازش کنی بری. اصلا قفله، باز نمیشه. برم جای دیگه. همه جا رو بستن. Hola, buenas tardes. Mira, acá está totalmente gratuito, ya, pero a las 9 de la noche todos tienen que desalojar, no puede quedar nadie en acá porque si no les van a sacar un parte y a nosotros también. Un momento, un momento. Otra vez, por favor. ¿Sí? Otra vez. Ah, por el ruido de la moto. Sí. Sí, mira, lo que pasa es que acá no hay que pagar nada para ingresar. Ah, vale.
Ya, pero hasta las 9 de la noche pueden estar adentro, después ya tiene que salir toda la gente. ¿Así? Le sacan un parte a la gente que está. ¿No puede acampar aquí? No se puede. ¿Por allá? Por fuera sí, pero no acá dentro del recinto, si no le van a sacar un parte. Si fuera, ¿dónde? Hay gente que se queda ahí en el bosque y después pueden entrar caminando, pero hasta las 9. A las 9 se cierra igual el recinto. Bueno, gracias. دیگه اینجا نمیشه موند. ساعت 9 همه باید برن بیرون. عجب داستانیه. جای به این بالی نمیشه شب موند. شت. حالا فعلا که برم ببینم چه خبره. فعلا برم اینجا یه این دوتا امپاناده ها رو بخورم حال کنم. البته اینجا هم بود احتمالا. نه اینا میزای خود ملته. چه حالی میداد اینجا اگه میشد موند. از اون محلی که تا ساعت 9 شب بیشتر اجازه نبود در اونجا بمونم اومدم بیرون و رفتم به یه کمپینگ در همون حوالی. این سگه چی میگه اینجا حالا این وسط؟ سگ خوشگلی هم هست. Hola. Hola, ¿cómo estás? ¿Hay un sitio aquí para...? ¿No? ¿Está lleno? ¿No para una tienda? Peligro de incendio. ¿Dónde puedo encontrar un sitio aquí? Porque ahora es muy tarde. Ruta Pehuenche. La primera semana en Chile, no sé. Mira, estamos aquí Sí. y acá está en la... Fernando dice... bueno, es cabaña. Camping no hay acá. ¿No hay? Somos el único. Ah, dale. Sí. Pero no tenemos espacio. Gracias. Dale, chao. جا ندارن اینا. برای چادر جا ندارن. میگه جا نیست. اتاقم یعنی کلبه هم ندارن. و یه جا دیگر رو آدرس داد که شاید اونجا باشه. کشور به این بزرگی یک جا برای چادر نیست اینجا و خیلی جالبه. هر جا میرم تمام این زمین ها رو دورش رو حصار کشیدن. همینه دیگه بالاخره. بریم ببینیم چی گیرمون میاد. الان هوا عالی شده برای موتور سواری، ولی خب کمتر از یک ساعت دیگه هوا تاریک میشه متاسفانه و نمیشه زیاد رانندگی کرد. بریم ببینیم جایی پیدا میشه برای امشب. این سگا هم سرویس کردن. چقدر سگ دارن
Hola, buenas tardes. Estoy buscando cabaña. Cabaña. Aquí. Aquí. Ah, bueno, gracias. Aquí izquierda. Sí. Vale, vale, gracias. ¿Qué? Ah, vale, vale, aquí. میگه برو همین تو. این جا داره آدم. Hola, buenas tardes. Hola. ¿Hay cabaña? No tengo nada disponible, amigazo. ¿No? Nada disponible. No hay. No, nada. ¿Hay un lugar aquí? A ver, ¿dónde le pueda recomendar? Frente a la Copec. Frente a la Copec, claro, está ahí al ladito hay unas cabañas donde hay una ferretería. Ahí puede preguntar. Ellos tienen como cabañitas un poquito más chicas. Sí. Si no, Si no, ahí ya no sabría cómo más de otra manera ayudarle. dale. Bueno, gracias. Ya. Dale. Saludos. Chao. اینم نداره. همه جا پره در تعطیلات شیلی. یه دهکده ای رو زدم که چند تا ظاهرا مسافرخونه یا کاپانیال به قول معروف اونجا هست. 40 دقیقه دیگه راهه و ساعت 9:26 میرسم که اون موقع دیگه هوا تاریک شده. حالا احتمال داره قبلش هم پیدا بکنم اینجا. امیدوارم که به تاریکی نخورم و امیدوارم که اول پیدا بکنم. پیدا که میشه ولی خب امیدوارم به تاریکی نخورم. دیروز وقتی از سانتیاگو راه افتادم، هرچند که میبایست از اتوبان و جاده های نه چندان خلوت رانندگی میکردم، ولی هر از گاهی هم سعی کردم که به جاده های فرعی برم. رفتم به جاده های فرعی و همچنین رفتم به سمت دریاچه برای چادر زدن که در نهایت این اتفاق نیفتاد، باعث شد که حدود 500 کیلومتر رانندگی بکنم، ولی عملاً نزدیک به 300 کیلومتر از سانتیاگو دور شدم. هوا تاریک شده بود که به شهر کوچیک تالکا رسیدم. اینقدر اومدم تا اینکه رسیدم به یک شهر و شهر سوتوکور و دارم میرم ببینم کجا رو میشه پیدا کرد. یه جا رو زدم توی گوگل مپ، یک هتلی هست. از کمپ زدن در کنار دریاچه رسیدیم به یک هتل در یه شهر سوتوکور. بالاخره اتاق گرفتم. یک اتاق در یک هتل، چنین اتاقی، و از چادر زدن کنار دریاچه رسیدیم به یک اتاق در هتل در یک شهر سوتوکور. ولی اینطور که دیدم این ساختمون بسیار جالبی هستش که خونه بوده زمانی، خونه بسیار بزرگی بوده که واقعا کنجکاوم که بدونم چه خونه‌ای بوده، مال چه کسی بوده و چه کار میکردن. اگه بتونم فردا پیداش بکنم خیلی خوبه. الان مغزم کار نمیکنه. لباسا رو در میارم، یه دوش میگیرم و یه بکاپ و میرم میخوابم که خیلی خستم. فعلا شب بخیر.
صبح بخیر. اسبابا رو جمع کردم و آماده حرکت و قبلش گفتم یک دوری با هم دیگه توی این هتل بسیار زیبا بزنیم که خیلی به طور اتفاقی دیشب اومدم اینجا و یک محلی هست که خونه خیلی قدیمی بوده، خونه یکی از این کسانی که اینجا خیلی معروف بوده و ثروتمند بوده و این خونه رو کردن هتل، تبدیلش کردن به هتل و بسیار زیبا هستش و وسایل اون موقع هم هنوز اینجا هست. خونه بسیار زیبایی هست، هنوز وسایل اینجا رو میشه دید، وسایل بسیار قدیمی و اسم این هتل رو در حقیقت گذاشتن روی شخصی که در حقیقت اینجا نظامی بوده و متولد سانتیاگو شیلی بوده و در اینجا می جنگیده و سر همین خیابون هم کشته شده و به همین دلیل اسم این هتل رو روی این شخص گذاشتن. اینجا از رسپشن و کسایی که اینجا کار میکردن سوال کردم که مثلا این خونه مال کی بوده، از اول نمیدونستن ولی گفتن که خونه بسیار قدیمی هست، مال یکی از ثروتمندان و آدم‌های معروف اینجا بوده و در سال 1982 یه نفر اومده اینجا رو خریده و اینجا رو تبدیل به هتل کرده و میبینید این ماشین تایپ از این ماشین تایپ های قدیمی هست و تمام مبلمان و وسایلی که اینجا هست بسیار قدیمی هست، تابلوهایی که به دیوار هست واقعا بی‌نظیر هستش. پنجره اینجا شاید مشابهش رو توی کلیساها دیده باشین که در حقیقت 100 سال پیش، 150 200 سال پیش خیلی رایج بوده و معروف و چرخ خیاطی رو اینجا میشه دید. مبلمان و تمام وسایلی که اینجا هست واقعا بی‌نظیر هستش. من که خیلی لذت بردم از بودن در اینجا، البته بیشتر از دیدن این هتل و این وسایل که واقعا بی‌نظیر هستش. یک دوری دیگه با هم دیگه اینجا میزنیم. این همون شخصیه که اسم هتل روش هست و زمانی در اینجا جنگیده و کشته شده. آقایی به نام مارکوس گامرو که در سال 1797 در سانتیاگو متولد شده و در 1814 هم در همین حوالی در یک جنگ کشته شده. اینجا محل مورد علاقه من در این هتل هست. حتی خب همینطورش هم نمیشناسم طبیعتا. بسیار زیباست، واقعا زیباست و خوراک عکاسی هستش. جایی که امروز صبح رفتم صبحونه خوردم هم خیلی زیبا هستش. اینجا هم یک حالت حیات خلوتی هست که اینجا رستوران و غذاخوری هتل هستش. واقعا زیباست، واقعا زیبا هست این محل. اینو نگاه کنید، یعنی این ثروتمندان اینجا زندگی میکردن، از اروپا اومده بودن اینجا، سرزمین مفت و کسانی هم که اینجا زندگی میکردن بومی‌های اینجا رو زدن، تار و مار کردن و کشتنشون رو از بین بردن و رسیدن به منابع غنی، سرزمین بکر بسیار زیبا و دیگه خلاصه حال میکردن برای خودشون و اینجا فرمان روایی میکردن و در حقیقت این جنگ ها هم که میشده بیشتر برای کسب قدرت بوده. حالا به هر دلیلی یکی آزادی خواه بوده، یکی سلطنت طلب بوده، یکی نمیدونم دموکراسی خواه بوده و اینا، ولی تماما برای قدرت بوده تقریبا. خب من دیگه باید برم، با این لباسم خیلی گرمم میشه اینجا و برم ببینم که امروز به کجا میرسم. خب موتورم آماده است، میریم که ببینیم امروز به کجا میرسیم.
شهر تالکا رو ترک کردم و به راهم ادامه دادم. امروز رو تماماً توی اتوبان جاده بودم و میخواستم که طبق برنامه زودتر از این منطقه دور بشم. بعد از طی کردن حدود 420 کیلومتر به دهکده‌ای به نام کوراکاتین رسیدم. شب رو در اونجا اتراق کردم و فردای اون روز به راهم ادامه دادم. خب این دهکده رو دارم ترک میکنم و میرم به سمت شرق، به سمت کوهستان و مرز آرژانتین تا نزدیکی مرز میشم و بعد دوباره احتمالا میام به سمت پایین. یه جایی رو توی نقشه دیدم که یه دریاچه‌ای هست، حالا ببینم تا کجا میرسم بهش. هوام ابری هستش و ابرای سیاه و احتمال بارون هم هست. دیشبم کلی بارون باریده و امیدوارم که تا موقعی که دارم موتور سواری میکنم حداقل جاده خوش باشه و بارون نیاد. هوام بسیار دلپذیر هستش، از اون گرما دیگه خبری نیست و یک روز عالی. بریم ببینیم امروز چی در انتظارمونه. میریم به سمت مرز آرژانتین، به سمت شرق. تقریبا داریم همینجوری میریم بالاتر. الان ارتفاع هست 550 51 52 متر بالای سطح دریا و میریم به سمت بالا. هوا هم خنک شده، مجبور بودم کاپشنو بکنم تنم و دیگه از اون گرما خبری نیست. داریم همینجوری میریم به سمت بالا. سر کوه میشه یک ابر زیادی رو دید که قله کوه ها رو پوشونده و قله اصلا معلوم نیستش. همین جاده رو اگر مستقیم برم میرسم به مرز آرژانتین و شیلی که خیلی این جاده رو ادامه میدن و وارد آرژانتین میشن، ولی خب من قبل از اون میپیشم سمت راست به سمت جنوب و از اینجا وارد آرژانتین نمیشم. وارد آرژانتین خواهم شد ولی نه از اینجا. بعد از یعنی در حدودا در منطقه پاتاگونیا که بودم اونجا یه تیکه‌ای رو حتما وارد آرژانتین خواهم شد. مسیر من در حقیقت اون ور بود ولی دیدم این ور زده آتش فشان. برام پیچیدم این ور برم یک نگاهی بکنم ببینم چه خبره. این کوه هست، اینا این آتش فشانه رفته پشت ابر، دامنش هم برفیه یکم، فکر کنم همینه ولی نه ابرا میذارن ببینیمش و نه اینکه میشه رفت بالا. اینجا ایسپوزیسی هم هست، بندرید و گذر و اینجا میشه رفت دیگه. درسته اینجا نوشته که بعد انگار ثبت نام بکنیم قبل از وارد شدن به اینجا. ببینیم چه خبره. Hola, buen día. Estamos aquí. Sí, Sigue por acá. sí, Terrazas y una estructura de madera sí. de donde se puede ver el país. ¿De dónde es, señor, para estadística? Yo de Holanda, País Bajo. Muchas gracias. Que le vaya bien. Muchas gracias. Hasta luego. گفت که اون بالای میرادور هست. میرادور میشه دیدبانی، جایی که از اونجا میشه نگاه کرد اطرافا. گفت از این بالا میشه هم ولکان رو نگاه کرد هم اطرافش رو نگاه کرد. چندی جای دیگه هست که بهترین جا هست برای
عکاسی و فیلم برداری. بریم ببینیم حالا چی هستش. این چی شده؟ Hola. ¿Are you there? ¿Está bien? Sí, estamos bien. Solo. ¿Atiendes? Sí. Vale. Muy bien, vale. Gracias, gracias. داشت فیوز عوض میکرد. بریم از این بالا بهتر نگاه بکنیم. واقعا بی‌نظیره، خیلی زیباست. واو، نگاه کنیم. از اینجا نه تنها میشه آتش فشان رو نگاه کرد، بلکه این اطراف هم میشه نگاه کرد و همچنین قله های دیگر رو اینجا. این دور و بر تماماً آتش فشان هستند و بهشون میگن آتش فشان های آندز جنوبی، کوههای رشته کوه آندز، و این آتش فشان های جنوب رشته کوههای آندز هستند که در کنار هم دیگه هم قرار گرفتن. این یکیشونه، اونم اونجاست و بقیه هم چند تا دیگه هم اونور هستن. آتش فشان لونکیمایی که از نوع آتش فشان های چینه‌ای یا ترکیبی است، در منطقه لا آراکانیا در شرق شیلی در نزدیکی مرز آرژانتین قرار گرفته. آخرین فوران این آتش فشان در 25 دسامبر 1988 آغاز شد و 13 ماه به طول انجامید. این آتش فشان چون در 25 دسامبر در روز کریسمس فوران کرد، به آن آتش فشان ناویداد یا آتش فشان کریسمس هم میگویند. فوران این آتش فشان که در ابتدا با زمین لرزه هم همراه بود، خسارت‌های زیادی به زمین‌های کشاورزی و دام‌های این منطقه به بار آورد و باعث تخلیه 2000 نفر و کشته شدن 1 نفر انجامید. مواد فوران شده به 10 کیلومتری اطراف این آتش فشان پخش شدند و ضخامت اونها در بعضی مکان‌ها به 60 متر هم رسید. بعد از گذشت بیش از 3 دهه از آخرین فوران، امروز این منطقه و این آتش فشان به یک مکان گردشگری تبدیل شدند و روزانه پذیرای صدها گردشگر هستند. داریم همینجوری میریم پایین، از 1800-900 داریم میرسیم به 1100. طبیعی هم هست دیگه، رفته بودیم بالا روی کنار قله آتش فشان. کلن که فکر میکنم دیگه حد میزنم در روزهای آینده شات خاکی زیاد خواهیم داشت. پر پیچ لامصب، ولی خب به حالیش به همینه دیگه. عرق آدم رو در میاره. به به، برو بالا. دوباره داریم میریم بالا. 1200 221. هنوز هم داریم پیش داریم، احتمالا میریم بالا. بعد از بالا میریم پایین به سمت یک دریاچه
بعد از بازدید از اطراف آتش فشان به راهم ادامه دادم. رفتم به سمت شرق و بعد هم به سمت جنوب. میخواستم که به دهکده کوچیکی به نام ایکالما برسم. دهکده‌ای در کنار دریاچه‌ای به همین نام. اینجا یه پیچ تند داریم هنوز چند تا دیگه داریم پیچ تند. این یکی از تندی هاست دیگه، فکر کنم 359 درجه است. هنوز داریم میریم بالا. 1308 9 10 یه پیچ 359 درجه ای. این نه بعدی. واه. آها اینه. این شیبش چی میگن؟ پیچش کمتره. فعلا داریم یه 15-16 تا 20 تا فکر کنم پیچ هست. این چیزی که من میبینم روی این نقشه فعلا داریم و باید حال کرد باهاش. واو منظره رو واو از این بالا نگاه کن، عالیه واقعا. Buenas tardes. واو چه زیبا، واقعا زیباست. حالا داریم میاییم پایین. رسیدیم به 1400. الان دیگه داریم میاییم پایین. عجب شیبین. چه شیبیه. بعد از کلی موتور سواری و لذت بردن توی جاده‌های خاکی و دیدن مناظر بی‌نظیر، بالاخره به دهکده ایکالما رسیدم و رفتم به یک کمپینگ. Hola, buenas tardes. ¿Hay cabañas? Nada, ¿Sí? nada disponible. No hay. No. ¿El sitio para acampar? Sí, sí que Ay. sí. Sale 8.000 por persona. ¿Perdón? 8.000 por persona. Hay también aquí un lugar para recargar la batería o el móvil y algo. Celulares, si hay un espacio, tiene que quedarse cuidando el teléfono. دختر خانمی که توی ریسپشن کار میکرد محلی رو بهم نشون داد توی نقشه و بعد رفتم برای پیدا کردن اون محل در محوطه کمپینگ تا اینکه چادرم رو برای امشب علم کنم.
صبح خیر. ساعت 8 صبح و اکثرا خوابم و معمولا تو هر کمپینگی که رفته بودم همه سحرخیزم و زود بیدار میشن، ولی اینجا تک و توک میشه آدم ها رو دید که بیدار شدم و خلاصه عجله هم نیک بیدارشن چیکار کنن. خلاصه دارم میرم دستوراتمو بشورم و آماده بشم که حرکت کنم برم. کمپینگم پر هست، این دوران تعطیلات هست در شیلی و به همین دلیل خیلی ها اومدن به مسافرت. کمپینگ خوبی هم هست، بزرگه، تقریبا تمام امکانات رو هم داره و دستشویی داره، حمام داره، محل شارژ کردن تلفن و از اینجور چیزا. میرم دستوراتمو بشورم و آماده بشم. کمپینگ ایکالما رو ترک کردم و به راهم ادامه دادم. باید به سمت غرب میرفتم تا که به جاده اصلی برسم. مقصد شهر پوکون در کنار دریاچه بیاریکا بود. در حقیقت دو راه داشتم، یا از طریق جاده های معمولی و آسفالت و یا از طریق جاده های خاکی و کوهستانی. طبیعتاً گزینه دوم رو انتخاب کردم و بعد از حدود 30 کیلومتر از جاده اصلی خارج شدم و رفتم به سمت جنوب. از قبل مسیری رو مشخص کرده بودم و اونو دنبال کردم. باید از دامنه کوه آتشفشان سولیپولی عبور می‌کردم و طبیعتاً جاده سربالایی بود و پرپیچ و خم. امروز یه روز بسیار خوب هستش. جاده خاکی و تقریباً خلوت، هرچند که حالا هر از گاهی یه ماشینی هم رد میشه و یا اینکه میشه کسی رو تو جاده دید، ولی کلا میشه گفتش که خلوت هستش و خیلی خبری نیست و هوا هم حسابی دلپذیره. یکم ابریه و از اون گرمای هوا گرفته شده. اینجا فکر کنم باید دارم سمت چپ و خوشبختانه خشکم از هوا و خبری از بارون نیست، چیزی که خیلی از موتور سوارا و دوچرخ سوارا فکر کنم بهش فکر میکنن هر روز. و طبیعت بسیار زیبا و فقط کماکان این نرده ها و این سیمخاردارای این اطراف جاده رو مخه که فکر کنم باید یکم بیخیالش بشن، واقعا همش تو مخه، ولی مهم نیست. همین جاده بسیار خوبه، البته شنه، بعد موقع یکم شنش عمیق میشه و باید خیلی حواسم جمع باشه چون یهو این اتفاق میفته و احتمال داره که آدم بخوره زمین. ولی کلاً جاده خاکی بسیار خوب و باحالی هستش. دارم کم کم میرم نزدیکای دامنه یک کوه آتشفشان که طبیعتاً باید برم بالا و همینجور دارم ارتفاع رو زیاد میکنم و میرم به سمت بالا و جاده هم کماکان خوب هست. چیزی من زیاد در موردش حرف میزنم، خب طبیعت جاده است، به خاطر که همش توی جاده هم و خیلی بهش دقت میکنم. اینجا دارن میسازن و بالاخره آدم هم دیدیم اولوانیه و میریم بالا و بالاتر لامصب هرچی میری اینجا قشنگتر و زیباتر میشه. عالیه، واقعا عالیه. کماکان میریم به سمت بالا. فکر میکنم که بالاخره در نهایت باید بیایم پایین، هرچند که بعید میدونم به سمت قله کوه برم چون اینجور که توی نقشه بود از دامنه باید عبور بکنم و بیام اونور. یکم توی دامنه هست و طبیعتاً فکر میکنم که اونور باید اومد پایین. اتفاقا این مسیری که دارم میرم کمی جلوتر مسیر یکی از معروفترین مسیرهای هایکینگ. واو، رفیقمون رو نگاه. ایول دمت گرم. اولا ایول دمش گرم.
این سفر با دوچرخه هستش، عالیه واقعا. من همیشه گفتم سفر با دوچرخه واقعا بی‌نظیره. یکی از بهترین مزیتاش برای من اینه که هر روز داری ورزش می‌کنی. دمش گرم. این مسیری هستش که البته اینجا رو بعید میدونم، کلا به سمت جنوب اوشوایا خیلی هم با دوچرخه میرن و کلا مسیر معروفی هستش. Hay agua aquí. Agua. Hay agua. Sí, sí, potable. Sí, muchas gracias. رسیدم به یکی از ورودی‌های مسیرهای ترکینگ که اینجا هم یک در حقیقت محلی هست، یک دکه هست، یک کلبه چوبی هست که در حقیقت مال این پارک جنگلی هست و کسایی که میخوان برن اینجا برای ترکینگ و کوهنوردی اینجا خب طبیعتا باید ثبت نام بکنن، اسمشون رو بگن. و بعد از این مسیر نفسگیر بسیار زیبا اومدم اینجا توقفی کردم و یکم اطلاعات گرفتم از این رفیقمون و وای میستم یک نور و پنیری میزنم به دل، یکم هم خستگی میگیرم و لذت میبرم از این فضای بسیار بی‌نظیر خوب و بعد به راهم ادامه میدم. اینطور که میگه راه دشواری در پیش رو هستش. نگاه کنید اینجا رو. رسیدم به یه رودخونه و اون ته میبینم که یه دری هست و احتمالاً نمیشه در این همه راه اومدم تا برسم به اینجا، ولی باید حتما چک بکنم که اصلا میشه نمیشه. مجبورم از رودخونه رد بشم و یه نگاهی بکنم ببینم این باید چه خبره. بریم ببینیم. جایه واقعا زیبا. ببینم کجا میشه بشه. Este es privado, ¿no? No, pues, adelante. Sale a Curarrehue. ¿Ah, sí? Sí. Porque aquí está que está Hay que privado. dejar abierto nomás, pero, o sea, cerrado. Y dele nomás. ¿Ah, sí? Sí, Ah, sí, qué bueno. bien, qué bien. Sí. Bueno, gracias. ¿Usted de Italia? Holanda. ¿Y usted? De acá de Chile, De acá, Chile. de acá cerquita. De Ah, qué bien. Melipeuco. Me encantado. Vamos a grabar el... Sí, sí, sí. Una aventura. میگه که اینجا میشه رد شد. اون الکی زدن و در وا کرده رفت.
خب بعد اینجا رد شدیم و میگن یه چیزی حدود 3 تا 3.5-4 ساعت راه تا اون دهی که اسمشو گفتم، بهشون یادم رفت چی بود. و میگن جاده هم بدتر میشه آدم. و البته کلا فرقی اونجوری نداره که من برسم نرسم، خیلی تفاوت نداره، چون همه چی دارم، میتونم چادر بزنم و غذا درست بکنم، آبم دارم، پاستام دارم، تونم دارم، همه چی هم هست، ولی باتری ندارم دیگه. باتری هم داره تموم میشه و همچنین سیم کارتم. سیم کارت نه، استی کارت. یه لحظه آبو دیدم حواسم پرت شد. چقدر زیباست و چقدر اینا نرده میکشن. دوباره اینجا رو بستن. از اینجا هم رد شدیم. امیدوارم این دیگه آخرین دری باشه که دیگه باز کردم و بستم. عجب زیباست اینجا، عجب زیباست اینجا، عجب زیباست، عالیه واقعا. رفتیم تو رودخونه که خیلی که عمیق به نظر نمیاد و درچم که شنیه یکم نرمانه. ببینید چیلی میشه. برو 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 یکم دیگه یکم دیگه یکم دیگه یکم دیگه یکم دیگه برو برو یکم دیگه یکم دیگه. گیر کلا چرخ عقب رفت تو کف رودخونه. کاری که قبل رد شدم باید میکردم رو انجام دادم، یعنی اسباب‌ها رو از روی موتور برداشتم و گذاشتم کنار رودخونه تا که موتور سبک بشه و بتونم درش بیارم. امیدوارم که دیگه در بیاد. یک گروه اسب‌سوار رو دیدم که داشتن از اون طرف رد می شدن. 5 نفر بودن، یک بومی و 4 نفر دیگه که به نظر نمی اومد بومی باشن. رفتم جلو و از مرد بومی در مورد مسیر در پیش رو پرسیدم. گفت که در طی مسیر چند بار دیگه باید از رودخونه رد بشم و بعضیاشون از این هم عمیق‌تر و سخت‌تر هستن. ازشون تشکر کردم و اونها هم به راهشون ادامه دادن. اسبابا رو روی کولم گذاشتم و از رودخونه رد شدم و حدود 100 متر اونورتر بردمشون و در نهایت هم بار موتور کردم و به راهم ادامه دادم.
راه زیادی نرفته بودم که دوباره به رودخونه رسیدم. اینجا هم باید اسبابا در بیارم. در نهایت تصمیم گرفتم که اسبابا رو از روی موتور بردارم تا اینکه موتور سبک بشه و احتمال گیر کردنش هم توی آب کمتر. اسبابا رو از روی موتور باز کردم و چندین بار از عرض رودخونه رد شدم و اسبابا رو بردم اون طرف رودخونه. یه ماشینم اونور پارک کرده بود و صاحبش داشت اونور ماهیگیری میکرد و یکم خیالم راحت شد که اگر موتور گیر کرد میتونم روی کمکش حساب بکنم. سوار موتور شدم و رفتم که از رودخونه عبور کنم. خب اسبابا رو بار موتور کردم و حرکت و به مسیر ادامه میدم. حالا اینطور که اونا گفتن ظاهرا باید به رودخونه دیگه برسم، شایدم نرسم، شایدم منظورشون همین رودخونه بوده که رد شدم ولی خب چیزی که هست دارم کنار این رودخونه رانندگی میکنم و احتمال این که از روی این دوباره بخوام رد بشم هست و معلوم نیست. البته توی نقشه و نویگیشن هم چیز خاصی رو نشون نمیده و فعلا باید رفت. جادم کماکان با ماسه های نرم باید خیلی حواسم باشه، هم ماسه ها نرمه و همین که قلب سنگای بزرگی هم داره. این که یه نهره ازش رد میشیم، فکر میکنم که باید مستقیم برم. آره قاعدتا که نباید در روی این رودخونه رد بشم، باید مستقیم برم. کلا این مسیر بستر رودخونه هستش ظاهرا و در فصولی که آب زیاد هست احتمالا اینا همه پر آب میشه و به همین دلیل جاده ها ماسه‌ای و سنگی هستش. هیچ کس هم توی این مسیر نیست به غیر از همون چند نفر از سواری که اومدن. هیچ کس دیگه نمیشه دید. البته ماشینی هم که اونجا بود ماهیگیری میکرد بود ولی هیچ موتور دوچرخه یا ماشین دیگه رو ندیدم تا حالا. ولی واقعا منطقه بی‌نظیری هستش، بسیار زیبا هستش. امروز که عالیه واقعا. حالا این قسمت ها هم دیگه قسمت هایی از سفره که آدم میره تو رودخونه و گیر میکنه و میاد بیرون و اینا، ولی عالی هستش. هوا هم خوبه، خشک، بارون هم نیست. واقعا عالیه، واقعا عالیه. من که دارم کلی لذت میبرم از رانندگی کردن توی این جنگل بسیار زیبا. دوباره اسبابا رو باید در میاد. شت. برای چندمین بار رسیدم به رودخونه و این یعنی این که باید دوباره اسبابا رو روی موتور باز کنم، اونا رو از عرض رودخونه رد کنم و بعد هم با موتور رد بشم و دوباره اسبابا رو سوار موتور کنم. طبیعتا این کار رو انجام دادم و به راهم ادامه دادم. به چی رسیدم دوباره؟ این رودخونه دیگه واقعا مشکله، چون وقتی میرسم اینجا یه همچین جلی هست که اصلا نمیشه رفت بالا. حالا نمیدونم اصلا جلش خیلی زیاده و با بار که اصلا و بعد بارا رو از اون
بالا بیارم پایین، ببرم اون بالا. نمیدونم خود موتور اصلا میاد این مسیر اونجا رو میره بالا یا نه، ولی چاره ای نیست دیگه، باید انجام بدم. یک ساعت دیگه هم هوا تاریک میشه متاسفانه، باید اینجا رد میشه و اگر چیزی نبود باید همینجا بمونم دیگه. دوباره بارا دارم میبرم اونور، رو موتور در میارم. واقعا غیر قابل منتظره بود و جالب اینجاست که با چند تا بومی هم که صحبت میکردم اصلا صحبتی از این صحنه نکرده بودم، فقط گفتن که جاده یکم خراب میشه و اون از سواره هم گفت 2 تا رودخونه دیگه هم هست که 3 تا بود. اینه داستان. یارا دارم اسبابا رو ببرم اون بر. امیدوارم که رد بشن، مخصوصا از این تیکه جل اینجا، چون اگر موتور بمونه دیگه خیلی سخته در آوردنش. احتمالاً شاید تنهایی نتونم و فرصتی هم نیست. شب شده، داره شب میشه دیگه، نزدیک 8 شب. چرخ عقب موتور کاملا رفته تو زمین و بین سنگا گیر کرده و اصلا کار یه نفر نیست. حداقل الان نمیشه بهش بررفت، چون تا کمتر از 1 ساعت دیگه هوا تاریک میشه و دیگه تاریک اینجا. و چادرم بزنم یا اینکه کسی بیاد کمک بکنه و منتظر بشم کلا یکی بیاد کمک بکنه ببینیم چی میشه. میرم سراغ چادر. بهترین کار همین بود که چادر رو زدم، موتورم که تو آبه و آبم گذاشتم جوش بیاد که غذا درست بکنم و قبل از اینکه هوا تاریک بشه. هوا الان یکم نور هست ولی خب یهو تاریک میشه و دیگه باتری زیادی هم ندارم که بخوام با دوربینا فیلم بگیرم و صبر میکنم ببینم آیا کسی اصلا اینجا میاد فردا نمیاد و چه چاره‌ای میشه انجام داد. فعلا بهش فکر نمیکنم و لذت میبرم از این مکان و صدای آب و غذا درست کردن و میخوابم که خیلی خستم. فعلا شب بخیر. صبح بخیر. ساعت 7 صبح. دیشب بارون شدید و رعد و برق شدیدی بود
و الان خوشبختانه بارون نمیاد و امیدوارم که یه نفر بیاد رد بشه با هم دیگه بتونیم موتور از تو اون چاله در بیاریم. پاشم حالا یکم اسبابا رو جمع جور بکنم و یه قهوه بذارم تا اینکه ببینیم چی میشه. از خواب بیدار شدم و قهوه‌ای نوشیدم و داشتم به این فکر می‌کردم که برم سراغ موتور و کم کم شروع کنم به درآوردنش تا اینکه 2 تا بومی با اسباشون و چند تا سگ سر و کله‌شون پیدا شد و ازشون درخواست کمک کردم. سعی کردیم که چرخ عقب رو در بیاریم. عقب موتور رو بلند کردم و یکی از اونها هم سنگ‌های جلوی موتور رو کنار می‌زد. هر 2 تا چرخ تقریباً در اومده بودن بیرون. با احتیاط سوار موتور شدم، گاز دادم و رفتم به سمت جلو و بالاخره موتور از رودخونه اومد بیرون، ولی توی گلای کنار رودخونه گیر کرد. یکی از بومیا جلوی موتور رو یکم جابجا کرد و منم گاز دادم و بالاخره موتور در اومد. موتور رو حدود 70-80 متر بالاتر برده بودم تا از این منطقه گلی دور باشه. چادر و وسایلم رو جمع کردم و بردمشون بالا تا سوار موتور کنم. راستش انتظار نداشتم که اول صبحی موتور از تو رودخونه در بیاد. اسباب‌ها رو بار موتور کردم و به راهم ادامه دادم. خب از اینجا بالاخره اومدم بیرون و هرچند که فکر نمی کردم که به این زودی از اینجا بیام بیرون، فکر می کردم که حداقل تا ظهر بمونم، ولی خب خوشبختانه این 2 نفر اومدن و تونستیم که موتور رو در بیاریم و به راه هم ادامه بدم. خب برنامه یکم عوض میشه. من فکر می کردم که ظهر میمونم سمت عصر شاید حرکت بکنم، ولی اینطور نشد و الان حرکت کردم و دارم میرم به سمت بالا و اینطورم که اینا گفتن فعلا که خبری از رودخونه نیست. هوا هم عالی هستش. البته مشخصه که دیشب اینجا حسابی بارون باریده و واقعا هم بارید خیلی بارید و جاده هم کمی گل هست، ولی خب آسمون صافه، خبری هم از ابرای سیاه نیست و عالی هستش. برنامه‌م این بود که دیروز بمونم در شهری به نام پوکون، ولی خب دیشب که نرسیدم. الانم صبح تقریبا زود دارم حرکت میکنم و به همین دلیل فکر میکنم برسم به شهری به نام پورتموند و از اونجا کشتی رو بگیرم. حالا معلوم نیست چه چیزی در انتظار من هست امروز و خیلی بهش فکر نمی کنم و به تنها چیزی که دارم فکر میکنم اینه که لذت ببرم از بودن در جاده، گیر نکنم و نخورم زمین. این چیزهایی هستش که فقط باید به اینا فکر میکنم و عالی هستش. مسیر بسیار زیبا، سرسبز، آسمون آبی با این نرده های تو مخی اطراف جاده که کماکان برای من عادی نشده. عالی هستش. میریم به سمت جلو. یکم باید برم بالا، یکم بیام پایین. طبیعتاً منطقه کوهستانی هستش، باید با احتیاط باشم که یه موقع یک مسیر گلی به پستم نخوره که نرم تو گلا. واقعا عالیه. واقعا اینایی که اینجا زندگی میکنن، همیشه با خودم میگم چه هوایی رو اینا تنفس میکنن، هوای پاکیزه، تمیز. البته خب سختی‌های خودش هم داره، ولی خب دیگه اون انتخابه دیگه، توی طبیعت زندگی بکنی هوای پاکیزه یا اینکه توی شهر باشی و داستانهای خودش.
جالب اینجاست که این چند روز هیچ کسی رو هم ندیدم. این چند روز یعنی از دیروز امروز هیچ کس رو ندیدم، با اینکه فصلی هستش که خیلی از موتور سوارا به اینجا میان، ولی عجیبه هیچی رو ندیدم. البته اینم باید بگم که از این مسیر خیلی ها نمیان و مسیر صعب العبوری هست تقریبا و این داستان هم داره که آدم گیر بکنه توی گل و اینجور چیزا. به همین دلیل احتمالا خیلی کمتر کسی به این ور میاد. البته اون ورم جاده بود، 2 روز پیش مسیرم رو عوض کردم و مخصوصا اومدم اینجا که برم تو این طبیعت و اصلا تو گل گیر کنم. اصلا به خاطر همین من اینجام. من فکر میکنم که راه یکم اشتباه شده. البته توی جی پی اس نگاه میکنم درسته، ولی بعضی موقع راه نمیده. انقدر اینجا نرده هست و در هست و نمیدونی از کدوما بری تو، از کدوما نری تو، کدوما شخصیه کدوما شخصی نیست. البته همه شخصیه، ولی بعضی از این شخصی ها میشه توش رد شد. میکنم دارم دور خودم میچرخم یک یروپیه. حالا فعلا که فکر میکنم وارد ملک شخصی شدم و برم این ور یا اون ور یه نگاهی بکنم، برم ببینم اینجا کسی هست میتونم بپرسم. Hola, buenas tardes, buenos días. Hola, buen día. Señor, yo he perdido mi camino. ¿Sí? Tengo una vuelta aquí. No, voy a Pucón, pues no. ¿A Pucón? Sí, No, pues te llegar aquí para allá, pues. Sí. Te va volviendo para allá, pues. Te va volviendo para Cunco, para Melbeuco. Pues. sí, no. Sí, claro, usted tiene que pasar el puente que para donde volvió para acá. Sí. Pasa para allá y después sigue para abajo nomás y allá hay otro puente grande, cruza para el otro lado. Bueno, muchas gracias. Ah, bueno. Gracias, gracias. Qué bonito aquí. Oh, sí. Oh, Sí, claro, sí, así es. muchas gracias. Hasta luego. خوب خوشبختانه این رفیقمون رو پیدا کردم، ازش سوال کردم و حتی دیده بودم اون مسیر اونجا بوده، ولی حد زدم که شاید اینجا ممنوع وارد شدن بهش. ولی خب خوب از این سوال کردم، بهم اطمینان داد که اون ور باید برم و میرم به اون ور. حالا مسیر رو دنبال میکنم ببینم به کجا میرسم. Hola, buenos días. ¿Este camino va hasta Pucón? Para Pucón, de ahí a la izquierda, derecho para abajo no va. A la izquierda. Sí. Muchas gracias. این چند روز رو در اطراف کوه آتشفشانی سولی پولی بودم. گفتم کوه آتشفشانی، بد نیست که به این موضوع اشاره بکنم که شیلی کشور آتشفشان هاست و بعد از اندونزی طولانی ترین خط آتشفشانی دنیا رو داره. در شیلی 2000 آتشفشان وجود داره که بیش از 500 تای اونها بالقوه فعال هستند و همچنین در طول 450 سال گذشته حدود 60 آتشفشان فوران کرده و احتمال داده میشه که در آینده نزدیک 40 تا آتشفشان دیگه هم در شیلی فوران بکنه.
در طی این مسیر بارها از کنار آتشفشان‌های بسیار زیبا عبور کردم. آتشفشان‌هایی که اکثر اونها قیفی شکل هستند و این شکل به دلیل فوران و انباشته شدن مواد مذاب آتشفشانی به وجود اومده. شهرها و روستاهای زیادی هم در کنار این آتشفشان‌ها قرار گرفتن که بعضی از اونها در سالهای گذشته بر اثر فوران آتشفشان‌ها آسیب‌های جدی دیدند. بعد از گذشتن از شهر کوچیک پوکوند و دریاچه بیاریکا به سمت جنوب رفتم. میبایست قسمتی رو از طریق جاده‌های آسفالت رانندگی کنم تا به بندر پورتوموند برسم. در بین راه با گوشیم از طریق اینترنت برای امشب بلیط خریدم و وقتی که به پورتوموند رسیدم ابتدا رفتم تا از محل حرکت کشتی مطمئن بشم. اینجا یه تابلو یه چیزی هست جلوتر سمت چپ. میرم سوال میکنم اینجا یا نه. هم به قیافش میخوره هم نمیخوره. آره چایتن اینجا نوشته چایتن. Hola señor, aquí es para embarcación para Chaitén a las 11, ¿no? A las 11. ¿A qué hora tengo que estar aquí? Como a las 7 más o menos. ¿A 7? Después a salir a caminar, a comer. Ah, vale, vale. Muy bien, gracias. Vale, hasta las 7. Hasta luego. Chao. خب همینجا بود. خب حالا برم یه جا رو پیدا بکنم توی شهر پورتوموند برای ساعتهای بعدی. بریم ببینیم چه خبره. ساعت 7 چیزی دیگه هم نمونده، تا ساعت 7 چیزی دیگه نمونده. 5 و نیم 1 ساعت و نیم دیگه بیشتر وقت نیست. یه دوری میزنم توی همین شهر رو و بعد میام دیگه. من همیشه تقریبا اولین نفر هستم همه جا. سعی میکنم که زود بیام تا دیر بشه. برای همین خیلی وقتا میبینی اولین نفره. تو شیلی و کلا آمریکای لاتین سر چهارراه‌ها زیاد میشه از این هنرمندان رو دید که میان سر چهارراه هنرنمایی میکنن و پول جمع میکنن. و من کلا با اینا خیلی حال میکنم و خاطرات خوبی از اینا دارم و به خاطر اینکه خیلی سالهای پیش موقعی که برای اولین بار رفتم آمریکای لاتین با اینا بودم همش و همش تو خیابون با اینا و من اسپانیایی رو در حقیقت از اینا یاد گرفتم و کلا باشون حال میکنم و بچهای باحالی هستن. Amigo, muchas gracias. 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 ¿Va? Sí, bueno, sí, al sur. Sí. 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 Bueno, gracias. ¿De dónde eres? De Holanda. Holanda. Sí. Muy uruguayo. Ah, sí, mucho gusto. Gracias. Me ha encantado, vale. Chao, chao. Venga. Dale. پورتوموند بندری در 1055 کیلومتری جنوب سانتیاگو در شیلی که یکی از بنادر مهم در جنوب این کشور به حساب میاد. این بندر در اواسط قرن 19 در سال 1853 ساخته شده. این شهر یکی از بزرگترین مراکز پرورش ماهی سالمون در جهان است و همچنین صنعت حمل و نقل دریایی هم نقش بسزایی در اقتصاد این شهر داره. بعد از کمی دور زدن توی شهر رفتم به سمت بندر تا اینکه منتظر سوار شدن بشم. Hola, niña, buenas tardes. Ahí está el camioncito blanco. ¿Cuál? Ahí está el camión blanco, el porte. Sí, sí. Ahí se queda. ¿Por allá? Eso. Pase nomás. ¿Yo soy único? Sí, pues el único. No, si ahí esos van para embarque igual, para más rato al ferry. Ah, sí. Y estos camiones igual. Ah, vale. Bueno, gracias. جزء اولین نفرام
و هر موقع میام توی بندر میخوام سوار کشتی بشم یاد قاچاقی سوار شدن خودم میافتم تو یونان به سمت ایتالیا که چه بدبختی کشیدیم. چند بار سوار شدیم و پیاده‌مون کردن و فکر کنم اینجا باید وایسیم دیگه. اینطور که معلوم بود من اولین نفر بودم که اینجا اومدم. مهم نبود، یکم استراحت میکردم. کشتی هم از راه رسید و مسافرین و وسایل نقلیه هم از کشتی پیاده شدن و کشتی آماده میشد تا اینکه سوارش بشیم. ساعت 9:01 و هنوز سوار نشدیم. میگن که 9:30 احتمالاً سوار بشیم و علت این که من گفته بودم ساعت 7 بیام اینجا به خاطر اینکه بالاخره دیر نکنم و به موقع اینجا باشم. و کلا جمع شدیم، یه سری تریلی هست، 2 تا موتور دیگه هم هست و چند تا ماشین سواری و چندین نفرم بدون وسیله نقلیه اینجا هست. و فقط من خیلی حسرت می‌خورم که ساعت 11 شب داریم راه میافتیم که نمیشه این مناظر اطراف اینجا رو نگاه کرد و واقعا حیف هستش. و امیدوارم حالا تا یه حدی نور باشه بشه این اطراف رو نگاه کرد. دیگه هم صبر می‌کنیم و فکر می‌کنم 1:20 دیگه بریم و سوار کشتی بشیم. کشتیش هم خیلی بزرگ نیست، واقعا برای 9 ساعت روی این دریا و آب رفتن به نظر من یکم کوچیک هستش، ولی خب بالاخره چیزیه که اینجا رایج هستش. یکم صبر میکنیم و بعد همگی میریم سوار میشیم به کشتی. خب بالاخره داریم سوار میشیم، میریم برای سوار شدن. اولین نفر اومدم، اولینم میرم تو. ساعت 20 دقیقه به 10 هست. Hola. ¿A dónde? ¿A dónde voy? Hola. Al costado derecho acá, ¿Aquí? Sí, al costado derecho para que así, ¿bueno? ¿Cómo así? Sí, vale. ¿Cómo así? ¿Así? اومدم بالا و صندلیمو پیدا کردم. انقدر گرمه تو که حد و حساب نداره. فکر می‌کردم خنک باشه، اتفاقا کاپشن من برداشته بودم ولی خیلی گرمه و اومدم روی عرشه. هوای خنک و خوبی هست و دیگه تقریبا هم بارگیری داره تموم میشه و فکر میکنم حدس میزنم امیدوارم که همون ساعت 11 بتونیم حرکت بکنیم که فردا هم به موقع ساعت 8 صبح طبق برنامه برسیم. یکم نگاه میکنم این دور و بر رو و خیلی هم شلوغ نیست، یعنی تمام صندلی‌ها فکر نمیکنم پر باشه و خلاصه ببینیم امشب چی میشه. رسیدیم به بندر چایتن و با اولین چیزی که مواجه شدم چنین مناظر بسیار زیبایی هست اینجا و واقعا توصیف ناپذیره. واقعا بسیار زیباست، ترکیبی از جنگل و خورشید و ابر و آب و همه چیز واقعا بی‌نظیر و زیبا هستش. اینم بندر چایتن هست و کشتی داره کم کم پهلو میگیره که بعد پیاده بشیم و به راهمون ادامه بدیم. Gracias. Hasta luego.
خب وارد بندر چایتن شدیم. هوای مه‌آلود. رفیق به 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 به. عجب جایی، هرچی میرم پایین تر طبیعتا زیبا و زیبا و زیبا و زیباتر میشه. دهکده چایتن کلی گردشگر میشه اینجا دید که حتی با کوله پشتی و اینا هستن. همچنین کلی هم موتور سوار، دوچرخه سوار که همه اومدن به منطقه پاتاگونیا که یک سفر بی‌نظیری رو اینجا داشته باشن. واقعا زیباست منطقه دریاچه ها و آتشفشان ها. پوئنت ال بلانکو، پل سفید و کاراتر آسترال شماره 7، جاده شماره 7 هستش. دیروز از بندر پورتومون کشتی رو گرفتم و به بندری به نام چایتن در منطقه پاتاگونیا رسیدم و راهم رو در جاده کاراتر آسترال ادامه دادم. معروفترین جاده در پاتاگونیا، شیلی و کلاً جنوب قاره آمریکا. کاراتر آسترال با طول 1240 کیلومتر از همون بندر پورتومون شروع میشه و میره به سمت جنوب تا دهکده‌ای به نام بیا اوگینز. علت این که من از پورتوموند تا چایتن رو با کشتی اومدم این هستش که از پورتوموند تا چایتن اگر میخواستم از طریق جاده بیام میبایست 3 بار رو به طور جداگونه سوار کشتی میشدم و من هم به دلیل اتلاف نکردن وقت یک سره از پورتوموند تا چایتن رو با کشتی اومدم. گفتم که اتلاف وقت، شاید کلمه درستی به کار نبردم و بهتر باشه اینطوری بگم که برای اینکه کمتر به بارون و سرما بخورم میبایست سر زمان خاصی که قبلا تعیین کردم و برنامه‌ریزی کردم به جنوب پاتاگونیا و جنوبی ترین شهر دنیا یعنی اوشوایا برسم و به همین دلیل نمیخواستم که چندین بار 3 بار معطل کشتی بشم و قسمت‌های مختلفی رو با کشتی عبور بکنم. خب طبیعتاً وقت زیادی رو ازم میگرفت و کلاً منظورم از اتلاف وقت این بود، وگرنه بودن در این منطقه بسیار زیبا به هیچ وجه اتلاف وقت نیست. خوشبختانه از اینجا هر چقدر به سمت جنوب برم از تعداد جاده‌های آسفالت کم و به تعداد جاده‌های خاکی و آفرود افزوده میشه و همچنین طبیعت هم زیبا و زیبا و زیباتر خواهد شد. یه پل معلق فلزی قدیمی واقعا زیباست. رودخونه و یه ماهیگیر همون وسط و چنین نمایی از کوه و یخچال‌های طبیعی. عجب جایی واقعا. من این کلمه رو هزاران بار استفاده خواهم کرد تا آخر سفر و دیگه شرمنده. واقعا عجب جاییه، چه زیباست، چه زیباست. همونطور که در بین صحبت هم بارها و بارها گفتم، هرچی به سمت جنوب میرم طبیعت زیبا و زیباتر و همچنین سرسبز و وحشی‌تر میشه. جالبه بدونین که اگر از مرز شیلی و آرژانتین عبور کنم دیگه خبری از این سرسبزی نیست، هرچند که در منطقه مرزی کمی کوهستانی و سرسبز هست، ولی هرچی به سمت شرق برم طبیعت خشک و متفاوت میشه. پاتاگونیا با مساحت حدود 1 میلیون کیلومتر مربع بین شیلی و آرژانتین قرار گرفته که 90% اون در آرژانتین و تنها 10% اون در شیلی هستش. شاید با دیدن این مناظر سخت باورتون بشه که 75% پاتاگونیا خشک هستش و فاقد پوشش گیاهی زیاد. در هفته‌های آینده و مخصوصاً در مسیر جنوب به سمت بوئنوس آیرس به این قسمت پاتاگونیا هم خواهم رفت. خب بالاخره به جاده خاکی رسیدم و اینجوری میشه بیشتر از رانندگی لذت برد توی جاده خاکی. البته خب طبیعتاً رانندگی تو جاده خاکی خیلی سخت‌تر هستش و واقعاً خسته میکنه آدمو، ولی خب یک حال و لذت دیگه‌ای داره.
همونطور که توی نقشه نگاه میکردم باید این مسیر خاکی رو برم به سمت بالا. یک کوهی هست در حقیقت و باید که از این کوه برم بالا و اون طرفش تقریبا بیام پایین ولی خب مسیر طولانی هست با پیچ و خم‌های بسیار زیاد که بعضی از پیچ‌ها واقعا 60 درجه هستش، یک دور کامل میزنه، پیچ‌های خیلی تند که باید هم حواسمون بود که یه سری ماشین و موتور هم از روبرو میان. حالا موتورها خیلی بیشتر رعایت میکنن ولی ماشینا خب باید خیلی حواسم باشه، اکثرشون هم بومی نیستن و توی این فصل هم میشه خیلی از توریست‌ها رو دید که اینجا اومدن در حقیقت برای سفر کردن و ماشین هم اجاره میکنن. خب باید این احتمال هم داد که شاید خیلی هاشون عادت ندارن و نمیدونن این منطقه چجوریه و کلا وقتی که آدم سوار موتور هست باید خیلی بیشتر حواسش باشه که ماشینی، موتوری، وسیله نقلیه، اتوبوسی چیزی و نیاد روی آدم، مخصوصا توی این پیچ‌های حسابی تند. بالاخره خوردم زمین توی یکی از این شیب ها و پیچ های تند. من نمیشه آدمی چون موتور توی شیب قرار داشت نتونستم بلندش کنم. متاسفانه دوربین ها رو خاموش کردم. داشتم به موتور ور میرفتم تا اینکه 2 آمریکایی با موتور از راه رسیدن و 3 نفری موتور رو بلند کردیم و این شد شروع دوستی و همسفر شدنمون. Yeah. No, he said straight. Yeah. Yeah, Osman say straight. But the number 7 is straight, is the Carretera Austral. دو تا مسیر اینجا نشون میداد برای شهر بعدی، کوهایکه، که فقط این یکی باریکتر و خاکی هستش که در حقیقت همون کاراترا آسترال هست، شماره 7. حالا احتمالا شاید همش خاکی باشه تا اونجا، چیزی حدود 70 کیلومتر حدوداً راه هستش. هرچی هست جاده زیباییه. یکم قبل‌تر با 2 پسر آمریکایی هم مسیر شدم. اینا 4 سال هست که دارن با موتور سفر میکنن در قاره آمریکا. از مکزیک شروع کردن و اومدن پایین و بعد کلمبیا و بعد از سمت کلمبیا اومدن به اکوادور، پرو و اومدن پایین آرژانتین و شیلی و سانتیاگو و دیگه تا اینجا تقریبا همون مسیری که من اومدم، ولی خب تو کوه و اینا نرفته بودم و میرن تا پایین که بعد از اوشوایا از سمت آرژانتین برن به سمت بوئنوس آیرس. تکی سفر کردن و با چت دیگه سفر کردن. خب مزایای معایب و خصوصیت‌های خودشه داره. معایب که نمیشه گفت، خصوصیت‌های خودشه داره. به نظر من وقتی که تنها هستی با بقیه بیشتر ارتباط برقرار میکنی، البته به آدمش هم بستگی داره و بالاخره تنهایی سر صحبت باز میکنی، با این حرف میزنی، با اون حرف میزنی و دیگه خودت هم هر کار کردی خودتی دیگه. میخوای بری چپ میری راست، میخوای بری راست میری راست، نمیدونم وایسی، هر کار کردی دیگه خودتی دیگه.
کسی هم نیست بهش قور بزنی یا کسی هم نیست که به تو قور بزنه، خودت یا خودت کلا. ولی دو نفر که باشی خب طبیعتا باید خیلی با هم دیگه مچ باشین. درسته حالا شاید هیچ کس مثل هم دیگه نیست، ولی خب باید خیلی چیزا با هم دیگه مچ بشه، خیلی گذشت باید انجام داد، یه سری چیزا باید گذشت و باید به قول معروف هم فکری کرد، مشورت کرد. خب اگه من با یک کت دیگه بودم خب طبیعتا اون شب نمیموندم اونجا و میومدم بیرون و خب همین که موندم اونجا خودش باحال بود، تجربه خیلی خوبی بود. کلا انتخاب دیگه، من چون همیشه اکثر موقع تنها سفر کردم دیگه، تنهایی شده حالا جزئی از من. ولی خب بعدم نمیاد اگه کسی باشه که واقعا کسی که نمیشه، آدم باید واقعا دوست باشه، مچ باشه، بشناسه هم دیگه رو که بتونید سفر بکنید. رفیقایی هم که من دارم اهل این داستان ها نیستن، خیلی اهل سفر تا یه حدی هستن ولی خب اهل این ادونچر اینجوری و اینا نیستن و متفاوته. مدت زیادی رو در جاده خاکی و آفرود رانندگی کردیم و بعد به جاده آسفالت رسیدیم. واه چه حالی داد. حدود 5-6 کیلومتر بعدش به شهر کوچک کوهایکه رسیدیم. شب رو در اونجا اتراق کردیم و فردای اون روز دوباره به راهمون ادامه دادیم. داریم از شهر کوهایکه حرکت میکنیم و میریم طبیعتا به سمت جنوب، میریم به سمت محلی به نام ریو ترانکیلو و در بین راه بچه ها میخوان نگه دارن داروخونه چیزی بگیرن. بعدم بنزین میزنیم که باید حتما توی هر پمپ بنزینی که رسیدیم بنزین بزنیم، به خاطر اینکه یکم اینجا محدود هست و کلا سفر با موتور هر جا رسیدی باید بنزین رو بزنی. هر پمپ بنزینی که دیدی باید وایسی بنزین تو بزنی، مخصوصا توی این مناطق که یکم با محدودیت روبرو هست. البته هنوز اون محدودیت اصلی و کم بودن پمپ بنزین نیومده ولی خب هست. یک روز آفتابی خوب با دمای بسیار مطبوع و میریم که یک روز خوبی رو شروع بکنیم. از کوهایکه زدیم بیرون و به راهمون ادامه دادیم و کمتر از 7-8 کیلومتر نرفته بودیم که دیدم پنچر کردم. یکی از بیضه‌ای ترین اتفاقاتی که میتونه بیفته برای موتور سوار اینه که پنچر بکنه، اونم چرخ عقب و یه پیچ هلفتی رفته توی چرخ و متاسفانه پنچر کردم. حالا ببینیم چیکار میشه کرد دیگه، باید پنچری رو گرفت. یه همچین چیزی رفته توی چرخ. با کمک پاتریک و شون چرخ عقب رو درآوردیم و تیوب رو عوض کردیم. دمشون گرم، اون دوتا بیشتر از خود من کار انجام دادن، حتی سریعتر از من پمپ باد و ابزاراشون رو درآوردن و شروع به تعویض چرخ و تیوب کردن. پنچر شدن موتور اتفاقی است که به ندرت رخ میده و این اتفاق برای موتور سوارا اتفاق خیلی خوشایندی نیست، هرچند که بعدش فقط تبدیل به یه خاطره میشه و در موردش کلی حرف زده میشه. شاید خیلی از خودتون بپرسید که چرا از لاستیک تیوبلس استفاده نمی کنم که پنچرگیریش راحت‌تر باشه. علتی که از لاستیک با تیوب استفاده میکنم این هستش که در چنین مناطقی که دسترسی به امکانات مانند مکانیک و مغازه لوازم یدکی بسیار کم هست، مثلا اگر رینگ تیوبلس توی آفرود و جاده خاکی و سنگلاق به هر دلیلی ضربه‌ای بخوره و کج بشه، درست کردنش به این راحتی ها نیست. یا اگر لاستیک تیوبلس به هر دلیلی پاره بشه، درست کردنش امکان پذیر نیست. ولی لاستیک تیوبدار رو حتما میشه تعمیر کرد، مخصوصا تو این کشورها که دسترسی به قطعات و لوازم و مکانیک بسیار محدود هستش. بالاخره تیوب رو عوض کردیم و به راهمون ادامه دادیم. تیوب رو عوض کردیم هر ستایی با هم و دم رفیقامون گرم که واقعا
کمک کردن هر جفتشون و این تیوب رو عوض کردیم دیگه. داریم به راهمون ادامه میدیم. اینم متاسفانه دیگه حالا پیش میاد. خیلی جالبه. من موقعی که هند سفر کردم حدود فکر کنم 8000 کیلومتر رانندگی کردم با موتور، اونم تو اون جاده هند یک بار پنچر کردم. ولی موقعی که آفریقا سفر میکردم دور دریاچه ویکتوریا 4 تا کشور کنیا، تانزانیا، اوگاندا، رواندا و اونم حدود 8000 کیلومتر بود تو اون جاده های آفریقا که خیلیش هم جاده خاکی و جاده های آفرود و جاده خوبی نبود. ولی یک بارم پنچر نکردم، نه من پنچر کردم و نه همسفرم مریم و اصلا خیلی عجیب بود. ولی خب اینجا حالا بالاخره پیش میاد دیگه. حالا احتمال این که شما یه میخی باشه و دقیقاً یک حالتی قرار گرفته باشه، چرخ شما هم بیاد از روی اون رد بشه و اونم فرو بره و پنچر بکنه تیوب شما رو، خب احتمالش خیلی کم هست ولی خب نامحتمل نیست و احتمالی که اتفاق بیفته هستش. داریم کماکان توی جاده خاکی میریم، بارونم نم نم داره میاد و رسیدیم به یه پل و نگه داشتیم تا یکم از این مناظر لذت ببریم، یکم عکس بگیریم، هم یه خستگی در بکنیم و هم اینکه نگاه بکنیم به این طبیعت بسیار زیبا و بی‌نظیر. واقعا عالی هستش. چیزی که نظر من خیلی جلب میکنه این رنگ این آب هستش. یک رنگ سبز و آبی داره که واقعا رنگ بسیار زیبایی هستش. به رنگ همین یخچال‌های طبیعی هستش. البته اونها بیشتر سفید است ولی منو بیشتر یاد اونا میندازن. خب قسمت زیادیش هم از اون یخچال‌ها سرچشمه میگیرن. بچه‌ها هم وایسادن که درون هوا میکنن و عکاسی میکنن. تا پورتو ریو ترانکیلو حدود 10 کیلومتر راه داشتیم. بارونم می اومد و جاده بیشتر لغزنده شده بود. با اینکه هر روز بعد از یک موتورسواری طولانی بدنم خسته میشه ولی روحم نمیخواد برسه. از بس که این منطقه زیباست. آخر روز بود که به پورتو ریو ترانکیلو رسیدیم. شب رو در اونجا اتراق کردیم و فردای اون روز رفتیم برای بازدید یکی از مناطق دیدنی اون اطراف. صبح بخیر. امروز صبح اومدیم به بندر این دهکده پورتو ریو ترانکیلو که در حقیقت از اینجا بریم برای دیدن چند تا جای دیدنی در این محل که باید حتما با قایق رفت، که یکی از اون جاها محلی هست به نام غار مرمری که بسیار معروف هست در این منطقه، که تقریبا هر گردشگری که به اینجا میاد حتما یه سری به این غار میزنه و یک تقریبا میشه گفتش که یه اکتیویتی در اینجا انجام میده. باید حتما صبح زود رفت. صبح زود، البته صبح زود اینا میشه ساعت 8 تا 9 صبح، که به این دلیل که باد کمتری باشه. همین الانش باد هست ولی خوشبختانه دریا هنوز موجدار نشده. یکم که بگذرد بعد از ظهر اینجا باد شدیدی میاد و به همین دلیل نمیشه رفت برای دیدن این اطراف، چون که باید با قایق رفت و با امواج بلند و دریای پرتلاطم تقریبا امکان پذیر نیستش. اینجا وایسادیم با این دوتا رفیقمون و یه تور بوک کردیم به قول معروف
تا اینکه سوار بشیم و بریم برای دیدن این منطقه. آفتاب هست ولی هوا خنک، نشون میده که چیزی حدود 7-8 درجه هستش، اون چیزی که حس میکنیم و واقعا منطقه بی‌نظیری هستش. من که خیلی هیجان دارم. Comentarles que hoy día vamos a navegar hacia el sector de همگی جمع شدیم برای رفتن به این تور چند ساعته. بهمون بارونی و جلیقه نجات دادن و اونا رو کردیم تنمون و رفتیم به سمت اسکله و سوار قایق شدیم. خانم راهنما هم در مورد این تور برامون توضیح میداد. در ابتدا در مورد مسائل ایمنی صحبت کرد که مثلا در حین حرکت از جامون بلند نشیم که امکان داره بیفتیم توی آب، و بعد هم شروع کرد به توضیح دادن در مورد این منطقه. وقتی از اسکله حرکت کردیم حدود 1 رو 20 دقیقه باد و موجای زیادی بود، ولی وقتی که از اونجا دور شدیم از مقدار اونها هم کم شد. حدود 10-12 نفر بودیم، من، پاتریک، شون و یک گروهی از پرو. همگی بارونی‌ها رو پوشیده بودیم و کلاهش هم کشیده بودیم روی سرمون. توی حرکت هوا سرد بود و روی آب آبی دریاچه می رفتیم و من و مطمئناً بقیه هم لذت می بردیم از دیدن مناظر اطراف. بعد از حدود 20-25 دقیقه رسیدیم به یک کشتی کوچیکی که سالها از زمان غرق شدنش می گذشت. حدود 40 دقیقه‌ای با قایق اومدیم و رسیدیم به یک محلی که یک قایقی هست اینجا، ظاهراً مال یک شرکت معدن بوده که در دهه 80 تا اوایل 90 اینجا فعال بوده و بعدم موقعی که رفته قایق هم اینجا ول کردن و رفتن و حالا هم تبدیل شده به یکی از مکانهایی که در حقیقت گردشگران رو به اینجا میارن. بعد از یک توقف چند دقیقه‌ای رفتیم به سمت دیگه دریاچه، به سمت غارها و تونل‌های مرمر. هزاران سال پیش ذخایر عظیم مرمر در اینجا به تدریج توسط آب فرسوده شدند و غارها، تونل‌ها و ستون‌های عظیمی رو ایجاد کردند. این منطقه یکی از بی‌نظیرترین ذخایر مرمر در منطقه پاتاگونیا است و سالانه در فصل تابستان هزاران نفر گردشگر از این محل بازدید می‌کنند. اینجا آب تلاطم نداشت و چون سریع هم حرکت نمی‌کردیم بادم نمی‌اومد و خوشبختانه هوا هم سرد نبود. ناخدا قایق رو می‌برد داخل این غارها تا ما بتونیم از نزدیک این سنگ‌های مرمر فرسوده رو ببینیم. البته باید حواسمون می بود که سرمون نخوره به سنگ‌های تیز. سنگ‌های مرمر بسیار زیبایی که هزاران سال در اثر فرسایش به وجود اومدن. در فصل بهار و اوایل تابستون زمانی که برف‌ها آب میشن، سطح آب هم میاد بالا و این تغییر ارتفاع آب تأثیر مستقیمی بر روی فرسوده شدن سنگ‌های مرمر داره. از کنار و داخل غارها و تونل‌ها می‌گذشتیم و هر از گاهی هم میشد گردشگرای دیگری رو هم دید. اینجا هر تیکه سنگ و صخره رو به یه چیزی تشبیه می‌کنن و این صخره به این بزرگی رو میگن این کلیسای اینجاست و بعضیا میان اینجا ازدواج میکنن، با قایق میان و با کانو میان رفیقاشون و اینجا مراسم عقد و اجرا میکنن و ازدواج میکنن توی این مکان بی‌نظیر. درسته این صخره بهانه است. بعد از چند ساعت قایق سواری و بازدید از این بناهای طبیعی به پورتو ریو ترانکیلو برگشتیم و حرکت کردیم به سمت مرز آرژانتین. از پورتو ترانکیلو حرکت کردیم و داریم میریم به سمت شرق، به سمت مرز آرژانتین و البته یکم دیر شد. صبح باید میرفتیم این تور رو انجام میدادیم، بریم این اطراف رو رفتیم نگاه کردیم و این غار مرمر و سنگ‌های مرمر و کوه‌های مرمر و اینا، و بعدش دیگه تا غذا خوردیم و بنزین زدیم دیگه یکم طولانی شد و
داریم میریم به سمت مرز. البته تا اون شهری که میخوایم بریم زده یه چیزی حدود 3 ساعت و نیم 4 ساعت راهه، ولی خب چنین نخواهد بود، چون همیشه در حقیقت تو چند روز گذشته نشون داده که بیشتر خواهد شد و از طرفی هم باید مرز شیلی و آرژانتین هم رد بکنیم که طبیعتا اونجا یه سری کارهای کاغذبازی هم داره و بعد بریم به سمت آرژانتین. از کنار دریاچه بسیار زیبا به سمت مرز می رفتیم. این دریاچه بین کشورهای شیلی و آرژانتین تقسیم شده. در شیلی به اون میگن لاگو خنرال کارررا و در آرژانتین بهش میگن لاگو بوینس آیرس. این دریاچه توسط رشته کوه آندز احاطه شده و آب این دریاچه از یخچال‌های طبیعی اطراف تامین میشه و از طریق یک رودخونه‌ای هم به نام بیکر به اقیانوس آرام ریخته میشه. و دیگه جاده هم تماما آفرود هست، خاکی هست، ماشینا که رد میشن تخت گاز و جاده آسونی نیستش. کلا باید نیمخیز بود روی موتور، معمولا بلند شد که طبیعتا برای کنترل کردن بهتر موتور در خاکی هست که حساب بکنید 5 ساعت 4 ساعت چند ساعت شما نیمخیز باشین، خب بالاخره خسته کننده هستش. ولی خب اینم جزئی از سفره و حال خودشه داره. شاید خیلی از خودتون بپرسید که چرا بیشتر وقتا توی جاده خاکی روی موتور ایستادم. علت ایستادن و یا نیمخیز بودن در جاده‌های خاکی و یا آفرود این هستش که هرچند که در هنگام ایستاده رانندگی کردن انرژی بیشتری صرف میشه، اما به بدن شما این امکان رو میده که دامنه حرکت وسیعی داشته باشه تا به تعادل موتور کمک کنه. در مواقعی هم که موتور در دستانداز جاده‌های ناهموار هست، زانوهای خم در هنگام ایستادن و نیمخیز بودن مانند فنر عمل میکنه و کمر رو از صدمات ناشی از تکون خوردن در امان قرار میده. در ایستاده رانندگی کردن به سرعت میشه وزن خودمون رو به جلو، عقب، چپ و یا راست برد و موتور رو بهتر کنترل کرد. البته ایستاده و نیمخیز رانندگی کردن معمولا فقط در جاده‌های خاکی و آفرود استفاده میشه و در جاده‌های آسفالت و صاف بهتره که ما بشینیم. قسمتی از این دریاچه هستش، پل نارنجی، آب آبی، کوه سبز، واقعا زیباست. چقدر زیباست! تا مرز آرژانتین راه زیادی نداریم و فکر می‌کنم یه چیزی حدود 50-60 کیلومتر دیگه راه داریم، ولی خب توی این جاده با این وضعیت و باد شدید طبیعتاً بیشتر از حد معمولش طول میکشه و مخصوصا ما که به هر جا که میرسیم توقف میکنیم تا اینکه نگاه بکنیم به این مناظر بسیار زیبا و واقعاً حیف همینجوری رد شد. هیچ عجله‌ای نیست، نهایتاً دیر میرسیم یا اصلا نمیرسیم، فردا میرسیم، ولی مهم این هستش که اینجا وایسیم و یکم ریلکس کنیم، یه نفس عمیق بکشیم و نگاه بکنیم و لذت ببریم از این مناظر بسیار بسیار زیبا. عالیه واقعا، عالی.
بعد از چند ساعت رانندگی به جاده آسفالت رسیدیم و بعد از 7 دقیقه رانندگی به یک دهکده مرزی. دیگه فکر کنم رسیدیم به مرز. و احتمالا اینجا بنزینی میزنیم و بعد میریم که از مرز رد بشیم. هنوز 73 کیلومتر دیگه داریم. خب کارهای کاغذبازی تموم شد و اینجا یکم زیاد طول کشید. حدود 1 ساعت طول کشید تا اینکه هر 3 نفرمون تموم بشیم و زیاد طول کشید ولی خب یه چیزی حدود 1 ساعت دیگه میگه که راه داریم تا پریتو مورنو. Bienvenido a Argentina. Estamos aquí en Argentina. خب بنزینم هست، میرسه تا 1 ساعت دیگه تا 60 کیلومتر 61 کیلومتر دیگه راه هست. بنزینم میرسه و 3 ساعت 8 و 28 دقیقه هم هست. نمیدونم که آرژانتین با شیلی تفاوت ساعت داره یا نداره. هرچی هست الان ساعت 8 و 28 میگه که ساعت 9 و 17 دقیقه میرسیم به پریتو مورنو در استان سانتا کروز اگر اشتباه نکنم. جاده‌ام بسیار خوبه و میریم که برسیم به پریتو مورنو. حدود ساعت 9:30 شب بود که به شهر کوچیک پریتو مورنو رسیدیم. شب رو در اونجا اتراق کردیم و فردای اون روز به سمت جنوب حرکت کردیم. از شهر پریتو مورنو حرکت کردم و طبیعتا دارم میرم به سمت جنوب. همونطور که قبلا هم اشاره کردم، پاتاگونیا در آرژانتین کاملا با پاتاگونیا در شیلی فرق داره. اینجا خشک و بیابونی و استپ مانند هستش. هرچند که به نظر من طبیعت در پاتاگونیای شیلی زیباتر هست، ولی این نوع طبیعت هم زیبایی‌های خودشو داره. در اینجا چیزی که خیلی به چشم میخوره گواناکو هستش، به صورت انفرادی و یا گله‌ای که در اطراف جاده هستن. گواناکو از خانواده لاما یا یاما هستش و بومی آمریکای جنوبی. گواناکوها از بزرگترین پستانداران در آمریکای جنوبی هستند. پشم گواناکو از پشم‌های مرغوب هست و در اکثر قسمت‌ها در آرژانتین و شیلی شکار اونها ممنوعه. تخمین زده میشه که جمعیت گواناکوها در آمریکای جنوبی بین 1.5 تا 2 میلیون رأس هستش. من از موقعی که وارد شیلی و آرژانتین شدم یک زمین ندیدم که حصار کشی نباشه، سیم خاردار و حصار و چوب و بند و اینا نباشه. یک تیکه زمین نبود. حالا دلایلش هم حالا یکم در موردش صحبت کردم تو ویدیو قبلی و یک قدم، یعنی 1 متر زمین نیست که اینو حصار نکشیده باشن بگن اینجا شخصیه، اینجا شخصی نیست. و الان در پاتاگونیای آرژانتین هستم که دیگه راهی نمونده به آخر خط یعنی دیگه جنوبی ترین قسمت قاره آمریکا و سرزمین به این بزرگی، زمین به این بزرگی. اینجا هم اومدن فیلم خاردار کشیدن و کردن اینجا شخصی آخه یعنی چی شخصیه؟ کی اومد اینجا رو گرفته شده شخصی؟ کوه و دشت و دریاچه و اینا کردن شخصی. حالا این بماند، حالا دلایل مختلفی داره، ولی یکی از داستانایی که پیش میاد اینه.
قدم به قدم میشه یک حیوان رو دید که گیر کرده به این سیم خاردارا. اینا میخوان بپرن، نمیتونن، گیر میکنن به این سیم خاردارا و میمیرن. همینجوری با کله رفته رو زمین به اینجا میمیره قدم به قدم. یعنی کمتر از 1 کیلومتر، یعنی هر 700-800 متر نهایت یک دونه از این لامه های آلپاکا میشه دید که گیر کرده به سیم خاردار و مرده. واقعا جای تأسف داره. واقعا من اصلا خیلی رفته رو مخم. امروز همش دارم همش به اطراف نگاه میکنم، به اطراف نگاه میکنم، یه دونه لاما میبینم، چپ راست یکی، اینور یکی. یا اسکلت میبینی یا اینکه تازه مرده یا اصلا واقعا افتضاح. خیلی نمیدونم چی بگم، واقعا شده این. ¿Y cuánto vale ese? Este es 7.800. 7.800. Sí. 7.800. به این راه رسیدیم به یک رستوران مانند و یک پمپ بنزین بسیار جالب که پر هست از استیکر و اول فکر کردیم که این تزیینیه و دیدیم نه، واقعا کار میکنه. از این فرصت هم من استفاده میکنم، استیکرم رو میچسبونم به اینجا به عنوان یادگاری. ولی باید جای خالی پیدا کرد. بکنم به این شلنگش بچسبونم بهتر اینجوری. نه این کنده میشه، هیچ جایی هم نیست، هیچ جا. Hola. Hola. ¿Cómo estás? Bien, ¿usted? Muy bien. Estoy buscando un lugar vacío porque no hay. یک جای خالی نیست برای استیکر. وای دون. No. Es posible. بعد از بنزین زدن و یک استراحت کوتاه به راهمون ادامه دادیم. مقصد شهر الکالافاته بود. حدود 630 کیلومتر از پریتو مورنو تا الکالافاته راه داشتیم. طبیعتاً توی یک روز نمیتونستیم بریم چون که قسمت‌هایی از جاده خاکی و آفرود بود. بنابراین شب رو در بین راه اتاق کردیم و فردای اون روز به راهمون ادامه دادیم. امروز داریم میریم به سمت شهر کوچیکی به نام الکالافته و امروز یه چیزی حدود 338-40 کیلومتر راه داریم که طبق گفته گوگل مپ و آزمند یه چیزی حدود فقط 5 ساعت رانندگیه. البته فکر میکنم بیشتر باشه چون معمولا
ساعتی رو که مشخص میکنه برای ماشین هست و برای ماشین زمان کمتری رو محاسبه میکنه تا موتور. علتش هم همینجا مشخصه، توی چنین جاده های لغزنده و خاکی طبیعتا ماشین ها خیلی راحتتر و سریعتر رد میشن، عبور میکنن تا موتور. قسمتی از این مسیر رو جاده خاکی داریم، آفرود مثل همین جاده، و قسمتش هم آسفالت. این جاده سختی بود. عمق شنا زیاد بودند و رانندگی و کنترل موتور رو خیلی سخت می‌کردند. باد شدید هم دشواری مسیر رو بیشتر می‌کرد. کمی جلوتر دیدم که شون خورد زمین. رسیدم و با هم دیگه موتور رو بلند کردیم. زمین خوردن در آفرود یک اتفاق عادی است. البته سرعت اینقدر نباید بالا باشه که زمین خوردن باعث صدمه زدن به خود آدم و موتور بشه. مطمئنا اگه سرعت شون بالا بود حتما خودش یا موتورش صدمه دیده بودن. بالاخره بعد از چند ساعت رانندگی در جاده سخت به جاده آسفالت رسیدیم. امروز یک روز پرباد هستش و پرچالش و به نظرم یکی از سخت‌ترین آفرودهای این سفر مال امروز بود که حدود 70 کیلومتر آفرود و جاده خاکی بود که 30 کیلومترش واقعا سخت بود و عمق ماسه ها زیاد بود، ماسه های نرم و همچنین سنگ‌های بزرگ که هر لحظه امکان داشت که بخوریم زمین، که این رفیقمون یه بار خورد زمین و منم چندی بار نزدیک بود بخورم زمین. تموم شد آفرود و جاده خاکی و رسیدیم به آسفالت و فکر می‌کنم که بقیه مسیر جاده آسفالت باشه و باد بسیار شدیدی هم میاد اینجا که این باد متعلق به منطقه پاتاگونیا هستش. زیاد صبر نمی‌کنم اینجا، هوا سرد شده و سوار موتور میشیم و به راهمون ادامه میدیم. حوالی عصر به شهر الکلافاته رسیدیم و فردای اون روز با یک تور رفتیم برای دیدن یکی از زیباترین و معروفترین مکانهای دیدنی این منطقه، یخچال طبیعی پریتو مورنو. میبایست ابتدا قسمتی رو با یک کشتی کوچیک میرفتیم، همگی وایسادیم و بعد سوار کشتی شدیم. کشتی پر بود از گردشگرایی از کشورهای مختلف. همگی روی عرشه بودیم و از اطراف و یخچال پریتو مورنو فیلم و عکس می‌گرفتیم. حدود 1 ربع طول کشید تا به اون طرف آب رسیدیم. تعداد گردشگرها به نسبت زیاد بود و چندین راهنما هم گروه‌های مختلفی رو هدایت می‌کردن. قسمتی رو با قایق اومدیم اینور و نزدیک این یخچال طبیعی شدیم که یکی از معروف‌ترین یخچال‌های طبیعی این محل هم هست و اینجا به چند دسته تقسیم میشیم و توسط راهنماها میریم دوری میزنیم این اطراف و همچنین قراره که بریم روی این یخچال طبیعی هم راهپیمایی بکنیم. صبر میکنیم تا همه جمع بشن و بعد حرکت میکنیم و میریم.
به دو گروه انگلیسی زبان و اسپانیایی زبان تقسیم شدیم و توسط چند تا راهنما داریم میریم جلو و یه تیکه رو بعد از بغل یک کوه رد بشیم و بریم بالا و ببینیم که چه خبره دیگه. از اونجا قراره ظاهراً شروع بشه و بریم روی این یخچال طبیعی پریتو مورنو. برای رفتن روی یخچال طبیعی باید حتما کلاه ایمنی گذاشت به سر و دستکش هم به دست داشت، به خاطر اینکه احتمال اینکه بخوریم زمین هست و طبیعتا این از سر محافظت کنه، دستکش ها و دستا که تیز هستش این یخا. و کلاه رو گذاشتیم به سر و داریم میریم به سمت یخچال. راهنماها بهمون کلاه ایمنی دادن و میبایست قسمت دیگه ای رو هم طی کنیم تا به نزدیکی یخچال برسیم. رسیدیم به یخچال. قبل از اینکه بریم روی یخچال میبایست که کرامپون یا یخشکن ببندیم به پاهامون. تعداد زیادی کرامپون اونجا بود و راهنماها هم کرامپون ها رو میبستن به پاهای گردشگرا. بعد هم قدم گذاشتیم بر روی یخچال پریتو مورنو. راهنمای ما مرد جوانی بود به نام مارینو که برای همه در مورد این یخچال و همچنین مسائل ایمنی توضیح میداد که مثلا چطور با کرامپون روی یخ راه بریم و چطور فاصله رو با نفرات جلویی و عقبی حفظ کنیم. بعد هم همه در یک خط به راه افتادیم. مارینو جلو بود و چند راهنمای دیگه هم در وسط و آخر صف که هوای ما رو داشتن. فضای بی‌نظیر و خیره کننده‌ای بود. در بعضی جاها میشد نهرهای کوچیکی رو دید که در اثر آب شدن یخها جاری شده بودند و رنگ سفید مایل به آبی داشتن. چندین بار وایسادم و ازشون نوشیدم. یخچال طبیعی پریتو مورنو که از جاذبه‌های گردشگری آرژانتین محسوب میشه در پارک ملی لوس گلاسیرس در جنوب غربی استان سانتا کروز واقع شده، در 78 کیلومتری شهر الکالافاته. طول این یخچال 30 و عرض اون 5 کیلومتر و قطرش هم 170 متر هست. در سال 1879 خوان توماس روگر کاپیتان نیروی دریایی شیلی اولین غیر بومی بود که به اینجا رسید و اسم این یخچال رو فرانسیسکو گورماز نامید. چند سال بعد اسم اون رو به بیسمارک تغییر دادن و در سال 1899 اسم این یخچال رو پریتو مورنو گذاشتن. پریتو مورنو کاشف و محقق آرژانتینی بود که تأثیر زیادی در شکل جغرافیایی آرژانتین امروزی داشته. بعد از کلی راه رفتن روی یخچال طبیعی پریتو مورنو یا همون گلیشر پریتو مورنو سوار قایق شدیم و داریم این اطراف دوری میزنیم. با ویسکی هم پذیرایی کردن ازمون و همه دارن لذت میبرن از قایق سواری و دیدن این مناظر بسیار بسیار زیبا. بسیار خوشحال هستم که چنین تجربه‌ای رو دارم انجام میدم و روی قایق هستم و مخصوصا الان که دیگه یک گیلاس ویسکی هم گرفتم و دیگه همه چی تکمیل شده.
به سلامتی همه شما و خودم. عالیه، نگاه کنید واقعا. از الکالافاته حرکت کردم و دارم میرم طبیعتا به سمت جنوب، میرم به سمت مرز شیلی. تا مرز حدود 200 کیلومتر راه دارم و فعلا که جاده آسفالت هستش. البته قسمتی رو باید از همون مسیری رو که اومدم برگردم و بعد برم به سمت راست و بیام به سمت جنوب. هرچی دارم میرم جلوتر طبیعتا میرم به سمت جنوب و هوا هم سردتر و خنکتر میشه. امروز هوا ابریه و کمی هم خنک، به صورتی که باید دستکشامو عوض میکردم و دستکش گرمتر میکردم تنم و همچنین یک لیر دیگه زیر کاپشن میکردم تنم که خیلی سردم نشه. میرم به سمت مرز و ببینم که امروز چه اتفاقی خواهد افتاد در این جاده های بسیار زیبا. همونطور که قبلا هم به اون اشاره کردم، در این سفر میباید چندین بار از مرز آرژانتین و شیلی رد بشم. یکی از علتهای اون نبود جاده در بعضی از مناطق هستش. در ضمن در شهر قبل از شون و پاتریک جدا شدم. علتش هم این بود که پاتریک میبایست چند روزی رو صبر میکرد تا یک رادیاتور جدید برای موتورش برسه. فعلا از هم جدا شدیم و شاید در مسیرهای بعدی دوباره با هم همسفر بشیم. رسیدم به جاده خاکی و اوایلش در حقیقت جاده‌ای هست که جاده‌ای بود که کوبیده بودنش و سفت بود زمین و رانندگی بسیار راحت روش بود. یکم که اومدم جلوتر همون جاده هستش، چپش سفته ولی خب در حقیقت 2 تا مسیر رد چرخ هست که اینا زیرش سفته و بقیه میشه ماسه ها و سنگ های لغزان و خیلی نرم و دید که باید خیلی حواسم باشه از روی این 2 تا خط خارج نشن درم رو اونا که احتمال داره که بزنه زمین. کلا جاده ریلکسیه تا الان. تا هیچ چیزی میگی همون موقع اتفاقی میفته. فعلا جاده بدی نیست، جاده ریلکسیه، باید با احتیاط رانندگی کرد طبق معمول و تمرکز کرد روی جاده و دور دست نگاه کرد و سعی کرد که در روی این خطوط رانندگی کرد. البته الان این خطا دیگه از این رفت و کلا جاده دیگه ماسه‌ای و شنی شد. البته بد نیست فعلا. بعد از حدود 50 کیلومتر رانندگی در جاده آسفالت به جاده خاکی رسیدم. بارها به این مسئله اشاره کردم که پاتاگونیا بین آرژانتین و شیلی تقسیم شده. 10% اون در شیلی و 90% اون در آرژانتین قرار گرفته. قسمت بیشتر پاتاگونیا در آرژانتین استپ و بیابان هست که به اون بیابان پاتاگونیا گفته میشه، با مساحت حدود 673,000 کیلومتر مربع که 8مین بیابان بزرگ دنیاست. برای اینکه بینندگان ایرانی بهتر به وسعت این بیابان پی ببرن، باید بگم که دشت کبیر در ایران با 77,000 کیلومتر مربع در جایگاه 30 و دشت لوت با 52,000 کیلومتر مربع در جایگاه 33 قرار گرفتن. یکی از پرندگانی که در منطقه پاتاگونیا زندگی میکنه فلامنکوست، پرنده‌ای صورتی و سفید رنگ با منقار منحنی شکل. این گونه عمدتاً در نواحی ساحلی و همچنین در تالاب‌ها، رودخانه‌های کم جریان و یا در دریاچه‌های نمک زندگی میکنه. اونها از جلبک‌ها و موجودات ریز در داخل آب تغذیه میکنن. فلامنگوها پرندگانی بسیار اجتماعی هستند و گاهی تعداد اونها در کنار هم به 10,000 نفر هم میرسه.
فلامینگوها تک همسر هستند و زوجها میتونن تا سالها در کنار هم زندگی کنند. عمر فلامینگوها در مقایسه با سایر پرندگان بیشتر هستش. اونا میتونن تا حدود بین 20 تا 50 سال عمر کنند. یه چیز خیلی جالبم هست امروز که اصلا تو این جاده هیچکی نیست. فعلا منم، یعنی الان یه چیزی حدود 1 ساعته که دارم تو این جاده رانندگی میکنم، 1 ساعت کمتر، شاید 40 دقیقه. فعلا هیچ کس ندیدم و فقط خودمم و یک آرامش خاصی هست اینجا. صدای باد و صدای موتور با این مناظر بی‌نظیر اطراف واقعا خیلی حالت باحالی داره. البته باید حواسم باشه که این آرامش من نبره تو خلطه، حواسم پرت نشه، چون باید به طور مرتب تمرکز کرد روی جاده تا اینکه یه موقع حادثه‌ای رخ نده. واقعا مسیر زیبایی هستش. ارتفاع بیشتر میشه، سنگام بزرگتر. البته روی این دوتا خط زمین سفته، ولی ما بینش و در کنارا شن هست و لغزنده و سنگ‌های بزرگ. بعدن که داریم میریم بالا، البته همش بدبستونه، تقریبا بدبستونه. من فکر میکنم نزدیک مرز شیلی که بشیم بعد یکم بکشیم به سمت بالا. حدس میزنم به خاطر اینکه میریم به منطقه کوهستانی و از این استپا میایم بیرون. امروز یه لیر دیگه کردم تنم چه سرده هوا، ولی این تقلا زدن توی آفرود حسابی عرقمو در آورد. گوشام هم گرفته. کنه مال این بالا پایین رفتن هست. اینا بخوان رد شن چقدر زیبان اینا. واقعا خوشگله. فکر کنم داریم میرسیم به مرز. یه مرز کوچیکی هست در امتداد جاده خاکی. فکر میکنم مرز بشه. چون چیز دیگه ای نمونده به مرز. اینجا زده 2 کیلومتر و 270 متر. احتمال داره این
بادرسی آرژانتین باشه و بعد بریم برای شیلی. حالا معلوم نیست، بریم جلوتر ببینیم چه خبره. آره فکر میکنم مرز باشه. خب دیگه اینجا خیلی نمیشه فیلم گرفت و میریم تا بعدا. این اولی مرزبانی آرژانتین بود که خیلی هم ساده و راحت رفت جلو و حدود 4-5 دقیقه بیشتر طول نکشید. یه قسمت برای موتوره، برای وسیله نقلیه، و یه قسمت هم برای پاسپورته که جفتش انجام شد و بعد این تیکه رو برم به مرزبانی شیلی و بعد وارد شیلی بشم. خب از آرژانتین خارج شدم و این منطقه حائل مرزی هستش. نمیدونم چقدر هست یادا، چیزی که معلوم نیست اصلا. من فکر کردم همین بغل، نه کاپشنم رو بستم نه این محافظ گردن رو. گفتم الان دوباره باید بیام پایین حتما. من خب نباید راه خیلی زیادی باشه. مال قبلی هم یه چیزی حدود 5 دقیقه رانندگی بود. هوا هم یکم بهتر شده، یعنی از این لحاظ که صبح سرد بود اونور، واقعا سرد بود، باد سردی هم میومد، ولی اینجا هوا خیلی خوبه، آفتاب هم هست و حتی دما بالاتر از اون شهر آرژانتین بود هستش. اوه این ماشینه چی اینجا چپ کرده؟ شت. نمیدونم مال الانه یا یه نگاهی بکنم. کسی توش نیست. تخته اومده نتونسته کنترل کنه، بلاغه رو زده. امیدوارم چیزی نشده باشه سرنشینانش. اوه اینم یه آسفالت جدید. آره این امیگریشن شیلی هستش، مرد شیلی هستش. آره دیگه پرچم شیلی هم زدن اونجا. اینجا کاغذبازی یکم بیشتر طول کشید و بعدم باید
میومدن کنترل میکردن که آیا میوه و سبزیجات دارم یا نه. من 3 تا لیمو داشتم بهشون دادم. و کلا مواد غذایی ممنوع هست از آرژانتین به شیلی یا از شیلی به آرژانتین. خیلی سفت و سخت میگیرن و نمیشه برد. از مرز رد شدم. چند ساعتی تا شهر پونتا آرناس راه داشتم. دوباره وارد پاتاگونیای شیلی و منطقه سرسبز شدم. منطقه دریاچه ها و کوههای سرسبز آندس که کم کم داشتن به پایان این رشته کوه نزدیک می شدم. طولانی ترین رشته کوه دنیا با طول حدود 7000 کیلومتر. رسیدم به شهر پونتا آرناس. شهر پونتا آرناس با حدود 130,000 نفر جمعیت، پر جمعیت ترین شهر در جنوب کره زمین قرار گرفته. هرچند که جنوبی ترین شهر در کره زمین نیست ولی پر جمعیت ترین شهر هستش و از اینجا یه چیزی حدود 300-400 کیلومتر دیگه راه هست تا اوشوایا که از اوشوایا به عنوان جنوبی ترین شهر در دنیا نام میبرن. پونتا آرناس یکی از بنادر اصلی و مهم کشور شیلی هستش که در کنار تنگه ماژلان قرار گرفته. همین تنگه که در حقیقت ما بهش میگیم ماژلان ولی به اسپانیایی میگن ماگایانس و البته ایشون پرتغالی بود و تلفظ دیگه‌ای داره اسمش. و شهر پونتا آرناس در سال 1848 میلادی توسط دولت شیلی درست شده، به خاطر اینکه اینجا رو درست کردن و زندانی‌ها و تبعیدی‌ها رو به اینجا میفرستادن و در حقیقت علتش هم این بوده که اینجا آب و هوای بسیار بدی داشته، به همین دلیل اینجا تبعیدگاه بوده. اینا رو میفرستن اینجا و بعد از مدتی اینجا طلا پیدا میشه و سر و کله جستجوگران طلا و ماجراجویان هم اینجا پیدا میشه که اکثرشون از اسپانیا، پرتغال و کرواسی بودن. و جالب اینجاست که میگن حدود 50% مردمان پونتا آرناس در حال حاضر ریشه کرواسیایی دارن، از جمله رئیس جمهور شیلی آقای بوریک که پدر بزرگش از کرواسی به اینجا آمده بوده، از جستجوگران طلا بوده و بعد هم اینجا موندن و در حقیقت ایشون الان رئیس جمهور شیلی هست. جستجوگران طلا به پونتا آرناس میان و در حقیقت حالا کار نداریم اینجا کلی مسائل پیش میاد که بومیان اینجا رو میزنن، تار و مار میکنن این اطراف هرچی بوده و جستجوگران طلا میان، دامداران میان، کسانی که پرورش گوسفند میدادن و اینجا کم کم شروع میشه به رونق گرفتن، وضعیت اقتصادیش خوب پیش میره و بعد مدتی هم اینجا نفت و گاز پیدا میکنن که دیگه اینجا کلا وضعش خوب میشه و تبدیل میشه به یک شهر بسیار مهم در جنوب قاره آمریکا، در جنوب کشور شیلی. الان در کنار تنگه ماژلان هستم، یکی از معروف ترین تنگه های دنیا و در حقیقت تنگه هستش که تا قبل از اینکه تنگه پاناما درست بشه در اوایل قرن 20 میلادی، سال 1912 میلادی، کشتی ها برای عبور از اقیانوس اطلس به اقیانوس آرام میبایست که حتما از این تنگه عبور میکردن که راه بسیار طولانی و سختی بوده، ولی وقتی اینکه کانال پاناما در اوایل قرن 20 درست شد، خب عبور کشتی ها خیلی مسیرشون کوتاه‌تر و آسان‌تر شد.
فردیناند ماگیان، یک کاوشگر پرتغالی که مدتی در نیروی دریایی پرتغال افسر بود. ماگیان یک طرحی رو به پادشاه پرتغال میده که از سمت شرق به سمت غرب و در نهایت به هند بره. پادشاه پرتغال این طرح رو قبول نمیکنه. بعد چند وقت ماگیان همون طرح رو میاد میده به پادشاه اسپانیا و پادشاه اسپانیا طرح اون رو قبول میکنه. ماگیان هم میاد به اسپانیا در شهر سویا و اونجا ازدواج میکنه و این طرح رو میبره جلو و در نهایت در سال 1519 ماگیان یک ناوگانی رو تشکیل میده و حرکت میکنه میره به سمت غرب. میرسه به سواحل شرقی قاره آمریکا و بعد از اونجا شروع میکنه به سمت جنوب رفتن. ماگیان میره به سمت جنوب و در نزدیکی آرژانتین امروزی به دلیل بد بودن آب و هوا و سرما در حقیقت اونجا میمونن، چند ماهی رو 5 ماه اونجا میمونن و تا اینکه آب و هوا بهتر بشه تا اینکه بتونن به راهشون ادامه بدن. وقتی که هوا بهتر میشه ناوگان ماگیان حرکت میکنه میره به سمت جنوب و در نهایت در اکتبر 1520 وارد تنگه‌ای شدن که امروزه ما اون رو به نام این کاوشگر میشناسیمش، تنگه ماگیان یا به قول ما فارسی زبون ها تنگه ماژلان. ناوگان از این تنگه عبور میکنه و بعد از مدتی وارد اقیانوس آرام میشه. اسم اقیانوس آرام بزرگترین اقیانوس جهان رو هم همین آقای فردیناند ماگیان بر روی اون گذاشته، مار پاسیفیکو. میگم وقتی که ماگیان بعد از عبور از تنگه‌ای که به اسم خودش نامیده میشه در حال حاضر، وقتی وارد اقیانوس آرام میشه عظمت و آرامش این اقیانوس تحت تاثیر قرارش میده و اسم این اقیانوس رو میذاره اقیانوس پاسیفیکو، یعنی اقیانوس آرام و صلح‌آمیز. ناوگان ماگیان وارد اقیانوس آرام میشه و بعد از چند ماه این ناوگان به آسیای شرقی میرسه و بعد از عبور از چندین جزیره در نهایت ماگیان در سال 1520 در سن 40 سالگی در یک درگیری در یکی از جزایر فیلیپین امروزی کشته میشه. بعد هم تنها کشتی باقی مونده و خدمه اون بعد از گذشت از آسیا به اسپانیا برمیگرده و میشن اولین کسانی که کره زمین رو با کشتی دور زدن. اومدم برای تعویض لاستیک ها. البته شاید یکم زود باشه ولی به این دلیل که دارم یکم دیگه میرم به سمت جنوب و بعد از سمت جنوب از سمت شرق میام به سمت بوئنوس آیرس و از اون طرف یه چیزی حدود 3500 کیلومتر راه دارم و از اینجا هم تا جنوب یه چیزی حدود 500-600 تا و به همین دلیل ترجیح دارم که لاستیک‌ها رو عوض بکنم تا اینکه در بین راه دچار مشکل نشم و همچنین اگر به آفرودم برخورد کردم با خیال راحت بتونم توی آفرود سفر بکنم. یک مغازه پیدا کردم از چند وقت پیش، از چند روز پیش تماس گرفتم و لاستیک‌ها رو برام آماده کرده و اومدم امروز برای تعویض لاستیک‌ها تا اینکه لاستیک‌ها رو عوض بکنم و یک حالی به موتور بدم تا اینکه آماده حرکت بشه. Dale. Gracias. ساعت 8 صبح و دارم کشتی رو میگیرم از پونتارناس به سمت شهر و یا دهکده کوچیکی به نام پوربنیر که اون طرف کانال ماژلان
قرار گرفته. حدود نیم ساعت طول کشید تا کشتی بارگیری بشه. پیاده، سواره، موتور، دوچرخه، کامیون، سواری همه سوار شدن. حدود 2 ساعت طول کشید تا کشتی به اون طرف تنگه ماژلان رسید، به دهکده و بندری به نام پورونیر. خب رسیدیم به پورونیر، یک ده بسیار کوچیکی از یک بندری هستش. بارون هم میاد متاسفانه. یه گروه موتور سوارم با من تو کشتی بودن، بین 50 تا 65 سال سنشون بود. از کشتی که پیاده شدن گازشو گرفتن و رفتن. فکر میکنم حدود 80 کیلومتر آفرود خواهم داشت. حتی شنیدم که جادهش بد نیست، تا الان که اوکی، یعنی شروعش خوب بوده، حداقل جاده خوب در کنار قسمتی از اقیانوس. یه ذره بارون هم داره میاد، زمینم طبیعتا خیسه و لغزنده ترم شده و جاده اوکی هست، فعلا اوکی، سفته و عمق شنها هم خیلی زیاد نیست. سنگای بزرگی هم فعلا وجود ندارن، البته هرچند که باید با احتیاط رفت. یهو همه چیز امکان داره که تغییر پیدا بکنه و عوض بشه. حدود 424 کیلومتر تا اوشوایا راه دارم که احتمال میدم که همین امروز برسم اگر اتفاق خاصی نیفته و خیلی توقف نکنم. فکر میکنم که همین امروز برسم به اوشوایا، ولی خب خیلی هم از قبل نمیشه گفت، از قبل گفت که فلان موقع میرسم، اونم با این شرایط جغرافیایی خاص و تک و تنها. ولی اتفاق خاصی که اینا رو ولی حدس میزنم که شاید امروز برسم به آخر خط. خودشون هم بهشون میگن فین دل موندو، یعنی آخر دنیا. حتی این منطقه هم اسمش فین دل موندو هست یه جورایی، یعنی این مسیر رو بهش میگن مسیر به سمت فین دل موندو، که در حقیقت همون اوشوایا میشه آخر دنیا. و بسیار مشتاقم که برسم به این چنین مکان بی‌نظیری که سالها تو ذهنم بوده که بیام. فعلا اینجا هستم و از جاده باید لذت ببرم و از رانندگی. جاده های پیچ در پیچ در کنار آب، اقیانوس، قسمتی از اقیانوس. توی جاده دیدم یکی از اون گروه موتورسوارا افتاده و موتورش هم چپ کرده. رفتم به کمکش. ¿Todo bien?
Uno, dos, tres. یک وانت هم وایساد و چند تا موتور سوار دیگه هم از راه رسیدند و موتور رو سر پا کردیم. راننده یک مرد مسن بود، حدود 65-67 سال سن داشت. موتورش هم BMW GS بود، موتور بسیار خوب ولی سنگین. اگر با این موتور میخوای توی آفرود بری نباید تخته کنی، چون احتمال زمین خوردن زیاد میشه و خطرناک. خوشبختانه برای مرد موتور سوار اتفاقی نیفتاده بود و سالم بود. تو این سن اگه دست و پا بشکنه واقعا مکافاته. خلاصه به خیر گذشت. اینا تخته کردن دارن میرن، خیلی سرعتشون بالاست. اینجا هم یهو لغزنده شد، خورده زمین. حالا خوشبختانه کارش نشد. بعد از حدود 80 کیلومتر آفرود رسیدم به آسفالت. بارون و باد هم شدیدتر شده بودند. ماشین هایی هم که روبرو می اومدن آب می پاشیدند و بادشون باعث می شد که موتور تکون بخوره. بعد از حدود 50 کیلومتر به مرز آرژانتین رسیدم به مرز آرژانتین، سان سباستیان. و دیگه از اینجا میرم توی آرژانتین دیگه، تا اوشوایا توی آرژانتینم، تا دیگه بعد دوباره خواستم برگردم این تیکه رو میام دوباره تو شیلیه، بعد رفت و اومد. اینجا دیگه نمیشه. بعد طبق معمول رفتم برای کارهای کاغذبازی مرز و وقتی برگشتم مرد موتور سوار که خورده بود زمین و کمکش کرده بودم برای چندمین بار ازم تشکر کرد. شیلی انجام شد، خروجی شیلی، و حالا دیگه باید بریم به سمت بونا. درسته؟ تا حالا میریم برای آرژانتین. 13 کیلومتر بیشتر راه نیست که 13 کیلومتر دیگه مرز مردبانی آرژانتین هستش. تا هوا تغییر کرد، سرد شد، ابری شد، بارونی شد و باد شدیدی میاد، واقعا باد شدیدیه و هرچی میریم به سمت آخر دنیا هوا هم سردتر میشه و ابرها هم تیره‌تر و باد هم شدیدتر. مراحل کاغذبازی مرز آرژانتین هم مانند مرزهای قبلی انجام شد و به راه هم ادامه دادم. هرچه جلوتر می رفتم هوا سردتر و به شدت باد هم افزوده می شد. حوالی عصر بود که به منطقه کوهستانی رسیدم. بارون شدیدتر شده بود و مه غلیظی هم جاده رو در بر گرفته بود. حدود کمتر از 50 کیلومتر دیگه هم مونده به اوشوایا برسم. میبایست بسیار با احتیاط رانندگی کنم. در یک طرف کوه بود و در طرف دیگه دره. یک جایی هم تعدادی سنگ از کوه به سمت جاده پرت شدن. یه کوریخ.
بعد از گذشتن از گردنه مه‌آلود حوالی ساعت 7 شب بود که به اوشوایا رسیدم، جنوبی ترین شهر در کره زمین. اوشوایا رسیدیم به اوشوایا. فین دل موندو، آخر دنیا، اوشوایا. در اوشوایا هستند، جنوبی ترین شهر در آرژانتین و همچنین جنوبی ترین شهر در قاره آمریکا که از این شهر به عنوان جنوبی ترین شهر دنیا یاد میکنن. بهش میگن فین دل موندو، یعنی آخر دنیا. واقعا هم آخر دنیا هستش. از اینجا دیگه بیشتر نمیشه به سمت جنوب رفت. و اوشوایا حدود 84,000 نفر جمعیت داره و در سال 1884 بنا شده و در اوایل قرن 20 بوده که جویندگان طلا به اینجا هجوم آوردن و این شهر در حقیقت رشد زیادی پیدا کرد و امروزه هم یکی از شهرهای مهم در جنوب پاتاگونیا و همچنین در جنوب آرژانتین هستش. جالب اینجاست که این شهر هم مانند پونتارناس از جمعیت کرواسیون اصلی تشکیل شده که از اون زمان به این منطقه اومدن. اقتصاد این منطقه هم بر اساس نفت و گاز و شیلات و همچنین صنعت گردشگری هستش و همچنین اینجا دروازه رفتن به سمت آنتارکتیکا و قطب جنوب هستش که خیلی از کشتی‌ها از اینجا حرکت میکنن میرن به سمت قطب جنوب که سفر بسیار پرهزینه و گرونی هم هستش. اینطور که شنیدم با یک چینی صحبت میکردم و میگفتش که خودش و خانومش $30,000 پرداخت کردن برای 18 روز سفر به قطب جنوب و آنتارکتیکا. خلاصه از اینجا میرن برای قطب جنوب و همچنین کشتی‌های دیگه هم هست که میرن به این اطراف دور میزنن و جزایر کوچیکی اینجا هست برای دیدن حیات وحش و پنگوئن و شیر دریایی و یخچال‌های طبیعی که در این اطراف هستش. یه دوری دارم توی اوشوایا میزنم و حس عجیبی هم هست به خاطر اینکه تا به حال در هیچ منطقه و هیچ نقطه‌ای در کره زمین نبودم که نتونسته باشم از اون بیشتر ادامه بدم و برم. حالا شاید مرز بوده یا بسته بوده ولی از لحاظ جغرافیایی این امکان بوده، ولی اینجا دیگه چنین امکانی وجود نداره مگر اینکه سوار کشتی بشی و بری به سمت قطب جنوب. یک دوری با هم دیگه میزنیم توی این شهر بسیار آروم و زیبا و تمیز و ریلکس اوشوایا. امروز خوشبختانه هوا خشک هستش و فعلا بارونی نیست. البته یکم ابر هستش، خیلی کم، و فکر نمی کنم که فعلا بارون باشه. البته امیدوارم. و دارم شهر اوشوایا رو ترک میکنم، جنوبی ترین شهر آرژانتین و قاره
آمریکا و همچنین کره زمین. مقصد کلا بوئنوس آیرس هست ولی خب تا بوئنوس آیرس یه چیزی حدود 3200-300 کیلومتر راه دارم. امروز فکر میکنم که امروز باید وارد شیلی بشم و بعد دوباره وارد آرژانتین بشم و از سمت شرق آرژانتین از جاده شماره 3 میرم به سمت بالا. خوشرای خداحافظ. عجب منظره زیبایی هم هست، عالی واقعا. موقع اومدن ها که گردنه و قبل از اینکه به اینجا برسم کلی مه بود، بارون بود و خیلی نشد از این اطراف لذت ببرم، یعنی نگاه بکنم مناظر رو. واقعا دید بسیار پایینی داشت، مه غلیظی بود و فعلا که بارون نمیاد و امیدوارم که بشه اونجا کمی نگه داشت و اطراف رو نگاه کرد و لذت برد. اوشوایا، خداحافظ. مجمع الجزایر و استانی به پایتختی اوشوایا در جنوب قاره آمریکا قرار دارند به نام تیرا دل فوگو، یعنی سرزمین آتش. این مجمع الجزایر در سال 1881 بین آرژانتین و شیلی تقسیم شد. اسم تیرا دل فوگو یا سرزمین آتش رو فردیناند ماگالانس یا ماژلان بر روی این سرزمین گذاشته. وقتی ماژلان سفر اکتشافیش رو انجام میداده که منجر به کشف تنگه ماژلان شد، از اینجا که رد می شده از بین این جزایر می دیده که در این جزایر آتیش هستش، آتیشی که توسط ساکنان اصلی این سرزمین افروخته شده بوده. به همین دلیل اسم این منطقه یا این مجمع الجزایر رو میذاره تیرا دل فوگو یا سرزمین آتش. ساکنان بومی این منطقه مردمانی بودند به نام یاگان. به طور دقیق نمیشه گفت که چه زمانی این مردمان به این سرزمین رسیدند، ولی تخمین زده میشه که حدود 10,000 سال پیش در امتداد ساحل اقیانوس آرام به این سرزمین وارد شدند. یاگان ها مردمانی بودن کانو سوار که اکثر وقت در کانوهاشون بر روی آب بودن. یاگان ها به طور پراکنده در این منطقه زندگی میکردن و بیشتر اونها در اوشوایا بودن. چارلز داروین در سال 1831 از این منطقه بازدید و با این مردمان هم آشنا شده. با ورود اروپایی ها و موج مهاجرت اونها در قرن 19 میلادی، مخصوصا در اواخر قرن 19 و اوایل قرن 20، امراض مختلفی هم به این سرزمین وارد شدند که در نهایت اکثر این مردمان بومی یا بر اثر امراض مصری که اروپایی ها با خودشون آورده بودن مردن و یا توسط جستجوگران طلا، گوسفندداران و یا مبلغان مذهبی قتل عام و کشته شدند. داریم نزدیک میشیم به مرز آرژانتین و شیلی که در حقیقت اول آرژانتین هست و بعدش هم شیلی. یه مسافت حدود 13 کیلومتر بینشون فاصله هستش. باد خیلی شدیدی میاد، واقعا کتکون افتادم. سان سباستیان، مرز سان سباستیان. خب اینجا پارک میکنم تا برم کارای کاغذ بازی رو انجام بدم و بیام. حالا باید برم قسمت شیلی که 13 کیلومتر راه هست، یعنی این منطقه حائل مرزی 13 کیلومتره.
به مرزبانی شیلی رسیدم. طبق معمول کارهای کاغذبازی رو انجام دادم و به راهم ادامه دادم. امروز در این مسیر میبایست که یک بار از آرژانتین خارج بشم و وارد شیلی بشم و دوباره وارد آرژانتین بشم. قبل از اینکه دوباره وارد آرژانتین بشم، در حقیقت برای آخرین بار میبایست قسمتی رو با کشتی میرفتم. نزدیک بندر شدم و بارون هم شدیدتر شده بود. رسیدم به کشتی، امیدوارم بتونم سوار شم زیر بارون. فعلا داره ماشین سواری ها رو سوار میکنه و یک تریلی. حالا ببینیم نوبت ما میشه یا نه. Por el movimiento al final de los vehículos pasas por el movimiento del ferry para que no te caigas. Sí, pero al final, ¿verdad? Ahora cuando pase el último vehículo, que es la camioneta que está acá atrás. Perfecto. Gracias. تعادل کشتی برقرار بشه اینا رو اول میفرستیم بعدم تو برو. ظاهرا موتور من خیلی وزن داره که این میزه به هم تعادل کشتی، ولی بالاخره همینه دیگه. دمشکر حالا اومدیم داریم سوار میشیم. بارون هم داره میاد لامصب. ما کجا بدیم؟ ما داریم به گوشه. طبق معمول موتورها اون گوشن، انقدر کپ اینجا لیزه که اصلا پامو که میذارن میترسن لیز بکنن. اکی؟ حدود 20 دقیقه طول کشید تا که از باریکترین قسمت تنگه ماژلان عبور کردیم و به اون طرف رسیدیم. حدود 50 کیلومتر تا مرز راه داشتم. خب رسیدیم به این ور آب. خونه ها خوشگلی، مثل فیلم ها وسترن میمونه. ماشین ها هم اینجا بایستادن منتظر سوار شدن، همه تو صف. این خالی میکنه در جا میره، خیلی هم طول نمیکشه. فکر کنم رسیدیم به مرز. فکر میکنم آره اینجا مرزه. خب طبیعتا اولم امیگریشن شیلی هستش و بعدم آرژانتین و کلا تا مقصدم 68 کیلومتر بیشتر راه نداریم. از اینجا از لب مرز شیلی و آرژانتین تا بوئنوس آیرس حدود 2600 کیلومتر راه داشتم و طبیعتا میبایست این مسیر رو در چند روز طی کنم. مسیری یک نواخت مستقیم و با مکانهای دیدنی بسیار کمتر به نسبت مسیر رفت به اوشوایا. اگر خاطرتون باشه در مسیر رفت به اوشوایا از سمت غرب پاتاگونیا بیشتر در قسمت شیلی بودم تا اینکه به اوشوایا رسیدم، ولی در این قسمت در قسمت شرق پاتاگونیا در حقیقت بیشتر بیابان هست. مسیری صاف با طبیعتی خشک و بادهای بسیار شدید. شب اول رو در شهری به نام ریو گایگوس موندم و فردای اون روز به راهم ادامه دادم. تمام روز رو توی جاده بودم، جاده‌ای مستقیم با طبیعتی خشک و بادهای بسیار شدید و گهگاهی هم ماشین‌هایی رو می‌دیدم که از روبرو می‌اومدند و رد می‌شدند. طرفای عصر بود که به نزدیکی شهری به نام کومودورو ریباداویا رسیدم و در کنار جاده در ساحل با یک گله شیر دریایی مواجه شدم که در ساحل لمیده بودند و انگار که آفتاب می‌گرفتند.
شیرهای دریایی آمریکای جنوبی عمدتاً در سواحل اقیانوس اطلس و اقیانوس آرام زندگی میکنن و تعدادشون به حدود 260,000 عدد میرسه. جفتگیری بین ماه‌های دسامبر و فوریه اتفاق میفته و نرها برای خودشون یک حرمسرا درست میکنن که گاهی تعداد ماده‌های حرمسرای یک شیر دریایی نر به 18 عدد هم میرسه. بعد از تماشای گله شیرهای دریایی و نرهای حشری و حرمسراشون به راه هم ادامه دادن و شب رو در شهر کومودورو ریواداویا اتراق کردن و فردای اون روز دوباره رفتن توی جاده. از شهر کومودورو دارم میام بیرون و طبیعتا دارم میرم به سمت شمال و امروز راه طولانی خواهم داشت دوباره و یه قسمتی چون فکر کنم خاکی خواهم داشت به خاطر اینکه از جاده اصلی جاده شماره 3 روتا ترس میام بیرون و میرم به سمت اقیانوس. جایی هست که بشه حیات وحش و مخصوصا پنگوئن ها رو نگاه کرد. در 380 کیلومتری شمال شهر کومودورو ریواداویا نزدیک اقیانوس اطلس محلی وجود داشت که پنگوئن‌های پاتاگونیایی در اونجا زندگی میکنن. از قبل در موردشون خونده بودم و دوست داشتم که به اونجا برم و پنگوئن‌ها رو از نزدیک تماشا کنم. البته باید از جاده اصلی خارج و به سمت شرق و اقیانوس اطلس میرفتم. هفته بعد یه نگاه بکنم ببینم مثلا میرسم اونجا با بنزین یا نه. 60 تا باید برم. فکر کنم کجا باید برگردم. اگه همینجا باید برگردم ببینم چقدر راه دارم. دیگه 60 تا یعنی از اینجا یعنی 120 تا 170 تا 170 107 مصرف کنه 14 تا اوه نمیرسم. فکر میکنم برسه بنزینم، شاید برسه شاید هم نرسه، ولی حیفم میاد نرم اینجا رو نبینم. و دیگه چقدر محل هست که بتونم برم پنگوئن ها رو نگاه بکنم. حالا امیدوارم باشد، ولی این ریسک رو میکنم میرم و امیدوارم که بنزینم برسه. اگرم نرسه دیگه باید بایستم کنار جاده گدایی بنزین بکنم دیگه. بریم ببینید چی میشه. البته اینجا زده با این سرعت و با این دنده برم 137 مصرف میکنه. خب منم همینجوری میرم، نه عجله ای دارم نه چیزی، به خاطر اینکه دیدن اینجا برام مهمه. حدود 20 کیلومتر که رفتم به جاده خاکی رسیدم. وای که چه حالی میده رانندگی تو این جاده های خاکی. اومدیم به جاده خاکی ولی خب دیگه باید آروم رفت دیگه. آروم رفت، خیلی آروم هم خوب نیست تو این جاده خاکی. البته چیز دیگه ای نمونده فکر کنم. یه لحظه گود شد. اینجا گوده اینجا گوده اینجا گوده اینجا گوده اینجا گوده. دیگه اینجا خیلی نباید تکل بنزینه کرد، بیشتر باید تکل باشم که نخورم زمین. گود میشه صفر میشه شد میشه صفر میشه شد میشه. یکم خطری و لغزنده است. جادهش خیلی لغزنده است، خیلی لغزنده است. Hola. Así. Tombo. داریم اینجا.
پونتا تومبو اسم این محله. چه بادی هم میاد. بریم ببینیم چی میبینیم اینجا. بلیتیه، باید بلیت خرید توی بر بیا. بلیت داره، دستشویی داره، رستوران داره، یه مرکز هم اینجا دارن. Hola. Ingresa caminando por acá, van a sacar los tickets. ¿Sí? Saca el ticket, vuelve a la motocicleta, llega abajo, gira a mano izquierda, 1 kilómetro más. در قسمتی که میبایست بلیت بخرم، علاوه بر بلیت فروشی و دستشویی، یک موزه و نمایشگاه هم وجود داشت که در مورد حیات وحش این منطقه بود. یک دوری در موزه و نمایشگاه زدم و کمی در مورد پنگوئن‌های این منطقه یاد گرفتم و سپس رفتم به سمت محل تجمع و زندگی پنگوئن‌ها. خب اومدیم تو این محوطه و باد شدیدی هم میاد. حالا میکروفون زدم، از این بادگیرم داره، امیدوارم که صدای بادو بگیره چون واقعا باد شدید هستش. چیزی حدود 1.5 کیلومتر رفت، 1.5 کیلومتر برگشت که کل این مسیر رو بشه دید. و اولش هم دم در توضیح داد که به حیوانات و حیات وحش و طبیعت احترام بذارین، نمیدونم سیگار نکشید، اگر پنگوئن‌ها اومدن نزدیک 2 متر بیشتر نزدیک نشین و خلاصه از اینجور حرفا. حالا برم ببینم که این پنگوئن‌ها چی هن که اینقدر داستان داشتیم امروز و بدون شک ارزشش رو داره. با هم دیگه میریم به سمت پنگوئن‌ها. همین اول یک پنگوئن اومده خوش آمدگویی بکنه، داره اینجا راه میره میاد نزدیک. این داره همینجوری میاد ریلکس و میدونه که هیچ کس هم کارش نداره. اونایی که دارن میان کف کردن، یعنی چیه، داره رو پله خیلی مؤدب میاد به سمت پایین. با این وضعیتی که این اولین پنگوئن باهاش مواجه شدن، فکر کنم باید خیلی حواسم باشه یه موقع نرن زیر پا، خیلی ریلکس میان سمت آدما و طبیعی هم هست دیگه، حیونا هم بالاخره میدونن بهشون کار نداشته کسی تا الان، نه سنگی زده نه خفتشون کرده گرفتتشون بردتشون، در همین ریلکسن میان سمت آدما و خیلی آرومن. من یادمه که تو ایران هیچ موقع کلاغ ندیده بودم که 5 متری نزدیکتر نشسته باشه، همیشه قبل از 5 متری میپرید میرفت. اگر خاطرتون باشه گفتم که فرناندو د ماگالانس اولین اروپایی بود که از تنگه‌ای که امروزه به اسم این شخص است عبور کرد. تنگه ماگالان یا به قول ما فارسی زبون‌ها تنگه ماژلان. اسم این آقای ماگالان هم بر روی این نوع از پنگوئن‌های جنوب قاره آمریکا هم هست، پنگوئن‌هایی به نام ماگالانیکوس. اینو پنگوئن از سواحل اقیانوس اطلس در برزیل در شرق آمریکای جنوبی و جنوب آمریکای جنوبی تا سواحل غربی آمریکای جنوبی در سواحل اقیانوس آرام زندگی میکنن. این پنگوئن‌ها جمعیتشون به بیش از 950,000 جفت میرسه. بین 70 تا 76 سانتی متر قدشون و 4 تا 6 کیلو هم وزنشون هست. این پنگوئن‌ها در خشکی زیر بوته ها لونه درست میکنن و تخم گذاری میکنن. هم ماده ها و هم نرها بر روی تخم ها میشینن و حدود 40 روز طول میکشه تا که جوجه از تخم بیاد بیرون. پنگوئن‌ها همچنین غواصان ماهری هم هستن. بازدید کننده از طریق یک گذرگاه چوبی بسیار تر و تمیز و مرتب هدایت میشه به اینجا لب دریا و اینجا هم یک محل درست کردن که از اینجا میشه همین نمای بسیار زیبا رو بهتر دید، لذت برد و همین که پنگوئن هایی که در ساحل خوابیدن دارن حال میکنن رو نگاه کرد و کماکان میگم اصلا انتظار چنین مکانی رو نداشتم که اینقدر مرتب و تمیز درست کرده باشنش
و همین که گردشگر میتونه نگاه بکنه اینجا لذت ببره و همین که از طریق این نگهبانایی که گذاشتن اینجا، قانونایی که اینجا گذاشتن، در حقیقت محیط زیست و حیات وحش هم ازش محافظت میشه و این بسیار عالی هستش. و اینجا تقریبا آخر خط هستش و از این بالا میشه یکم نگاه کرد به این مناظر بسیار زیبا، اقیانوس اطلس با موجهایی که خیلی هم بلند نیستن برای اقیانوس اطلس. من همیشه تصورم برای این بود که پنگوئن‌ها توی آب و یا حداقل لب آب زندگی میکنن. البته خب طبیعتا نوعای مختلف دارن، من در مورد پنگوئن‌ها هیچ اطلاعاتی نداشتم ولی خب این مدل پنگوئن، این نوع پنگوئن اینجا میشه دید که اگر اینجا هم نگاه بکنین زیر این بوته‌ها رو کندن و در حقیقت لونه درست کردن برای خودشون. عده‌ای لب آب هستن و عده‌ای هم اینجا به این صورت لم دادن و زیر این بوته‌ها و ظاهرا زیر این بوته‌ها زندگی میکنن. واقعا جالبه. من همیشه تو ویدیوام گفتم کاش خوب بود بورم میشد منتقل کرد، ولی اگه خیلی کنجکاویم بدونین که چه بویی میده، بوی خرگوش میدن. همچنین میشه در حقیقت مثل خرگوش و گوسفندم دید که مدفوعشون در حقیقت به همون شکل هستش. دیگه حالا خیلی وارد جزئیات این داستان نمیشه. میبایست همین مسیر رو به سمت جاده اصلی برمیگشتم. جاده خاکی و بسیار لغزنده که رانندگی بر روی اون بسیار لذت بخش بود. البته میبایست حواسم به بنزین هم میبود. رفتم به سمت شهری به نام پورتو مادرین. شاید بعضی از خودتون یا حتی از من پرسیدین که چرا از فضای شهر نشون نمیدم. باید بگم که این شهرهای کوچیک و روستاهای این منطقه، یعنی منطقه پاتاگونیا، به نظر من تشکیل شده از چند خیابون و چندین ساختمون مسکونی بدون هیچ مکان دیدنی و از همه مهمتر بدون هیچ پیشینه تاریخی و فرهنگی. و به همین دلیل این قبیل مکانها حداقل برای من هیچ جاذبه‌ای نداره که بخوام برم توی این شهر و وقتم رو صرف موندن در اونجا بکنم، چه برسه که ازشون فیلم برداری کنم. به همین دلیل فقط بسنده میکنم به موندن و اتراق کردن در یک هتل و یا مسافرخونه و فردای اون روز هم به راهم ادامه میدم. باید دوباره به این نکته اشاره بکنم که پاتاگونیا منطقه شهرگردی و دیدن فرهنگ ها نیست. پاتاگونیا منطقه دیدن طبیعت و حیات وحش هستش و به همین دلیل هم من در اینجا سفر میکنم. حوالی عصر بود که به شهر کوچیک پورتو مادرین رسیدم. شب رو در اونجا اتراق کردم و فردای اون روز رفتم به سمت شبه جزیره‌ای در شرق این شهر، دوباره برای دیدن حیات وحش. دارم میرم یک مسیری امروز بنزین هم وجود نداره تو منطقه و بعد چیزی حدود فکر میکنم 400 کیلومتر یا بیشتر برم. به همین دلیل یک دبه بنزین گرفتم که همراه خودم ببرم و بنزین داشته باشم. میریم به سمت شبه جزیره بالدز که یکی از محل‌های هست برای دیدن حیات وحش در اینجا، برای دیدن اورکا، پنگوئن، شیر دریایی، فوک، فیل دریایی، وال و البته حیات وحش. دیدن حیات وحش همیشه باید خوش شانس بود که بشه اونا رو دید، اینطور نیست که همیشه باشد. ولی خب طبیعتا یه سری از فصلهای سال هستش امکان بیشتری هست برای دیدن اونها که الان یکی از اون فصلها هستش که احتمالش زیاد هست برای دیدن این حیوانات. حدود 100 کیلومتر رفتم که به جاده خاکی رسیدم و تقریبا همونقدر هم تا کالتا بالدز راه داشتم. دوباره جاده خاکی و لغزنده و دقیقاً مثل همون جاده‌ای که برای دیدن پنگوئن‌ها رفته بودم. در حین رانندگی چندین ماشین هم ازم سبقت گرفتند و رفتند. چند ماشین سواری و چند تا هم ون که پر بود از گردشگر.
همه میرفتن به امید دیدن حیات وحش. بالاخره بعد از چند ساعت رانندگی رسیدم به کالتا بالدز. اینجا محلی هستش که هم دستشویی داره، رستوران داره و همچنین یک میرادور، جایی که میشه در حقیقت دریا رو نگاه کرد و حیات وحش رو. البته حیات وحش فقط عده‌ای از این، یعنی تعدادی از این فیلای دریایی روی ساحل خوابیدن و اینجا یکی از مکانهایی که معمولاً اورکا میاد برای شکارشون و اینجا شکار میکنه و دیگه حالا معلوم نیست بیاد نیاد. فعلا یکم وای میسم نگاه میکنم، امیدوارم که خوش شانس باشم و اورکا رو ببینم که میان به سمت ساحل برای شکار کردن فیل‌های دریایی. یک مسیر پیاده روی هم هست که یه مسیری رو میرم که ببینم که چه خبره. احتمالاً پنگوئن در بین راه خواهم دید. اینجا هم تقریبا آخر این مسیر هست که دیگه از این بیشتر نمیشه رفت، بسته است و خبری از حیات وحش و اورکا و حیوانات دیگه نیست، ولی خب منظره بسیار زیباییه و از این بالا میشه کلی نگاه کرد و لذت برد. و داشتم فکر میکردم که قبل از اینکه به اینجا بیام چند روز قبلش همین کنار جاده به طور اتفاقی کلی شیر دریایی دیدم و اونا تعدادشون بیشتر بود و نزدیکتر رفتم تا اینجا. ولی خب دیگه اینجا یه محلی حفاظت شده و با حصار طبق معمول و البته این حصار قابل درک هستش، ولی واقعا زیباست. اقیانوس اطلس و واقعا زیبا و بک هستش، عالیه، حتی بدون اورکا و فیل و شیر دریایی. کالتا بالدز رو ترک کردم و رفتم به سمت جاده اصلی، جاده شماره 3 یا روتا ترس و طبیعتاً به سمت شمال و بوئنوس آیرس. هنوز تا بوئنوس آیرس راه زیادی داشتم، حدود 1300 کیلومتر راه داشتم. هرچی به بوئنوس آیرس نزدیکتر می شدم آب و هوا و طبیعت هم تغییر می کرد. اطراف جاده سرسبز شده بودند و گله های گاو رو می شد دید که در این چراگاه های سرسبز می چریدند. معلومه که چرا گوشت و استیک آرژانتینی اینقدر خوب هستش. یکی از صادرات اصلی آرژانتین گوشت هست و این کشور در مقام 10 کشور اول تولید کننده و صادر کننده گوشت قرار داره. شاید بی ربط باشه، شاید هم بی ربط نباشه، ولی دونستنش خالی از لطف نیست. وقتی داشتم در مورد این آمار و ارقام میخوندم دیدم که کشوری که گاو در اون مقدس هست و خوردن گوشتش هم حرام و ممنوع هست از آرژانتین بیشتر گوشت گاو تولید و صادر میکنه. درست حد زدین. هند هم از آرژانتین بیشتر گوشت تولید میکنه و هم بیشتر گوشت صادر میکنه. در این مدت از افراد مختلفی مخصوصا موتورسوارهای آرژانتینی شنیدم که حومه بوئنوس آیرس بسیار خطرناکه و اگر در زمان و مکان نامناسبی باشم احتمال اینکه مسلحانه به هم حمله کنند و موتور و وسایلم رو ببرن خیلی زیاده. واسه همین تصمیم گرفتم که حدود 100 کیلومتر مونده به بوئنوس آیرس جایی بمونم و اتراق کنم و فردای اون روز حدود 8 و 9 صبح حرکت بکنم تا اینکه حوالی صبح و قبل از ظهر، قبل از اینکه شلوغ بشه وارد شهر بشم تا خطر کمتر باشه. 100 کیلومتر مونده به بوئنوس آیرس در یک دهکده توقف کردم. Hola, ¿cómo estás? Una pregunta.
¿Y cómo es la ruta a Buenos Aires? ¿Ahora es peligroso o no? ¿No? Porque mucha gente me dijeron que hay criminales que roban antes de Buenos Aires. ¿Hasta qué parte tiene que ir? ¿Mm? ¿Hasta qué parte va? ¿Hasta qué? ¿Dentro de Buenos Aires? ¿O es mejor ir mañana por la mañana? No. No es tan complicado. Bueno, muy bien, gracias. De nada. Hasta luego. این که میگه خبری نیست میتونی بری، ولی خب من حالا برای اطمینان وای میستم. احتمالا امشب اینجا وای میستم چون تصمیم گرفتم که طول روز صبح در حقیقت وارد بوئنوس آیرس بشم. حالا این پلیس میگه ولی خب نمیدونم دیگه. البته خب حرف اینم ملاک هست، ولی تا بوئنوس آیرس 100 کیلومتر دیگه راه هست. خب طبیعتا اینجا رو میگه خبری نیست، ولی چیزی که من شنیدم همین قبل از اینکه وارد شهر بشی ظاهرا باید از یه مناطقی رد شد که خیلی هم امن نیست. و حالا من ترجیح میدم که اگر شد حالا امشب وای میستم ببینیم چجوریه دیگه. حالا یه موقع هم بیان خف بکنن، امیدوارم بتونم فیلم بگیرم با همین دوربین که حداقل داشته باشم، چون فکر کنم صحنه‌های باحالی بشه. حالا دریم و در نریم و نمیدونم خف کنن و خف نکنن و اینا. فقط امیدوارم که این دوربینی که رو کلاه هست رو بتونم نگه دارم. حالا موتور اینا رو بردن ولی این حداقل باشه. چه جای باحالیه. حتی من قبل اینکه بیایم اینجا من دوربینا رو برداشتم، گفتم بالاخره نباشه روی موتور، خیلی جلب توجه نکنه. یه جایی رو دیده بودم یه هتلی چیزی همینجا باید باشه، فکر میکنم این باشه. فکر میکنم اینه یا این نیست. فکر کنم بدین تو همینه. چه جایی هم هست، هیچی هم نیست. استخر هیچ کس هم نیست. Hola. ¿Está abierto aquí o no? ¿Sí? ¿Hay habitación? چه جای ردیفیه. شاید استخر خیلی توپه. اینجا هم تنهایی نباید اومد، همین که یک شب نباید موند. Bueno, no importa, poné tu DNI y la patente de la moto, que la patente de la moto es porque se queda el sereno a partir de las 10 y él va a recorrer si están todos para poder cerrar la puerta. صبح بخیر. دارم حرکت میکنم میرم به سمت بوئنوس آیرس و ساعت 7:30 صبح هم هست و بریم ببینیم چی میشه دیگه. احتمالا ساعت حدود 9 شاید برسم به داخل شهر. ساعت 8 فکر میکنم، چون 100 کیلومتر بیشتر نیست. البته نمیدونم ترافیک چقدر هست نیست، اصلا داستان چجوریه. و دوربینا هم که برداشتم از روی موتور، هم جلو هم عقب، تا اینکه جلب توجه نکنه برای برادران خلافکار. و ببینیم این خطری که میگن چطوری هست و امیدوارم که
به پستش نخورم. حدود ساعت 8 صبح بود که به سمت بوینس آیرس حرکت کردم. خیلی کنجکاو بودم و هیجان داشتم که چی در مسیر پیش خواهد اومد. شب قبل تا صبح بارون بارید و امروز همه جا خیس هستش ولی آسمون آبی است. جاده خلوت بود و ماشین‌های کمی توی جاده بودن. بعد از حدود 25 کیلومتر رانندگی رسیدم به یک عوارضی. Hola. Gracias. موتورم که مجانیه. هرچی به بوینس آیرس نزدیک می شدم به تعداد ماشین ها هم اضافه می شد. چند تا عوارضی دیگه هم رد کردم و افتادم توی کمربندی بوینس آیرس و بعد از مدتی وارد شهر شدم. خب ظاهرا وارد بوینس آیرس شدیم. از اتوبانم که اومدیم بیرون و توی شهر و یکی که اهل بوینس آیرس بود توی اون تو واتساپ گروپ نوشته بود که چراغ قرمز اصلا وای نستا گازشو بگی برو تو آینه هم چک بکن کی پشتته که یه موقع مشکل ساز نشه. بنابراین منم ترجیح میدم که شاید پلیس بگیره جریمه بکنه که از چراغ قرمز رد شدی تا اینکه یه موقع یکی پشت چراغ قرمز بخواد خفتگیری بکنه. ولی همین میریم دیگه تا جایی که بشه ادامه میدم میرم و اینجا دیگه مشقته دیگه. یکم اطراف شهرم هست، حال و هوا مشقته که یه جورایی حالا به قول معروف پایین شهر یا هرچی هست جایی که بعد چراغ قرمز رو رد کرد. البته بعد حواسم هم بود یه موقع به فنا نرم. یه موقع البته پلیس هم میشه حضورش دید توی شهر. در مغازه ها هم سیکوریتی وایساده. خب این نشون میده که ناامنه دیگه در مغازه با باتون وایسی. Hola, buenos días. از بوینس آیرس پایتخت کشور آرژانتین. معمولاً هر کسی اکثراً با شنیدن اسم بوینس آیرس و مخصوصاً کشور آرژانتین یاد فوتبال میفته که خیلی بی ربط هم نیست و واقعاً هم همینطور هست. مارادونا و الان هم مسی و کسایی هم که اهل شکم هستن یاد استیک میفتن، استیک آرژانتینی. و اتفاقا قبل از اینکه بیام به سمت بوینس آیرس کلی استیک متحرک هم در کنار جاده بود که در چراگاه‌های سرسبز و بسیار زیبا میچریدن و کسانی هم که اهل هنر و رقص هستن یاد تانگو آرژانتینی میفتن. امروز رو در بوینس آیرس با هم دیگه قدم میزنیم، میچرخیم ببینیم که با چی برخورد میکنیم، حال و هوای شهر به چه صورت هستش و در همین حین هم سعی میکنم که کمی توضیح بدم در مورد این شهر بسیار زیبا با تاریخ بسیار جالب و شنیدنی. بد نیست بدونین که معنی بوینس آیرس یعنی هوای خوب، وزش باد مطبوع و باد مناسب و دلپذیر. سفر امروز رو در حقیقت از محلی شروع میکنم به نام سانتلمو و دلیل اینکه از اینجا شروع میکنم بغیر از اینکه ایر بی ام بی که گرفتم در اینجا هست، علتش این هستش که اصلا بوینس آیرس از اینجا شروع شده. اینجا قدیمی ترین محله بوینس آیرس هستش. بذارین
یک خط تاریخی رو بگیریم بریم جلو که هم در مورد این شهر بهتر متوجه بشیم و هم این که قدم به قدم شهر رو طی بکنیم، تاریخ رو طی بکنیم و اینجوری درکمون از بوئنوس آیرس و آرژانتین و تاریخ آرژانتین و فرهنگ آرژانتین هم بهتر میشه. بریم به اوایل قرن 16 میلادی، یعنی در سال 1516 میلادی برای اولین بار بود که دریانوردی به نام خوان دیاز کولی میاد به این منطقه، میرسه به اینجا و تقریبا میشه گفتش که اولین اروپایی بوده که وارد این منطقه میشه. میان اینجا و اینجا در حقیقت میمونن، کمپ میکنن، اینجا شروع میکنن به ساختن، ولی متاسفانه بعد از چند وقت که اینجا بودن این بومیای اینجا بهشون حمله میکنن و بومیای اینجا بهشون حمله میکنن و اینا هم فرار میکنن میرن. این آقای سولیس هم کشته میشه و میرن تا سال 1536، یعنی 20 سال بعد دوباره برمیگردن. اون موقع یک بابایی میاد به نام پدرو مندوزا میاد اینجا و دیگه اومدن که بمونن و موندن. میان اینجا و در حقیقت از همین جایی که الان من هستم، همین محله سانتلمو، شروع میکنن به ساختن و موندگار شدن. این آقای مندوزا هم خب خیلی معروف هستش، در حقیقت بنیانگذار بوئنوس آیرس هست و شهر مندوزا در آرژانتین هم به نام همین آقا هستش. خلاصه آقای مندوزا اومد اینجا و اینجا موندن، شروع کردن به ساخت و ساز و اینجا شد اولین محلی که در حقیقت اروپایی‌ها و اسپانیایی‌ها به اینجا اومدن. اینجا هم نگاه کنید مسی رو میشه دید و همه چیز اینجا فوتباله، یعنی کلی اینجا میشه فوتبال دید. بولیز و عکس مارادونا و شال مارادونا و کلا اینم که پرچم بوکا جونیورز هست، تیم فوتبالی که مارادونا بازی میکرده توش. و خلاصه این محله رو میسازن و این محله بسیار زیبا هستش، معماری دوران استعماری رو داره و این مدل معماری، این مدل بالکن، این مدل رنگ و خب طبیعتا در طی این مدت‌ها خیلی تغییر پیدا کرده، ولی در این محل میشه بیشترین معماری کلونیال یا استعماری رو دید. خب طبیعتا وقتی که اون آقای پدرو مندوزا اومده اینجا، خب اینجا رو اینجوری نساختن، مکان‌های ساده‌ای رو اینجا ساختن، چادر زده بودن اول و بعد شروع کردن به ساخت و ساز، تا اینکه کمتر از 40 سال بعدش یه شخصی میاد به نام خوان د گارای میاد اینجا و اساسی یک پلن میده برای شهرسازی اینجا، یه پلن خیلی مدرن که مخصوص همین دوران هم بوده، شبکه‌ای شکل و چهارخونه‌ای شکل، مهندسی عبور حساب کتاب درست درمون یه پلن میدن و شروع میکنن اونو به ساختن و اون پلن تا الان تا برجا هستش. چیزی که خیلی جلب توجه میکنه در شهر بوئنوس آیرس پهن بودن خیابون‌ها هستش، خیابون‌های عریض که بعد از طراحی محله سانتلمو بعداً اومدن در قرن 19 میلادی این کار رو انجام دادن و حالا به اونم خواهیم رسید. چندین ساختمون منحصر به فرد در بوئنوس آیرس قرار داره که خیلی جالب هستن، مثلا یکی از قدیمی ترین بارها، کافه های اینجا و همچنین قدیمی ترین داروخونه این شهر، یعنی این داروخونه‌ای که سر نبش هستش، این ساختمون که برمیگرده به 1895 میلادی و اولین داروخونه بوده و زمانی مهمترین و بزرگترین داروخونه در آمریکای جنوبی بوده و میگن که اولین پنبه هم این فروخته و کماکان پنبه هم به همین نام که از اون زمان بوده اینجا به فروش میره. حالا داروخونه هم هستش هنوزا، نمیدونم مثلا بشه توش فیلم گرفت نگرفت چجوریه، با هم یه سر میریم تو، شاید بشه یه کارایی شد. ببینم مثلا این پنبه رو داره.
Hola, una pregunta. ¿Puedo grabar poco aquí? Sí. Bueno, gracias. اون پنبه‌ای که اینجا میفروختن الان وجود نداره. من اشتباه خونده بودم ولی اولین پنبه در حقیقت اینجا فروخته. مهمترین و قدیمی‌ترین داروخونه در آمریکای لاتین، آمریکای جنوبی. واقعا زیباست. نگاه بکنید این سقفو. و واقعا زیباست. واقعا یک اثر هنریه. یعنی میای داروهاتو میگیری، یک سری هم به یک موزه میزنی با نقاشی‌های بسیار زیبا از این نقاش ایتالیایی. و یه چیز خیلی خوشایند و خوب و باحال در آرژانتین، حداقل در بوئنوس آیرس، آدم‌های اینجا هستش. برخورد خوبی داشتن تا الان. یعنی یک نفر من ندیدم که برخورد بدی داشته باشه، بد برخورد کرده باشه. همه با لبخند، همه با خوشرویی و کمک میکنن. و تقریبا هر جا هم خواستم فیلم بگیرم استقبال کردن، هم موافقت کردن و استقبالم کردن و خیلی این واقعا جالب هستش. و گفتم که اینو در مورد مردمان بوئنوس آیرس هم بگم که چه جور آدمایی هستن. اینجا همین معروفترین و مهمترین مکان در شهر بوئنوس آیرس هست، پلازا د مایو، یعنی میدان ماه می، که از همون 1580 موقعی که آقای گارای اومد این پلن رو داد، پلن منطقه سان تلمو رو که داد، یعنی این خیابون رو شما مستقیم برین میخوریم به سان تلمو. این پلن رو که داد یکم کشید به سمت شمال با مرکزیت و محوریت این مکان که بعدها اسمش شد پلازا د مایو. حالا چرا شد اسمش پلازا د مایو اینم تعریف میکنم. و پلن رو اینجا دادن، اینجا مرکز شد و بعد در سال 1879 اومدن این ساختمون رو ساختن. این ساختمون قرمز رنگ که شد مقر دولت، مقر رئیس جمهور، دفتر کار رئیس جمهور، که کلی اتفاقات هم در طی تاریخ به خودش دیده. و جالب اینجاست این قرمز بودن، این بهش میگن روزادا، اسم این ساختمون هست روزادا و یعنی قرمز. به این دلیل هست این قرمزه، به خاطر اینکه موقعی که اینو ساختن برای رنگ کردن نمای این ساختمون اومدن رنگو با خون گاو مخلوط کردن و به همین دلیل رنگ این حدود تقریبا میشه گفتش نارنجی که نه قرمز مانند هست و بهش هم میگن کاسر روزادا، یعنی خانه سرخ. خب حالا اون خط تاریخی رو نخواهیم گم بکنیم. به این صورت هستش که آقای گارای اومد این پلن رو داد، این جا هم براش مشخص کرد، یک قلعه هم اینجا ساخت و اسمش هنوز پلازا د مایو نبود. و بعد آرژانتین شروع کرد به رشد. بوئنوس آیرس شروع کرد به رشد. کلی مهاجر و کسان دیگه اومدن اینجا و در حقیقت اینجا رشد پیدا کرد، به طوری که مثلا در سال 1778 جمعیت بوئنوس آیرس رسیده بود به 32,000 نفر و مثلا یک قرن بعدش شده بود 178,000 نفر و اوایل قرن 20 بوئنوس آیرس یکی از بزرگترین شهرها بود که بیشترین تعداد مهاجر رو داشت. همینطور می اومدن مهاجرین، مخصوصا خیلی ها از ایتالیا می اومدن، به طوری که میگن نزدیک به 40% جمعیت بوئنوس آیرس ایتالیایی اصل هستن. و خب شهر بزرگ شد و خب دوران استعمار بود، دورانی که امپراتوری اسپانیا اینجا قدرت داشت، همه چی تحت نظر اونا بود. و خب چرا اینقدر آدم می اومد اینجا؟ خب به چندین دلیل. سرزمین جدیدی بوده، خیلی‌ها بعد این باور بودن که اینجا نقره داره، طلا داره، میومدن اینجا
و اصلا اسم آرژانتین از کلمه لاتین میاد به معنی نقره، به خاطر اینکه خیلی فکر می‌کردن که در اینجا پر هست از نقره. البته بوده، حالا چقدر زیاده کم نمیدونم، کار نداریم. خیلی‌ها میومدن به دلایل اقتصادی میومدن سرزمین جدید، شانس‌های جدید، که اینجا سرزمین جدیدی بود، آزادی سیاسی بود، آزادی اجتماعی بود، آزادی عقیده بود اینجا. و خیلی از نخبگان از اروپا اومدن اینجا، خیلی از معماران اومدن اینجا که در ساختن شهر سهیم بودن و خیلی تأثیرات مثبتی داشتن و اومدن اینجا. فضا کم کم فضای بازی بود، فضای روشنفکری بود، تا اینکه مردمان بوئنوس آیرس شروع کردن به فعالیت‌های سیاسی و اعلام استقلال کردن. و در سال 1810 در این میدان اعلام استقلال کردن و گفتن که دیگه ما نمیخوایم زیر نظر امپراتوری اسپانیا باشیم. و در 25 ماه می 1810 میلادی اعلام استقلال کردن و بوئنوس آیرس جدا شد از امپراتوری اسپانیا. به همین دلیل اسم این میدان رو گذاشتن میدان ماه می، پلازا د مایو، یا به قول خود آرژانتینیا پلازا د مایو. تلفظ و لهجه آرژانتینیا کاملا متفاوت و خاص هستش از بقیه لهجه، از خود اسپانیایی کاملا جدا هستش و یکی از دلایل اصلیش هم تاثیر همین ایتالیایی‌ها بوده. خیلی با آوا و وزن صحبت میکنن، خیلی دی دلده اینجوری صحبت میکنن. خلاصه آرژانتین وارد یک مرحله دیگه شده بود، شروع کرده بودن به ساخت و ساز. شهرم همینجور بزرگتر میشد، مهاجران زیادی میومدن اینجا و این رشد جمعیت خب جواب نمیداد شهر این همه جمعیت رو داشته باشه. مسائل بهداشتی بود، مسائل خدماتی بود و هی بزرگ شد و اون پلن و اون شهری که آقای گارای ساخته بود در همون سال 1570 ببینید که جواب نمیداد و اونجا هم جمعیت زیاد شده بود و این باعث شد که یک سری بیماری‌ها بیاد. حالا چرا؟ به خاطر اینکه فاضلاب در حقیقت میریختن تو این رودخونه‌ای که از زیر خونه ها رد میشد از طریق لوله های آجری. خب این در نهایت تبدیل به این شد که در سال 1867 وبا اومد و هزاران نفر کشته شدن، هزاران نفر مردن، تلف شدن به خاطر این آشغال و این زباله و این فاضلابی که ریخته میشد توی این آب در اثر آب آلوده. و چند سال بعدش هم در سال 1871 تب زرد اومد و دیگه زد داغون کرد شهر رو و خیلی اصلا از محله سان تلمو رفتن به سمت شمال و اصلا ترک کردن اونجا رو. اصلا وضعیت خیلی ناجوری بود. موقعی که همچین داستانی پیش اومد، همچین اپیدمی اینجا اومد، خب خیلی باید شد اینا به فکر برن که ما باید یه راه حلی پیدا بکنیم برای این شهر، به خاطر اینکه خب این همه مهاجر داره میاد و شهرم پاسخگو نیست، جوابگو نیستش. در حقیقت اینا شروع کردن به مدرنیزه کردن بوئنوس آیرس. در سال 1880 تصمیم قطعی گرفته شد از طرف دولت و شروع کردن به مدرنیزه کردن، ساخت خیابون‌های پهن و ساختمان‌های بزرگ و یک سیستم شهرسازی بر اساس اصول مهندسی و شهرسازی شروع کردن به ساختن بوئنوس آیرس که دیگه دوران مدرنیزه شدنشو از اون موقع شروع کرد. بوئنوس آیرس همینجوری بزرگ شد. مهاجران می اومدن، کلی ساختمان‌های زیادی هم اضافه کردن به شهر بوئنوس آیرس. بزرگتر، زیباتر شد، رشد اقتصادی خوب، تا اینکه رسیدیم به ریاست جمهوری خوان پرون که شاید بشه از خوان پرون به عنوان محبوب ترین شخصیت سیاسی تاریخ آرژانتین نام برد.
خوان پرون، نظامی و سیاستمدار آرژانتینی که علاوه بر اینکه یک بار وزیر کار بود، 3 بار هم رئیس جمهور آرژانتین شد و تا امروز از اون به عنوان محبوب ترین سیاستمدار آرژانتینی یاد میکنن. پرون با اینکه نظامی بود و در سیستمی خدمت میکرد که توسط کودتا به قدرت رسیده بود، ولی افسری بود اهل تفکر و مطالعه، به طوری که در زمینه نظامی چندین تألیفاتی هم از خود به جا گذاشته. پرون از زمانی که وزیر کار بود دست به یک سری از کارها زد که در راستای حمایت از قشر محروم بود. وقتی هم که به عنوان رئیس جمهور انتخاب شد، 2 برنامه اصلی داشت: عدالت اجتماعی و امداد اجتماعی، که این برنامه ها رو هم انجام داد. پرون در جامعه کارگری و قشر محروم و البته نظامیان فرد محبوبی بود. سال 1946 میشه رئیس جمهور آرژانتین تا 1955 که با یک کودتای نظامی برکنار میشه. وقتی ما از خوان پرون صحبت میکنیم نمیتونیم که از همسرش ایوا پرون یاد نکنیم، بانوی اول آرژانتین و محبوب ترین زن در تاریخ این کشور. ماریا ایوا دوراته در سال 1919 در آرژانتین متولد میشه. وقتی که ایوا نوجوان بوده پدرش فوت میکنه و به دلیل مشکلات اقتصادی مجبور میشه که به مادرش به بوئنوس آیرس مهاجرت بکنه. ایوا که از دوران نوجوانی به هنر علاقه‌مند بوده، بعد از مهاجرت به بوئنوس آیرس به یک گروه تئاتر میپیونده و کار میکنه و بعد از چند وقت هم این کار رو به صورت حرفه‌ای ادامه میده. بعد از اون وارد دنیای سینما و رادیو میشه و میشه مجری یک برنامه رادیویی بسیار معروف در بوئنوس آیرس. سال 1944 ایوا با خوان پرون آشنا میشه. اون زمان ایوا 24 سال و خوان پرون 48 سال سن داشتن. بعد از مدتی رابطه عشق و عاشقی با هم ازدواج میکنن. اون زمان خوان پرون وزیر کار بوده و بسیار هم در نزد مردم محبوب. بعد از چند وقت خوان پرون رئیس جمهور میشه و ایوا هم میشه بانوی اول آرژانتین و فعالیت‌های مدنیش رو جدی‌تر دنبال میکنه. به همت ایوا پرون زنان در آرژانتین حق رأی به دست آوردن. بنیاد خیریه ایوا پرون رو تأسیس کرد که به خانواده‌های کم بضاعت کمک میکرد. چندین بیمارستان ساخت. دانشکده پرستاری رو تأسیس کرد. شهر دانشجویی در بوئنوس آیرس رو ساخت برای دانشجویانی که از شهرها و روستاهای دیگه به بوئنوس آیرس می اومدن و توان مالی کافی نداشتن برای زندگی در بوئنوس آیرس. خلاصه ایوا کلی کار کرد در راستای حمایت از قشر محروم و کم درآمد، مخصوصاً زنان. و این کارها ایوا رو تبدیل کرد به محبوب ترین زن در تاریخ آرژانتین. البته در اون زمان در اوج محبوبیت ایوا پرون انتقاداتی هم به او و همسرش بود. میگفتن که ایوا و خوان پرون به نازیهای فراری کمک میکنند و به اونها مکانهای امن میدن و خیلی ها ایوا و خوان پرون رو متهم به همدستی با نازیهای فراری میکردن. یکی از معروفترین نازیها آدولف آیشمن بود که مخفیانه و با هویت جعلی برای سالها در آرژانتین زندگی میکرد که در نهایت توسط موساد شناسایی و به اسرائیل برده شد و در اونجا هم دادگاهی و اعدام شد. اولین و آخرین اعدام در تاریخ اسرائیل تا به امروز. خیلی ها میگفتن که بدون کمک ایوا و خوان پرون غیر ممکن هستش که سران نازی بتونن در اینجا در آرامش و با یک هویت دیگه‌ای زندگی بکنن. هرچه که بود، ایوا پرون خدمات بی‌نظیر و ارزشمندی رو به جامعه آرژانتین ارائه کرد. البته اوضاع همیشه خوب پیش نرفت و ایوا در سن 33 سالگی در اثر سرطان فوت میکنه و آرژانتین در غم و اندوه فرو میره. مراسم خاکسپاری ایوا پرون یکی از بزرگترین خاکسپاری‌های دنیا لقب گرفت. بیش از 3 میلیون نفر در این خاکسپاری شرکت کردند. بعد از مرگ پرون و بعد از چندین سال که خوان پرون توسط یک کودتا از قدرت برکنار میشه، حکومت بعدی از ترس محبوبیت ایوا پرون جسد اون رو از آرژانتین میدزده و میبره به ایتالیا و در مکانی مخفی دفن میکنه، تا اینکه بعد از سالها وقتی که خوان پرون دوباره به قدرت رسید، جسد ایوا پرون رو از ایتالیا به آرژانتین برمیگردونه و در قبرستان معروف ریکولتا به خاک میسپره. خوان پرون که بعد از چندین سال دوباره به قدرت رسیده بود، برای مدت کوتاهی رئیس جمهور میشه و بعد فوت میکنه و بعد از اون همسر سومش ایزابلا رئیس جمهور میشه که اون هم بعد از مدت کوتاهی توسط کودتا برکنار میشه.
بعد از همسر پرون ایزابلا یه کودتای نظامی خیلی ریلکسی انجام میشه و خورخ رافائل ویدلا به قدرت میرسه. ژنرال ارتش بوده، میرسه به قدرت و دوران سیاه آرژانتین شروع میشه که از اون به عنوان سیاه ترین دوران آرژانتین و یکی از سیاه ترین دوران ها در آمریکای لاتین و حتی دنیا نام میبرن. ویدلا که از سال 1976 تا 1981 سر قدرت بوده، در طی این زمان حدود 30,000 نفر کشته و مفقود میشن که از اون به عنوان جنگ کثیف نام میبرن و دوران بسیار تاریکی بوده. به طرز فجیحی میکشتن این مخالفان رو. مخالفان کیا بودن؟ دانشجو بودن، دانش آموز بودن، حتی مثلا دانش آموزای 16 ساله 15 ساله گرفته تا دیگه هر کسی بود و کسانی که چپگرا بودن، فعالیت‌های چپ میکردن یا به هر دلیلی مخالف بودن یا عقیده دیگه‌ای داشتن، کلا همه اینا رو سر به نیست میکردن. حتی میگن که اگر شما تو دفترچه تلفنتون اسم یک نفری که مثلا مخالف این دیکتاتوری بوده تو دفترچه تلفن، شما هم میگرفتن میکشتن. بعد نه که بگیرن اعدام بکنن یا دادگاهی، میدزدیدن. چند هزار نفر فقط از هواپیما پرت شدن پایین، اینا رو میدزدیدن و بهشون دارو میزدن، یکم بیحالشون میکردن و بعد از هواپیما اینا رو پرت میکردن توی اقیانوس که اکثرا هم جسداشون پیدا نشد و کلی بچه دزدی کردن. زنانی که مخالف بودن در زندان بودن یا دستگیر میکردن یا میدزدیدنشون. بچه‌ها اینا رو میدزدیدن و میدادن به کسانی در ارتش که مثلا بچه دار نمیشدن یا بچه میخواستن. چندین هزار بچه در حقیقت از این مادران دزدیده شد و هیچ موقع هم پاسخگو نبودن و هر کسی هم حرفی میزد میگرفتن اعدام میکردن. حساب بکنید از 1976 تا 81 یه چیزی حدود 5 سال شما حساب بکنید 30,000 نفر چه رقم زیادی میشه. یعنی چند نفر در روز شما یک محاسبه بکنید، یه ریاضی جمع و تفریق بکنید، واقعا افتضاح هستش. خلاصه کلی از این خانواده هم بودن که بچهشون صبح رفته بود بیرون، بعد از ظهر برنگشته بود و اینا میگفتن که دولت باید پاسخگو باشه، تا اینکه یک روز در 30 آپریل 1978 چند نفر از مادران این مفقود شدگان میان به همین میدان، میان همینجا در روبروی کاخ ریاست جمهوری، این ساختمون قرمز روسادا، اومدن اینجا و تحصن کردن. فقط نشستن، هیچ کارم نکردن. اون موقع هم حکومت نظامی بود، یعنی مثلا چندین نفر نباید در کنار هم جمع می شدن. اینا در حقیقت این قانون نقض کردن، اومدن اینجا و کاری شد که اینا هر پنجشنبه می اومدن اینجا و در نهایت تبدیل شد به جنبش مادران میدان مایو، مادران روسری سفید، که در حقیقت این روسری سفید اومدن که یک حرکت ابتکاری کردن، اومدن پوشک بچه‌شون رو توی یک تظاهرات کردن به سرشون، پوشک بچه‌شون کردن، پوشک بچه رو کردن که سفید باشه، مشخص باشه و بعد اینا تبدیل شد به روسری‌های سفید و الان هم توی همین پلازا د مایو روی زمین میشه این نماد روسری سفید رو دید که این نماد مربوط به مادران پلازا د مایو هستش. دیر تا دیر اینجا این نماد هست و کماکان اینا میان اینجا جمع میشن. مادرانی که الان حدود 80 سال سن دارن و خیلی هاشون فوت کردن و اون مادرانی که دفعه اول اومدن اینجا تذکر گرفتن، بهشون گفتن که نمیدونم جمع نشین، اینا رو دزدیدن و جسدشون هم پیدا نشد. خلاصه از اون مادران هم اینا نگذشتن، اونا هم کشتن و من هر موقع اسم این مادران رو میشنوم و اتفاقا اینا رو دیدم و که دوباره اومده بودن جمع شده بودن اینجا، به یاد مادران خاوران میفتم و مادران کشته شده های ایران در جمهوری اسلامی.
ولی در نهایت وقتی که آرژانتین در جنگ فالکلند با انگلیس بر سر جزایر فالکلند که انگلیس بریتانیا اونا رو از قرن 19 از فکر میکنم از 1880 خورده اگر اشتباه نکنم اونا رو در اختیار داره، آرژانتین با اینا وارد جنگ شد و بعد باخت، شکست خورد و این شکست باعث شدش که این حکومت نظامی فرو بپاشه، از بین بره و بعد اینا وارد یک دموکراسی شدن و حکومت بعدی شروع کرد به حتی نه همشون، حالا داستان زیاده نمیخوایم وارد جزئیات بشیم. در نهایت این ژنرال ویدلا دادگاهی شد، زندانی شد و بعد این کارلوس منم که رئیس جمهور آرژانتین بود با ایران هم یه سر و سیری داشت اینو آزاد کرد، ولی در نهایت ویدلا زندانی شد، به حبس ابد محکوم شد و در آخرین دادگاهش هم اومد و تمام مسئولیت‌های دوران خودش رو بر عهده گرفت و به حبس ابد محکوم شد و بعدم در زندان مرد. یعنی این مادران دادخواه هرچند که تمام عواملین این جنایت رو نتونستن بیارن به دادگاه، ولی اون اصلیه رو آوردن، اصلیه رو تونستن بیارن اونجا دادخواهی بکنن و بگن که آقا شما باید پاسخگو باشین، برای چی بچهای ما رو دزدیدین، بچهای ما کجاست. جالب اینجاست که ویدلا میگفتش که دنبال بچه‌هاتون نباشین، بچه‌هاتون نه زندن نه مردن، اینا مفقود الاثر شدن. یعنی با چنین وقاحتی اینطوری تنها پاسخی بود که به این مادران داغدار دادش، مادران دادخواه و داغدار. این همین خیابونیه که میگم، خیابون 9 خولیو 1816 که در حقیقت عریض‌ترین خیابون دنیا هستش. 3 کیلومتر طول این خیابون هست و 110 متر عرضشه. 110 متر، یعنی از خیلی از اتوبان ها هم این عریض‌تر هستش و چندین لاین هم هست. نمیدونم دقیقا چقدر، فکر می‌کنم 16 17 تا 16 لاین باشه و به عنوان عریض‌ترین خیابون دنیا شناخته میشه. حالا چرا بهش میگن 9 جولای؟ به خاطر اینکه گفتم 25 می اینا تلاش کردن برای استقلال، ولی چند سال بعد در 9 جولای به استقلال رسیدن. این خیابون اسمش از روز استقلال، 9 جولای 1816. حالا می‌بینیم اون بیشتر می‌بینیم. شونزده تا فکر کنم، 1 و 2 3 4 5 6 7 8 تا خط ماشین هست اینجا، اون وسط 8 تا این وره، 8 تا هم اون وره، وسطش هم خب یک حالت بولوار مانندیه. خیلیه 110 متر. نگاه کنید اینجا 8 ردیف ماشین وایساده. البته 2 خط هم اتوبوس هست. این یک خط، این هم یک خط، اینجا هم یک بولواریه که میشه قدم زد. بعد اون ورم 2 خط اتوبوسه، 8 تا هم اون ور. کلا واقعا عریضه. چیزی که خیلی به چشم میخوره توی بوئنوس آیرس حضور پلیس هستش. مامورای پلیس خیلی جا هستن، هم توی پیاده رو و توی سطح شهر و همچنین با ماشین خیلی دور میزنن به دلیل
ناامن بودن اینجا هستش، ولی خب اینجوری یه حس امنیت میده، برعکس ایران که دیدن پلیس حس ناامنی به آدم دست میده. اینجا کشورهای دیگه، اکثر کشورها حس امنیت به آدم دست میده. هولا خب بالاخره رسیدیم به این طرف خیابون. این 110 متر طی شد و گراسیاس و بریم این ور در عریض‌ترین خیابون دنیا. اینو میگفتم که خیلی پلیس هستش توی سطح شهر، کلی هم با ماشین میچرخن و موتور، پیاده، و علتش هم این هستش که یکم ناامن هستش. البته نه همه جا، ولی کلا همه میگن باید حواس جمع باشه، یکم ناامن هست و به همین دلیل پر هست از پلیس. خیلی هم به من میگن حواست باشه، دوربین دستته، میان و خلاصه خفتگیری میکنن، مثل همین داستانی که گفتن اگه میخوای وارد بوئنوس آیرس بشی نیگرت میدارن، خفت میگیرن و موتور رو برمیدارن میبرن. خوشبختانه تا الان چیز خاصی ندیدم، ولی خب کلا باید احتیاط و رعایت کرد توی این شهرها، مخصوصا شهرهای آمریکای لاتین که خیلی هاشون خطری هستش. توی مرکز شهر خیلی ها رو میشه دید که دارن داد میزنن کامبیو، یعنی اینکه پول عوض میکنن، یورو، دلار یا بقیه ارزهای دیگه، و خب خیلی رایج هست اینجا تعویض یورو و دلار. کلا داستان پول در آرژانتین، پول نقد، یکم داستان برای خارجی ها مخصوصا، به خاطر اینکه اینجا با کارت بانکی نمیشه گرفت، خیلی سخته، و اگرم بانک به شما پول بده درصد خیلی بالایی برمیداره. به همین دلیل بهتره که با پول نقد اینجا عوض کرد. و پول نقدم خب تو خیابون از این دست فروشا به قول معروف یا کسایی که تو خیابون عوض میکنن به صرفه تر هستش، هرچند که بعدا میبرن شما رو به یکی از این دفترها و اونجا عوض میکنید. ولی چیزی که هست، بیشترین بزرگترین اسکناسشون 1000 تایی و 2000 تاییه، یعنی 200 یورو که عوض میکنین یک حجم زیادی از پول میده به آدم. و فکر کنم این داستان برای ایرانی‌ها خیلی آشنا هستش و خارجی‌هایی که به ایران سفر میکنن. الان رفتم عوض کردم 200 یورو و کلی بهم پول نقد دادن و همه رو جاساز کردم تو کاپشن، قلمبه هم زده بیرون. و خلاصه آرژانتین یکی از کشورهایی هست که بالاترین تورم داره، بالاترین نرخ تورم داره تو دنیا، مخصوصا در آمریکای لاتین، و حتی زمانی تا چند وقت پیش نرخ تورم رسیده بوده حدود 280%، که خیلی بالا هستش. البته ونزوئلا بالاترین رو داره فکر میکنن، و اقتصاد خوبی نداره آرژانتین و چندین دهه هست که اینا دارن رنج میبرن از این اقتصاد افتضاح، که در حقیقت علتش هم سیاستمداران فاسد هست. حالا با اومدن رئیس جمهور راستگرا و جدید که بهش میگن ترامپ آرژانتین، خیلی امیدوارن که وضع اقتصادی بهتر بشه. ساختمون رو نگاه کنین، عجب ساختمون زیباییه، واقعا زیباست. این هم از این ساختمونایی هستش که در اوایل قرن 20 اینو درستش کردن، واقعا زیباست. در بوئنوس آیرس که شما قدم میزنین انگار که دارین در مادرید و پاریس قدم میزنین، یه همچین حسی به من میده. لحاظ معماری به نظر من شبیه میکس مادرید و پاریس هستش. اینجا میشه تبلیغ
چی بگم بهش، کارگران جنسی رو دید اونجا، مسائل ترق و تورقی. البته زنگ نزنی حالا شماره رو دیدیم تو فیلم و هستش. معمولا درست کردن با فلایرهای کوچیک چسبوندن به در و دیوار تا اینکه بالاخره برابکس اگه خواستن یه حرکتی انجام بدن. یکم از این حالت شلوغی مرکز شهر اومدم بیرون و دارم میرم به سمت یک محل بسیار جالب. یک کتاب فروشی هست که خیلی باحاله. با هم دیگه میریم اونجا یک سر. امیدوارم باز باشه و بشه همون تو فیلم گرفت. یک کتاب فروشی بسیار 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 جالبی هستش. اینجا یکی از معروفترین کتاب فروشی های دنیا هستش به نام الاتنئو، کتاب فروشی که زمانی سالن اپرا بوده. در سال 1919 اینجا افتتاح شده به عنوان سالن اپرا و چند سال بعدم تو همین ساختمون یکی از معروفترین ایستگاه‌های رادیویی بوده و بعد در نهایت در سال 2000 اینجا تبدیل میشه به کتاب فروشی که در حال حاضر جزو 5 کتاب فروشی برتر دنیا هستش از لحاظ زیبایی و بسیار هم زیبا هستش. کارهای نقاشی رو میشه روی دیوارها دید و سالن تئاتر هم بوده، سالن اپرا هم بوده و این بالکن‌های بسیار زیبا و سنی که اینجا هست دال بر وجود سالن تئاتر هستش. واقعا زیباست. اینجا حدود 12,000 تا بیش از 12,000 کتاب داره. کتاب‌های مختلف از کتاب بچه‌ها گرفته تا کتاب فلسفه و تاریخ و انواع کتاب‌ها و بسیار زیبا هستش. خیلی از علاقه‌مندان میتونن بیان اینجا هم کتاب بخرن و هم بشینن توی این مکان‌های زیبا و کتاب بخونن. یه دوری با هم دیگه بزنیم تو این کتاب فروشی بسیار زیبا، یکم نگاه بکنید با هم دیگه تا اینکه لذت ببریم از این کتاب فروشی بسیار بسیار زیبا. توی یکی از محله‌های معروف بوئنوس آیرس مکانی قرار داره که یکی از مکان‌های معروف در این شهر هستش و تقریباً هر گردشگری میاد اینجا سری هم بهش میزنه. مکانی که گذر هممون بهش میفته بدون استثناء. البته نه دقیقاً در این محل، هر کسی در شهر و محل اقامت خودش داره. و قبرستان، میریم به یکی از معروفترین قبرستان‌های دنیا و معروفترین قبرستان شهر بوئنوس آیرس، قبرستان رکولتا. یک قبرستان بسیار زیبا با معماری بسیار زیبا، بناهای زیبا که آدم هوس میکنه بمیره. و این قبرستان سال 1822 به عنوان اولین قبرستان عمومی شهر ساخته شد و بعدها در اواخر قرن 19 وقتی که خیلی از ثروتمندان از محله‌های دیگه مخصوصا از سمت سانتلمو به این ور مهاجرت کردن، اگه یادتون باشه گفتم که در حقیقت یک اپیدمی اومد، وبا اومد، تب زرد اومد، خیلی از ثروتمندان اومدن به این محله و اینجا در حقیقت شد
قبرستان اونها و خب چون در یک مرحله‌ای بود، در یک زمانی بود که در حقیقت آرژانتین در حال رشد بود، از لحاظ اقتصادی و کشور بسیار معروفی هم بود، یه جورایی میشه گفتش که یک نوع رقابت هم بین این طبقه الیت یا اشراف بوده اون موقع و سعی می‌کردن که برای خودشون مقبره‌های خانوادگی و مقبره‌های خیلی خاصی رو در اینجا بسازن و به همین دلیل اینجا شده قبرستان طبقه اشراف و همچنین خیلی از ورزشکاران، سیاستمداران، برندگان جایزه نوبل و خیلی از افراد مهم آرژانتین و بوئنوس آیرس در این قبرستان دفن شدن و میشه گفتش که یکی از معروف‌ترین اینها ایوا پرون هستش که در اینجا به خاک سپرده شده. وقتی که دوباره جسدش رو به آرژانتین برگردوندن، به بوئنوس آیرس آوردن، در اینجا خاکش کردن. دوباره برگشتیم به منطقه سانتلمو و داریم میریم به یکی از معروفترین مکانها در این محله، بازار سانتلمو، که 100% هر کی به بوئنوس آیرس میاد حتما به اینجا سری میزنه. این بازار کامبیو بازاری هستش که در حقیقت الان تبدیل شده به بیشتر به رستوران و بار، ولی در حقیقت این بازار در سال 1897 توسط یک معمار ایتالیایی به نام خوان آنتونیو بوشاتسو ساخته شده. معماری بوده که خیلی از ساختمان‌های اون زمان هم ایشون طراحی می‌کرده و در حقیقت اینجا رو طراحی کرده برای مهاجرینی که تازه می‌اومدن اینجا که اقلام اساسیشون و اقلام اولیه‌شون رو بتونن از این بازار تهیه بکنن و برای مدت زیادی خب کلی اینجا خاربار و نمیدونم نون و گوشت و پنیر و اینا میفروخته، ولی خب چند سالی هستش که اینجا تبدیل شده به بار و رستوران که فضای خیلی باحالی داره. با هم دیگه دوری میزنیم توی این بازار سانتلمو. این یکی از معدود مغازه‌ایه که کماکان هنوز مونده، سبزیجات و میوه میفروشه، گوشت و مرغ و اینا هم بعضی جاها میفروشن، ولی خب اکثرا تبدیل شده به رستوران و بار و یکم هم سخت انتخاب کردن که کجا غذا خورد و غذاهای مختلفی هست، همه چیز داره دیگه. وقتی آدم گرسنه باشه بیاد اینجا یکم سخت میشه پیدا کردن یک جای مناسب، ولی یه دوری بزنیم و هوس یک ساندویچ چرب و چیلین کردن ببینم کجا گیرم میاد. اینجا به نظر میاد غذاهای خوشمزه‌ای داره چون هم شلوغه و هم دارم میخورن. میشینم اینجا، یه جای خالی پیدا کردم. Hola. Hola. ¿Puedo pedir? Sí, decime. Chorizo. Te abro la mesa 3, con caucho y una roja. یه ساندویچ چوریزو با یک آبجوی قرمز که اینجا خیلی محبوب و معروف هستش و زودتر بیاره که خیلی گرسنه بشه. امروز خیلی راه رفتن، هم دارن میخورن، خب طبیعتا اشتهاش هم بیشتر باز میشه. طبق معمول باید با آبجو شروع کرد که هم یک گلوی تازه بکنم، هم یکم هم بیشتر بهم حال بده. سلامتی همه شما و خودم. ساندویچ آماده شد و یه پرچم سوئد هم زدن روش. میگم برای چی اینو زدین؟ میگه همینجوری، هیچ ربطی نداره به این چوریزو، به این ساندویچ. و طبیعتا نونه و چوریزوی پنیر هست و گوجه خوش شده و یه سوسی هم زده که بوی خیلی باحالی داره بوش میاد و محتویات ساده و خیلی خوبی هم داره. خیلی هم صبر نمی‌کنم میرم تو کارش. عالیه واقعا.
عالی. البته شما کمتر چیزی رو از من دیدین که من نگم عالی، ولی واقعا عالیه. هم چوریزوش خوشمزه است، خیلی نرمه و همین که اون سوسی هم که داخلش ریخته خیلی سس خیلی خوبی هست. فکر کنم یکم هم اورگانو توش داشته باشه و زیتون و همچنین گوجه خوش شده هم خیلی بهش مزه داده. عالی واقعا. اینجا هم سر و صدا زیاد، امیدوارم که صدا خوب ضبط بشه. بوئنوس آیرس واقعا شهر فضاست، فضای زیاد، خیابون‌های پهن و پارک، پر هست از پارک. این شهر بوئنوس آیرس 45 تا پارک داره، پارک بزرگ، یعنی حساب بکنین تو مایه‌های پارک ملت 45 تا داره، 249 تا هم میدون داره. یک جا هم هست که بهش میگن میدان، ولی از لحاظ فیزیکی اون میدان نیست. یکی از جالبترین میدان‌های این شهر هستش به نام میدان ایران و ببینین در این میدان ایران چی نصب شده. ستون تخت جمشید قرار گرفته، کپی ستون تخت جمشید قرار گرفته و اسم اینجا رو گذاشتن میدان ایران. ولی خب طبیعتا همینجوری نبوده. در اردیبهشت 1344 محمد رضا شاه پهلوی همراه با شهربانو سرای پهلوی از ایران حرکت میکنن، میان به سمت اروپا، میان به سمت ترکیه و بعد میرن به سمت ایتالیا، فرانسه و بعد از اونجا پرواز میکنن میان به سمت آمریکای لاتین، میرن برزیل، یه چند روزی برزیل بودن و بعد میان به آرژانتین. میان اینجا و شاه ایران مثل الان نبوده، وضعیت ایران و با همه دوست بوده، با تمام کشورها دوست بوده و به همه جا سر میزده و روابط خوبی داشته و میان اینجا و چنین هدیه‌ای رو میدن به آرژانتین و مردمان آرژانتین و واقعا هدیه درخوری هست که کماکان من ایرانی که میام اینجا واقعا باعث افتخار هست، برام لذت میبرم از اینکه شاه ایران چنین شعوری داشته که اومده چنین هدیه‌ای رو داده به این کشور، به مردمان این کشور که بعد از سالها نزدیک به بیش از نیم قرن کماکان اینجا هستش و در حقیقت باعث افتخار من هستش. و چیزی که هست، یکم میریم جلوتر، یه بار دیگه از اینجاش نگاه بکنید واقعا چی هست. واقعا به همون ابعاد این ستون تخت جمشید رو درست کردند و آوردن گذاشتن اینجا. خب اینا هم گذاشتن و کماکان هم اسمش ایران هست. یکم جلوتر این هم دوچرخه نیاد، این هم شیر ایرانی هستش. البته این در حقیقت کار هنری یک هنرمند ایتالیایی هست که این شیر رو اینجا در حقیقت گذاشته، شیر ایرانی با نمادهای ایرانی، کاشیهای ایرانی. اینجا هم نوشته که میدان ایران 12 ماه می 1965 که در حقیقت این میدان رو درست کردن. ولی قسمت غم‌انگیز این داستان این هستش که در کنار این ستون تخت جمشید، در کنار میدان ایران و در کنار این هدیه بسیار با ارزش محمد رضا شاه پهلوی، اینو نصب کردن اینجا.
نماد جمهوری اسلامی رو زدن اینجا. این الله، من با اللهش هیچ مشکلی ندارم، ولی با این نماد مشکل دارم که این نماد و جمهوری اسلامی هیچ ربطی نداره به این ستون، هیچ ربطی نداره به حرکتی که محمد رضا شاه پهلوی کرده و در حقیقت میگن با فلانی با فلان طرف فلان میکنه. اینا هم اومدن از کردیت این حرکت محمد رضا شاه پهلوی اومدن زرد این چیزشون رو، حالا خودشون که نیومدن بزنن اینجا، ولی بالاخره تاثیر داشته و اون کسی هم که زده اینجا انقدر بیشعور بوده که اومده این نماد جمهوری اسلامی رو زده اینجا که واقعا این باعث تأسف هستش. داشتم به این فکر میکردم که شما حساب بکنید در سال 1965 یعنی 1344 شاه اومده چنین کاری رو کرده در این کشور، در این شهر. بعد 1992 حزب الله لبنان که ایران درستش کرده دیگه هم میدونن، میاد در اینجا بمبگذاری میکنه، میاد در سفارت اسرائیل بمبگذاری میکنه که در این بمبگذاری 29 نفر کشته میشن، 242 نفر هم زخمی میشن. و بعد از چند سال در سال 1999 دوباره حزب الله لبنان میاد در مرکز یهودیان بوئنوس آیرس بمبگذاری میکنه که 85 نفر کشته میشن که از اون به عنوان بزرگترین انفجار در تاریخ آمریکای لاتین یاد میکنن که امام مغنیم عضو حزب الله از فرمانده‌های حزب الله در حقیقت رهبر این داستان بوده که بعدا هم گندش در میاد که اصلا این بمبگذاری، این حمله در ایران طراحی شده بوده که بعدش هم 13 سال بعد دادگاهی در آرژانتین میاد 9 نفر از مقام‌های ایرانی رو محکوم میکنه. حالا شما حسابشو بکنید روابط شاه چی بوده با این کشورها، چی می آورده به اینا میداده، چی کادو میداده و چی از خودش به جا گذاشته که منی که بعد از این تاریخی که شاه به اینجا سفر کرده به دنیا اومدم میام اینجا و با کمال افتخار به همه میگم آقا من دارم میرم پلازا ایران، پلازا د ایران، میدان ایران. و از اون طرف هم بعضی موقع آدم شرمش میشه، خجالت میکشه که اینجا بگه من ایرانی هم، چون خیلی ها میدونن که آقا این دوتا انفجاری که اینجا بوده عملیات تروریستی ایران پشتش بوده. واقعا تفاوت این دوتا رو فقط شما حساب بکنید. خلاصه محمد رضا شاه پهلوی دمت گرم، روحت شاد که اینقدر با شعور بودی که کم کم ماها تمام ایرانی‌ها داریم میفهمیم که تو چه کاری کردی، چه کارهایی کردی و اون عزت و سربلندی ایرانو که همه ازش یاد میکنن، نام میبرن، اون موقع بوده، نه الانی که تا میگی ایران همه میگن آی بدبختی و جنگ و تروریست و اینا. خلاصه در یکی از بهترین مناطق شهر بوئنوس آیرس، جایی که پر هست از پارک‌های وسیع و خیابون‌های عریض، ستون یعنی کپی ستون تخت جمشید نصب شده که واقعا من حال میکنم. دمشون گرم. بریم یک دوری بزنیم اینجا ببینیم چه خبره. امروز هم هوا عالیه، حتی آفتاب هی میره و میاد ولی عالی هستش، واقعا حرف نداره. شهر بسیار ردیف. یه راهی بریم منم یکم از این آدرنالینم بیاد پایین، کم بشه از این هرس خوردن و حس افتخار کردن و این داستانا و به این اطراف نگاهی بکنیم با هم دیگه. Hola, bebé. Hola, ¿cómo anda, ¿Qué campeón? tal? Bien. ¿Vienes solo? Sí, solo, sí. ¿Vos filmás para algún canal, algo? ¿Haces Sí. algún trabajo para...? YouTube. Ah, está para YouTube, Sí. lo hubiese dicho. Para YouTube. Sí. Bueno, a Ahora ver. estoy grabando. Está- Oh. Hola, amigo. Bueno, de aquí de Buenos Aires, Argentina, Pepe Padula para todos.
aquí con el amigo. Vamos a conocer un poquito Buenos Aires. من چند روز پیش سوار تاکسی شدم و با پپه آشنا شدم و گفتش که میتونیم با هم دیگه چرخ بزنیم توی شهر و به همین دلیل امروز ازش خواستم که بیاد که با هم دیگه بریم دوری بزنیم توی شهر رو بعدی جا رو ببینیم. اومدیم به محله لابوکا، همین محله‌ای که فوتبال از اینجا میاد دیگه، حساب کنیم مارادونا و تیم بوکا جونیور از اینجا هستش. و جالب اینجاست که خب اینجا هم اصطلاح پرسپولیس دارن دیگه، بوکا جونیور هست و ریور پلاتا هست که اینا دو تا رقیب قدیمی هستن و پپه طرفدار ریور پلاتا هست و میگه نگاه منو به چه روزی انداختی، من طرفدار اینم، بعد تو رو آوردم توی لابوکا دارم بوکا جونیور رو بهت نشون میدم. حالا قراره که بعداً حالا بیشتر میریم توی داستان فوتبال. استادیوم بوکا جونیور دیگه، اینجا دیگه قوقا میشه وقتی که بازی دارن. اینا هم همه فاناتیک و طرفدارای آتیشی هستن، اینا دیگه معروفن دیگه تو کل دنیا و آمریکا لاتین همه اینا. Bueno, vamos a bajar con todo el dolor del alma, lo voy a llevar a ver a Boca. میگه با تمام دردی که توی بدنم هر تو روحم هست میریم به سمت بوکا جونیور. استادیوم بوکا جونیور و محله لابوکا. ¿Qué tal? Bienvenido. Grabar algo así, hablar unas cositas con vos. Sí, sí, si me da permiso ver que eres el encargado, lo manejan con él. این یکی از یعنی معروفترین رستوران اینجاست. معروفترین رستوران روبروی استادیوم لابوکا. رستورانیه که وقتی اینجا مسابقه میشه همه میان اینجا شلوغ میشه، البته جای توریستی هم هستش و این رفیقمون رئیس اینجاست و قبول کرده که از اینجا فیلم بگیره. Muchas gracias. Bienvenido a la glorieta de Quique. La Boca, la glorieta y Dios son una cosa. Bienvenido. Gracias, gracias. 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 Hola, amigo, ¿cómo andas? ¿Todo tranquilo? این برخورد اینا واقعا عالیه. تا الان هیچ مشکلی نداشتن، وقتی میان استقبالم میکنن که فیلم بگیرم ازشون عالی هستش. یه دوری بزنیم توی رستوران و بعدم میریم بیرون یه دوری بزنیم توی محله ببینیم چه خبر هستش. رستورانی که همه جای زرد و آبی هستش، رنگ بوکا جونیور و غذایی هم که دارن طبیعتاً چی هستش؟ استیک هستش و گوشت و اینجا میشه کلی دید. Amigo, muchas gracias. Bueno, gracias. Nos vemos. Chao. Venga. Gracias. Hasta luego. اسمش از لا گلوریتا کیکه، اسم این رئیس اینجاست. صاحب اینجا همین آقایی که با هم دیگه صحبت کردیم. کیکه هستش از سال 1973 این رستوران این کافه هستش. اینم قیمتاش هست، اگه قیمتا رو بخوایم بدونین 8000 تا فعلا شما یورو رو 1400 تا حساب بکنید، احتمال داره هفته بعد یا ماه بعد به 2000 تا 3000 تا هم برسه. این قیمتاش هستش، یعنی مثلا لومیتو که میگیرین حدود 8000 تا مثلا میشه چیزی حدود شاید 5 خورده ای. بریم یه دوری بزنیم توی محل. تندیسای مسی و مارادونا و بازیکنان فوتبال معروف آرژانتین اینجاست و مغازه فقط رنگ زرد و آبی هستش. یه چیزی بگم جالبه، اینو پپه میگفت، من خودم نشیده بودم. رنگ نارنجی و آبی میگن که اینا موقعی که اینجا بودن، خب
همشون ایتالیایی بودن که این توی منطقه زندگی میکردن و مال جنوا ایتالیا و اینجا بودن. یه تیم فوتبال درست کردن، گفتن چه رنگی انتخاب بکنیم برای تیم فوتبالمون. گفتن اولین کشتی که برسه رنگ این کشتی رنگ پرچمش رو میذاریم. بعد میگن که کشتی از سوئد رسیده. حالا برای من یکم عجیب بود سوئد کجا، توقع داشتم پرتغال یا آرژانتینی، هلند، انگلیس باشه، ولی میگن سوئد رسیده. به همین دلیل رنگش شبیه پرچم سوئده، اینطور که پپه میگه. اینجا خب طبیعتاً یکی از محل‌های توریستی هستش. خیلی از گردشگرها توریستا میان اینجا ولی کلا این محله میگن محله خطرناکه، یعنی میگن از این جایی که مخصوص توریستا هست خارج نشین، نرین بیرون، خطر داره، خطر مثلا شاید بیان دزدی کنن، خفتگیری کنن. ولی خب بستگی داره شما چطور به نظر برسی، چی داشته باشی، چجوری بری. بکنم این داستان همه جای دنیا هستش، ولی میگن که بهتره توی محله باشه. این بکنم بد نیست، اینو میگیرم به دردم میخوره، همرنگ جماعت بشم بد نیست. عالیه، اینو میگیرم. ولی فعلا کلاه خودم میذارم سرم. No 7, no 9, 8, ¿está bien? Bien. Sí, no 7, no. Es que no es mío. خب گرفتیم دیگه. حالا چونه رو باید زد دیگه. حالا 1000 تا اینا خیلی چیزی نیست، ولی کلا چونه رو باید زد. تیم بوکا جونیور که هست که معروف ترین بازیکن در این تیم هم مارادونا هستش، ولی خود مارادونا مال این محله نیست. یعنی این محله متولد نشده، یه جای دیگه در بوئنوس آیرس متولد شده که این رفیقم میگه انقدر این محله الان خطری و ناجور هست که اصلا نمیشه رفت. حتی موقعی که اومدن فیلم در مورد مارادونا هم بسازن اونجا نذاشتن، یعنی اینقدر ناجوره. ولی خب دیگه اسم مارادونا گره خورده با لابوکا و تیم بوکا جونیور. این معروفترین ساختمون لابوکا هستش. در نبش هم از یک ساختمونی از تیز و رنگی و یه کافه است، چیز خاصی هم نیست، کافه است و کلی هم اینجا صفه که برن توی این ساختمون یه قهوه بگیرن، یه بستنی بگیرن، یه شیرینی بگیرن، بالاخره اینجا هم نوشیده باشن. یه چیزی ساختمون رنگی هست باحال. یکی از مشخصه های لابوکا این هستش که اینجا ساختمونه رنگی هست. البته رنگی بیشتر اون قسمت هایی که توریستی هست خیلی تر و تمیز و رنگی هستش. گراسیاس. وگرنه از این محله که یکم بیایم بیرون، یکم خارج بشیم، چیز خاصی نیست. در حقیقت یه محله هستش مسکونیه دیگه، استادیوم فوتبال هستش و یه محله مسکونی و چیز خیلی خاصی نیست. جمع کلی ها رو میشه دید که صنایع دستی میفروشن و نقاشی و زیورآلات و از اینجور چیزها رو میفروشن اینجا. یه رستوران خیلی باحالیه، طرف تو حیاط خونهش منقل رو برپا کرده، گوشت و موشت و اینا هم داره کباب میکنه و از سر دیوار ساندویچ رو گوش میده. خیلی باحاله، از سر دیوار داره ساندویچ میفروشه اینجا. امشب بازی بوکا جونیوره با فلیکس و دوست دیگهش. یه دوست دیگه داریم، میریم بازی رو نگاه بکنیم تو استادیوم. معروف ترین تیم فوتبال آرژانتین و یکی از بهترین ها تو دنیا. حال و هوای خاصی هستش. کلا فوتبال دیدن توی آمریکای لاتین یه چیز دیگه است، مخصوصا بوکا جونیور. همه لباس به تن، زرد و آبی. منم کلاه بوکا جونیور گذاشتم سرم، همرنگ جماعت و داریم میریم تو استادیوم.
Ya lo dormimos, ¿viste? این رفیقمون ¿Querés firmar algo acá? نه está bien vamos sí. این رفیقمون کارت عضویت داره چه کارتی داره که هیچی ازمون نمیخوان اینجا نه کارت شناسایی میخوان نه چی کارتی که نشون میدی میگن برو تو امشب در مقابل یک تیمی بازی میکنه که تیم مهمی هم از توی جدول از کوردوبا به نام تایره و مسابقه خیلی مهمی هم هست چون این تیم یکی از شانس‌های قهرمانی آرژانتین هم داره. داریم همینجوری میریم بالا، طبقه بالا هستش. نمیدونم چند طبقه فعلا داریم میریم ولی خیلیه، پله‌های زیادیه و ظاهراً میریم به آخرین طبقه. از این بالا میشه زمین فوتبال نگاه کرد، زمین بازی بوکا جونیور. عجب فضایی از این بالا چی میشه دید؟ من که خیلی هیجانی شدم. Hola. Boca. Jugate Boca. No sabe qué mierda pasa. نشستیم بالا کنار هم دیگه دارن صندلی شماره داشت، همه هیجانی داد میزنن اینجا، بازیکنان هم اومدن وسط. ساعت 7:30 همه منتظرن تا بازی شروع بشه. ساعت 8 شب شروع میشه بازی و فعلا دارن همه گرم میکنن خودشونو و استادیوم هم داره کم کم پر میشه، همه میان. بازی داره کم کم شروع میشه. یک محلی هست اونجا و اونجا که نوشته ریوخا و پایینش هم یه علامت سرمه ایمالند هست انگار نوشته اوکی. اونجا جایگاه مارادونا هستش، هر موقع میومده اونجا مینشسته و بعد از مرگش الان خانواده‌اش که میان اینجا، دخترش که میان اونجا میشینن. اونجا در حقیقت بهترین جای استادیوم هست. خب طبیعتاً متعلق به مارادونا هستش اونجا و الان هم نشستن اعضای خانواده مارادونا هم اونجا نشستن و دارن بازی رو نگاه میکنن.
نشد، آفساید بود. نیمه اول تموم شد بدون گل، حتی یه گل زدن ولی آفساید بود و نیمه دوم شد. نیمه دوم شروع شد. اینایی که اینجا نشستن یعنی بدون وقفه همینجور خوندن و هنوزم دارن میخونن. تازه اینا میگن اینا آرومن امروز، یعنی یک ثانیه سکوت نکردن، همش دارن میخونن. نیمه دوم شروع شد، نگاه میکنیم، امیدوارم که ببرن و حال و هوا و فضا بازتر بشه. بازی تموم شد بدون گل متاسفانه و کل استادیوم اینا هم کماکان دارن شعار میدن، دمشون گرم. یه نفر یه ضرب شعار دادن، دمشون گرم. ندیده بودم ¿Cómo es tu canal? ¿Tienes canal? Ruman David. ¿Ruman David? Sí. Gracias. Ruman David. Hoy no anduvo bien el X tampoco como... این رفیقم از این فنای فاناتیک دیگه خیلی شادی شده. جمعیت داره خارج میشه از استادیوم و حیف که نبرد. میگم اگه برده بود حال هوا خیلی بالاتر از اینجا میشه. خب طبیعتا بالاتر از این میشد. طبیعتا جشن میگیرن و باحال تجربه باحالی بود. چیزی که من خیلی باش حال کردم این بود که این گروه سمت چپی یه ضرب خوندن، واقعا یه ضرب خوندن، دمشون گرم. یه ثانیه هم توقف نکردن. فکر کنم اینو چند بار تکرار کردم ولی واقعا باحال بود. تجربه خوبی بود و مرد و زن و بچه و پیر و جوون و همه هم اینجا بودن. هیچ اتفاقی هم نیفتاد. به این فکر میکردم خب این همه شادی و این همه شور و هیجان و این چیزها رو خب طبیعتا جمهوری اسلامی دوست نداره ببینه دیگه و متاسفانه. ولی خب اینا هم رفتنی، اینا هم میرن و مطمئنم که روزی هم میاد که زنان و دختران ایرانی هم میان ورزشگاه و یه همچین جشن و یه همچین فضایی با بودن اونها خیلی بهتر میشه و تکمیل میشه. به امید اون روز. عجب جمعیتیه. دارم بوینس آیرس رو ترک میکنم و میرم به سمت شمال. از بوینس آیرس که میخوام بیام بیرون دوربینا رو وصل نمی کنم، فقط اکتفا میکنم به همین یک دوربین جلو، به خاطر اینکه از این مرکز شهر مخصوصا این منطقه سانتلمو که بیام بیرون دیگه خطری میشه. البته همینجا هاشم میگن که امکان داره که بیان بزنن و برن. بالاخره باید احتیاط رعایت کرد و کمتر فیلم گرفتن که برم توی جاده اونجا بالاخره دوربینا رو وصل میکنم و فیلم میگیرم. خیابونا هم شلوغه، راه برای چراغ قرمزه. بوینس آیرس رو ترک کردم، یکی از شهرهای مورد علاقم در آمریکای جنوبی و کلاً در بین شهرهایی که تا به حال دیدم. دلایلش رو هم در ویدیوهای قبلی توضیح دادم. تاریخ، معماری و فرهنگ این شهر از مواردی هستند که جایگاه این شهر رو برای من ویژه کرده. مقصد شمال شرقی آرژانتین بود، شهر مرزی به نام پوسادا. تا پوسادا حدود 1000 کیلومتر راه داشتم و تصمیم گرفتم که یک ضرب به اونجا برم. البته به این دلیل که بیشتر مسیر وضعیت آسفالت و جاده بد بود، این مسیر رو در طی 2 روز طی کردم. حالا اینجا وای میتونم یه خستگی میکنم، یه
توی این پمپ بنزین YPF، این معروفترین پمپ بنزین آرژانتین هستش که آرژانتینی هم هستش و همه جا هست و معمولا پمپ بنزین های تر و تمیزی هم هستش. Enjoy. ¿Entrada de pollo o carne? یکی از غذاهای رایج و معروف در آرژانتین امپانادا هستش. پیراشکی میگن حالا ایران نمیدونم. خمیره و بینش هم یا گوشت میذارن یا مرغ یا پنیر و دیگه بد نیست. البته زیادش معده منو میریزه به هم به خاطر همین خمیرشه دیگه. من کلا نون سفید نمیخورم ولی دیگه اینجا خیلی گزینه زیادی نیست، یا گوشت یا پیتزاست یا اینه، یعنی سبزیجات بسیار کم هست در حداقل آرژانتین و شیلی، خیلی کمه. یعنی واقعا حوض سالاد میکنن ولی کم گیر میاد کلا سبزیجات. فعلا اینه خوشمزه هم هستش، اینو من خیلی دوست دارم و مرغشو گرفتم، خوشمزه واقعا. بعد از 2 روز که به پوسادا رسیدم دیدم که استیکارت دوربین جلو خراب شده و متاسفانه تمام تصاویر دوربین جلو از بین رفته. به همین دلیل از بوینس آیرس تا پوسادا رو تصویری از جلو ندارم. به موازات رودخونه اوروگوئای میرفتم، یکی از مهمترین رودخونه های آمریکای جنوبی که از برزیل سرچشمه میگیره و بعد از گذشتن از مرز برزیل و آرژانتین و مرز اوروگوئای و آرژانتین به ریو دلا پلاتا و در نهایت هم به اقیانوس اطلس میریزه. بعد از 2 روز کامل موتورسواری بالاخره به پوسادا رسیدم. شب رو در اونجا اتراق کردم و فردای اون روز رفتم به سمت پاراگوای که در اون طرف رودخونه پارانا قرار گرفته. دارم از شهر پوساداس در شمال آرژانتین حرکت میکنم میرم به سمت پاراگوای. در حقیقت 1 شب بیشتر اینجا نموندم و شهر خاصی هم نیست که بشه اینجا بیشتر موند. Hola, no, está bien, gracias. میگه که بذار برای دوربین رو نگه دارم و امروز میرم به سمت پاراگوای. این رودخونه مرزی هست، رودخونه بسیار عریض و باید از طریق اون پل برم اون طرف، برم به سمت پاراگوای و hola hola, ¿cómo estás? ¿De dónde sos? Yo de Holanda. ¿De dónde? De Holanda, País Bajo. Sí. País Bajo. Sí. ¿Venís en una moto? ¿Por cuánto viajaste? ¿Cuántos días? Más o menos 3 meses. ¿Una moto? Sí. ¿Estás grabando un video? Sí. ¿Para qué? ¿Ah? ¿Para qué? ¿Video? Para YouTube. ¿Y cómo se llama tu cuenta? ¿Cómo se llama tu cuenta? کنجکاون که از کجا میان و این ویدیو برای چی هست. Como human ¿Con H? con H. H-U-M-A-N. Bueno, para que le escriba así. Human. David. ¿Tenés todo junto? ¿Todo junto? No separado. Ok.
Bueno, ahí te empiezo a seguir. Ahora Qué me tengo que bien, ir. gracias. ¿Y ¿Y vosotros son de aquí? Sí, de aquí. Qué lindo. Chao, Bueno. suscríbanse. Chao. Dale, Chao. gracias. Que le vaya bien su viaje. Gracias, chao, chao. و 2 دقیقه اومدم فیلم بگیرم 3 نفر آدم اومدن و خب طبیعتا آدم های خونگرم و مهربونی هستن و سریع سعی میکنن که بیان و یک کنتاکتی برقرار کنن. خیلی معطل نمیمونم و نمیدونم لای مرد شلوغ نیست به چه صورت هست و میرم به سمت پاراگوای و ببینم که اون طرف چه خبره. در ضمنم یادم رفت بگم توی ویدیوها بعضی از دوستان، بعضی از کسانی که دنبال میکنن ویدیوها رو نگاه میکنن میگن که چرا میگی که از هلند هستی و من همیشه میگم که از هلند هستم ولی ایرانی ام. البته اگر صحبت کمی طولانی تر بشه و به این دلیل میگم هلندی ام که منو به عنوان یه هلندی اینجا راه دادن. 25 سال ایران نیستم در حال حاضر و ملیتم هم هلندیه و اگر با کسی خیلی دوست بشم و آشنا بشم و با هم دیگه حرف بزنیم میگم که آره من ایرانی ام ولی از هلند میام. ولی همینجور رهگذری که رد میشه تو خیابون یا مثلا مأمور پلیسی یا آدم عادی خب طبیعتا ملیتمو میگم از هلندم. ولی ترجمه فارسیش معمولا میگم که خونم ایرانیه ولی پاسپورتم هلندیه. میرم به سمت پاراگوای. چقدر موتور اینجاست. حتی اسکوترن همه ولی جالبه. معمولا جاهای مرزی زیاد این ور اون ور میرن اون ور میان. این ور مال موتوره فکر کنم. Hola. Hola tío. از مرز آرژانتین رد شدم، کارهای کاغذبازی انجام شد. همچین کاغذبازی هم نبود دیگه. پاس رو نگاه کردم، مدرک موتور رو و دیگه میرم سمت پاراگوای. از روی این پل نه چندان طولانی نه چندان کوتاه که این دو کشور رو به هم وصل کرده. هم تو صف وایسادن روی این پل، تماما صف هستش و که وارد آرژانتین بشن. آرژانتین فعلا خدا حافظ، دوباره برمیگردم. حالا برنامه‌م اینه که پاراگوای باشم، یه دوری بزنم تو پاراگوای و بعد از اون طرف پاراگوای وارد آرژانتین بشم از سمت شمال غربی آرژانتین. حالا فعلا برنامه فعلا اینه ولی خب قطعی نمیشه هیچ موقع صحبت کرد. فعلا میریم به سمت پاراگوای. ما معمولا، منظورم ما ایرانی‌ها، به پاراگوای میگیم پاراگوئه، به اوروگوئه میگیم اوروگوئه، که در حقیقت خودشون و تقریبا همه اسم اینو میگن پاراگوای، به اونم میگم اوروگوای. حالا ما خیلی چیزا رو تغییر میدیم اسامیشونو، ولی من فکر میکنم بهتر باشه که حداقل اسمو مثل اسم اونطور که خودشون تلفظ میکنن و هست بگیم. حالا خیلی گیر ندیم به این داستان. اینجا منطقه مرزیه. Gracias. اینجا دیگه نمیشه فیلم گرفت. کارهای کاغذبازی پاراگوئه هم تموم شد. دارم از منطقه مرزی میرم بیرون
و اینجا یه شهریه که ظاهرا خیلی چیزای ارزون داره به نسبت آرژانتین و همه میان اینجا خرید میکنن از سمت آرژانتین و فکر کنم اگه یه تور پاراگوئه بشه گذاشت کلی از ایرانی‌ها میان که اینجا خوراکشونه دیگه، کلی ها میان داره خرید. اینو بر اساس تجربه تورام دارم میگم که علاقه شدیدی به خرید دارن هموطنان ایرانی. اینجا خوراک دیگه، اینجا فکر کنم برای این شهر بشه یک هفته‌ای زمان گذاشت. اینم اینجا میشه پول عوض کرد. اصلا چه خبر هست تو اینجا؟ حال و هوا فرق داره، حال و هوا خیلی فرق داره، هیچ خبری نیست. به همه هم نشستن اینجا دارن کباب میزنن بر بدن. No, gracias, amigo. ببینم با کارت قبول میکنن بنزین. Aquí hay cambio. Eso que te cambian después tener casa de cambio. این رفیقمون میگه تا آسونسیون تا پایتخت یه چیزی حدود 7 ساعت 6-7 ساعت راهه. حالا منم برنامه‌م خیلی نبود برم آسونسیون، حالا نمیدونم دقیقاً حالا وسط راه به جا وایسم وای نستم، ولی فکر کنم بد نباشه بمونم اینجا و فردا برم حرکت بکنم این شهرم ببینم چه خبره. Pero ¿cuándo está abierto? Mañana. Lunes. این تنها اکچنجی هم که بازه، یعنی وجود داره، میگه بسته است. حالا نمیدونم فعلا میشه چه کار کرد. حالا صبر میکنم یه راه حلی پیدا میشه. حالا یکی پیدا شده زنگ میزنه ببینه کسی عوض میکنه یا نه، میگه یورو سخته دلار آسونه دیگه، از این داستانا هست دیگه. ولی کلا فکر کنم دیگه امشب با اینجا موندم تا یک راه حلی پیدا کنم برای پول. خوشبختانه میشه بنزین رو با کارت داد تا اینکه خودم برسونم به پایتخت. ببینید چی داره. حالا امیگو مرغ داشته باشه خوبه، با مرغ بزنم. بله موتور رو میذارم اینجا، میرم میشینم با بالا. Hay pollo, carne, cerdo, chorizos. Se viene surtido en las porciones. Viene con ensalada, mandioca y papa. خب امروز چون روز خیلی کوتاهی بود با آبجو شروع میکنم که یک گلوی تازه بکنم. نشستم توی همین رستورانای کنار خیابون، شلوغ هم هست و حالا جدا از بهداشت معمولا جایی که شلوغ باشه غذاشون هم نمیمونه و غذای مونده ندارن. و یه مرغ گرفتم و یه آبجو و اول آبجو رو بزنیم تو رک یکم نفسم تازه بشه. و این آبجو خوردن اینجا که من عاشق اولین قلوبشم هستم. سلامتی همه شما و خودم.
همه در حال بسته‌بندی جنسن، لباس و الکترونیک، همه چی هم اینجا هست. Es el Gero 12. ¿Ah? El Gero 12. ¿Qué? El Gero 12. La GoPro. GoPro, sí, 12. El 12, ¿verdad? Sí, sí, el 12, sí, sí, sí. Amigo, porque aquí hay mucha gente que compran cosas, porque aquí muy barato, ¿no? Muy barato, muy barato, muy barato. ¿Sí? Sí, barato, barato. ¿Barato en Paga comparada poco de qué? impuesto. ¿Mm? Poco el impuesto acá. ¿Así? ¿Menos que Asunción o no? No, pero... En el Paraguay, en el general. Sí, pero en general. Pues la gente son de Argentina, ¿o no? Sí. La mayoría entra brasilero al final. Es gremio. Brasilero. Brasilero. Que llevan para vender. Hace también su compra acá y se va a Brasil. Correcto. Ah, bueno, gracias. Dale, jefe. Y yo, hola, ¿cómo estás? Ah, qué bien. چه دختر خوشگلی بود. ¿Tu canal de YouTube? Sí, ¿Cómo se llama? Human David. Human David. Sí. Gracias. اینجا مالیات انقدر پایینه، اینطور که این رفیقمون میگفت توی پاراگوئه کلا انقدر مالیات پایینه، انقدر جنس ارزونه که از برزیل و آرژانتین میان اینجا برای خرید، حتی از شیلی، از کشورهای اطراف میان برای خرید. به همین دلیل همه رو میشه با باربندی دید اینجا. مثلا این تیشرت این میشه چیزی حدود 80 سنت 85 سنت دلار حساب بکنین. تیشرت ها خوب ارزونه، میشه گفت که ارزونه. مثلا این کاپشن رو زده یه چیزی حدود $3. نه ارزونه، برای همین خیلی ها میاد اینجا هم برای خودشون خرید بکنن و همین که خرید میکنن و میبرن کشورهای خودشون. ¿De Argentina? No, de Holanda. ¿De Holanda? Sí. ¿Y tú? Acá, Encarnación, Paraguay. Ah, ¿sí? Sí. Muy bien. Me ha encantado. ¿Te va a salir acá? ¿Va a salir en YouTube? Sí. ¿Cómo está? Human David. Human David. Con H. Human David. Ahí te busco. Ah, qué bien. Desde Paraguay, saludos. Amigo, ¿qué dices? ¿Cómo estás? ¿Todo bien? Muy bien. ¿Primera vez Paraguay? Sí. ¿Vosotros aquí? Sí. ¿Ah, sí? Qué bien. ¿Primera vez Paraguay? Sí. ¿Qué tal Paraguay? Lindo. Muy bien. Llega hace 2 horas. Sí. ¿En moto? De moto, sí. Sí. Yari. Hace una vuelta, ¿sí? Yari. Sí. Purete. En guaraní, Yari. Ah, ¿qué? Yari. ¿Yari qué es? Yari. ¿Yari? Purete. ¿Qué es eso? ¿Qué está bueno? Ah, en el guaraní. En guaraní. ¿Otra vez? Yari. Yarin. Yari. ¿Con qué? Yari. Yarin. Yari. اوه به زبون گوارانی میگن چقدر سخته است. Yarin. Yari. Yarin. ¿Qué significa? Qué bueno. Qué bueno, purete. Ah, ¿Está sí. bien? Dale, bueno. Dale, hasta luego. Amigo. ¿Cómo están tú? ¿Cómo estás? ¿A dónde? Facebook. Facebook. En Instagram o YouTube. ¿Y en YouTube cómo estás? Woman con H. David. Ahí vean los ahí voy a buscar. ¿Cómo? No. Ah, N. N. David. David. Sí. Bueno. Grande campeón. Dale, gracias. Hasta luego. Chao, chao. اینا خیلی از مردمان پاراگوئه گوارانی هستن، از بومیان اینجا که بهشون میگن گوارانی.
و به زبون گوارانی داشت میگفتش که یعنی میشه چقدر خوب. اینجا رو نگاه کنید. این کاپشن مثلا $10 حدوداً، $10 حدوداً. Amigo, estoy buscando chip. ¿Para celular? Sí. Ahí no sé si ya está cerrado. Ya dice venta de chip. Ese, en la esquina. Sí. Vale, gracias. اونجا رو میگه که سیم کارت میفروشن. دارم ببینم گیرم میاد سیم کارت. Hola. Estoy buscando el chip para el celular. No viene los sábados, no abre. No. اینم که بسته است امروز. دیگه امروز بسته. Cosa grande. Hola. ¿Cómo le va? Hola. ¿Hay habitación? Sí, para una persona. Una persona. Sí. این هم اتاق یه اتاق ترتمیزیه. تخت و یه تخت، دو تخت هم اونجا داره. یادچی حمام تر و تمیز. و اتاق بدی نیست. کلن یه تلقی از آرژانتین ارزونتره. اینجا شبی $16-17 حدوداً که به نسبت خیلی ارزونتر از آرژانتین. من آرژانتین $16-17 نخوابیدم واقعا تو هتل و بعدم نیست دیگه. اینجا موندم و میرم یه غذایی بخورم ببینم چه خبر این دور و بر و دیگه برنامه فردا رو راستوریز کنم. Gracias. Hasta luego. واقعا شهر تر و تمیز و مرتبی هست. مخصوصا این کنار رودخونه و اینجا هم یک پلیه که باید از روی این پل رد بشم برم اون طرف از روی همین قسمتی از رودخونه و کلا یکم حال و هوا یکم که خیلی متفاوته با آرژانتین. لهجهشون متفاوته، قیافه‌هاشون متفاوته، طبیعتا فرهنگشون هم باید متفاوت بشه. ولی تا الان آدمای مهربونی بودن، برخوردشون خوب بود. از همون لب مرز گرفته مامورای مرزبانی تا هتل و خیابون و چیزا و کلا تا الان تجربه خوبی بوده.
شهر انکارناسیون رو ترک کردم و رفتم به سمت آسونسیون، پایتخت پاراگوای. ابتدا از روی پل طولانی عبور کردم که بر روی رودخانه مرزی پارانا ساخته شده بود. رودخانه پارانا یکی از رودخانه‌های مهم آمریکای جنوبی است با طول حدود 4880 کیلومتر که از برزیل سرچشمه میگیره و بعد از گذشتن از کشورهای پاراگوای و آرژانتین مانند رود اوروگوای در نهایت به ریو دلا پلاتا و اقیانوس اطلس ریخته میشه. تا شهر آسونسیون حدود 360 کیلومتر راه داشتم از طریق جاده‌های بدون پستی و بلندی که در اطراف اون زمین‌های کشاورزی و دامداری قرار داشتند. پاراگوای با حدود 406,752 کیلومتر مربع جزو 5 کشور کوچیک آمریکای جنوبی است. این کشور نه چندان بزرگ، ششمین تولید کننده سویا و دومین تولید کننده استیویا، شیرین کننده جایگزین شکر در جهان است. اینجا چه خبره؟ کبابی رو انداختن اینا. Hola, señora. Adelante, señor. ¿Hay pollo? Chorizo, asado, batiburrillo, tenemos todito para comer acá. Solamente chorizo. ¿Señor? Solamente chorizo. Chorizo, asado de carne vacuno, asado de cerdo, batiburrillo, tenemos todito, señor. ¿Cuál es el vacuno? Vacuno, esto es vacuno, los dos son vacuno, este es cerdo, chorizo. Ah, claro. Sí. Un chorizo, por favor. ¿Chorizo? Sí. Bueno. چه خبره اینجا؟ تا اومدم یه باچی بردارم از توی ساکم. این چوریزو رو آماده کرد با یوکا هم همون گیاهی که ریشه یه مثل سیب زمینی میمونه و همچنین یه لیمو خیلی باحاله. دیروز هم اینجا دیدم تو شهر قبلی لیمو اینجا داخلش نارنجیه، تا حالا ندیده بودم و ترش هم هست، یعنی لیموه توش نارنجیه و خیلی جالبه. خبری هم از سبزیجات زیاد نیست، گوشت دیگه بیشتر، چوریزو و گوشت گاو و گوشت خوک و خیلی هوس سبزی و سالاد میکنن ولی متاسفانه خیلی اینجا رایج نیست. نزدیکای آسونسیون هستم، هومش هستش فکر کنم و خیلی شلوغه، هوا کثیف که خیلی از این موتورها و ماشینا دود میکنن. نگاه کنید، زن نمیدونم حالا معلوم هست یا نه تو دوربین، تو تصویر سیاهه یعنی اصلا گلوم داره میسوزه. هوا هم داره کم کم تاریک میشه. حالا گارمین زده 36 دقیقه، این زده 26 دقیقه، کلا حالا خیلی تفاوتی نداره، حدود 20 دقیقه دیگه، حالا 25 دقیقه دیگه باید برسم به آسونسیون. Hola, buenos días. از آسونسیون، پایتخت کشور پاراگوای، کشوری که من خیلی در موردش نشنیده بودم تا حالا و نه تو اخبار، نه توی فوتبال، نه تو ورزش، نه توی چیز خاصی من شخصا چیزی نشنیده بودم از کشور پاراگوای، مخصوصا از پایتختش یعنی شهر آسونسیون. پاراگوای بیش از 7 میلیون نفر جمعیت داره، حدود 7.5 میلیون نفر که فقط 3.5 میلیون نفرشون در آسونسیون و هومه زندگی میکنن. کشوری هست محصور در خشکی که بین کشورهای برزیل، آرژانتین و بولیوی محصور شده و کشور کوچیکی هم هست و زبان رسمیش اسپانیایی و گوارانی هست. گوارانی اسم قومی بوده که در اینجا زندگی میکردن قبل از ورود اسپانیایی ها که بعد به تدریج کم کم از بین رفتن و دیگه وجود ندارن، به اون صورت هستن، مخلوط شدن با اسپانیایی تبارها و اروپایی تبارها و مهاجرانی که از جاهای مختلف دنیا به اینجا اومدن. واحد پول
پاراگوای هم گوارانی هست و در حال حاضر حدود 8000 گوارانی میشه 1 یورو. از اینجا سفرمون رو شروع میکنیم در شهر آسونسیون از یک بنایی شبیه به تنه درخت که در حقیقت در پارکی نصب شده به نام پلازا د آرما که معمولاً در تمام شهرها و روستاهای کشورها و شهرهای آمریکای لاتین یک میدانی وجود داره به نام پلازا د آرما و این هم اینجا نصب شده و چیزی که هست آسونسیون و پاراگوای امروزی و آسونسیون از اینجا شروع شده. یعنی از اینجا شروع کردن به ساختن شهر آسونسیون پایتخت کشور پاراگوای. کشور عجیبی بوده تا الان برای من، همونطور که در موردش چیزی نشنیده بودم تا الان هم یکم عجیب بوده برام و یکی از عجیبی هاش میدونید چیه؟ حساب بکنید اطراف این کشور رو کشورهای قرار گرفتن که یکیشون برزیل پرتغیز صحبت میکنه و آرژانتین و بولیوی اسپانیایی صحبت میکنن، ولی اسپانیایی که اینا صحبت میکنن واقعا عجیب هستش برای من. یعنی من به سختی متوجه میشم که اینا چی میگن و فکر میکنم یکم تأثیر همون زبان گوارانی هستش بر روی لهجه اسپانیایی اینها و برای من تداعی میشه که انگار یه نفر هندی اسپانیایی یاد گرفته، یکم اینجوری یکم صحبت میکنن و واقعا یکم عجیبه و فهمیدنش برای من یکم مشکل هست، باید یکم عادت بکنم. ولی چیزی که هست مردمان بسیار مهربونی داره. تا الان فقط برخورد خوب و خوبی از این آدما دیدم. چند تا مورد دیگه هم هست که به اون اشاره میکنم. اولی مورد در مورد این ویدیو این هستش که این ویدیو ما فقط راه میریم در شهر و من همینجور صحبت میکنم در موردش، در مورد این شهر، در مورد مواردی که اینجا هست و همچنین ببینیم که چی گیرمون میاد، چی به پستمون میخوره تا اینکه بتونیم بهش بپردازیم و ببینیم چه خبر هستش اینجا. و چیزی که هست شهرسازی این شهر آسونسیون هست، درست مانند تمام شهرهای کلونیال که یه حالت شبکه‌ای شکل، مربعی شکل و گرید به قول معروف دارن، این هم هست، ولی انگار اینجا رو برای یه دهکده طراحی کرده بودن. شهری هستش که خیابون‌های پهن نداره تقریبا و همش کوچه پس کوچه است، تماما کوچه پس کوچه است و شبیه به روستاهای کلونیال هست. روستاهای این در بسته از اون بریم، شبیه به روستاهای کشورهای آمریکای لاتین هستش و اینش یکم عجیب هست برای من، در صورتی که ما در جنوب آرژانتین رو داریم با چنین پلن شهرسازی که اصلا زبان زد هستش و بسیار مهم و مهندسی هست، ولی اینجا میبینیم که چنین نیست و در اطراف این میدان هم خب طبیعتا مثل تمام شهرها روستاهای دیگه میشه ساختمون‌هایی دید که معماری استعماری هست و بزرگترین ساختمان استعماری اینجا هم میشه کاخ ریاست جمهوری رو نام برد که متاسفانه نمیشه ازش فیلم گرفت که نشون بدن. و مثلا این ساختمون زرد رنگ بسیار زیبا که یاد فیلم ها میفته آدم، که اینجا مقر پلیس هم هست، ایستگاه پلیس هست، پاسگاه پلیس هست و دیگر ساختمون های این اطراف. پاراگوئه هم تقریبا میشه گفتش که همزمان با آرژانتین
استقلال پیدا کرده. پاراگوئه در 14 می 1811 استقلال پیدا کرده و این هم نمادشون هست. این ستون نمادش هست. اون چیزی که دیدیم شبیه درخت بود در حقیقت اون نماد پایه‌گذاری و بنا شدن آسونسیون هست و این یکی هم که دیدیم نماد و در حقیقت ستون و تندیس استقلالشون هست که تقریبا میشه با آرژانتین توی یک دوره بودن با هم دیگه. و یک ساختمون دیگه هم اون طرف هست و طبیعتا اطراف میدان آرما، پلازا د آرماس همیشه خب مهمترین ساختمون ها اینجا بوده، ولی خب حالا الان اینجا خوشبختانه بعضیاش هست و متاسفانه بعضیاش نیست، مثل این ساختمون بسیار زشت که اومدن در اینجا درست کردن. اینجا چی بوده نمیدونم ولی خب خوشبختانه کاتدرال اینجا هستش، کلیسای شهر که از اینجا و واقعا هم زیباست. میشه این کاتدرال سفید رنگ رو به خوبی نگاه کرد. در یکی از ضلع‌های همین پارک پلازا د آرما قرار گرفته. یک ضلعش که همون ایستگاه پلیس بود، یک ضلع دیگه‌ش هم این کاتدرال سفید رنگ بسیار زیبا هستش و دانشگاه با نمای آجری و اون طرف در دوردست هم رودخونه پاراگوئه هست، یکی از مهمترین رودخونه های این کشور. پرچم پاراگوئه البته به این صورت نصب نمیشه، حالت افقی داره، شبیه به پرچم هلند هستش، فقط وسطش یک لوگو داره که نوشته صلح و عدالت و یک شیر هم هستش جزو این لوگو. ولی خب اینجوری اگه نصب بکنن تقریبا میشه گفت شبیه پرچم فرانسه میشه و یعنی این الان کاملا میشه گفت که این پرچم فرانسه هست، چون این لوگوی خودشون هم اینجا نزدن. اون مرکز شهر میشه هنوز این ساختمون‌های قدیمی رو دید که هستن هنوز، ولی مشخص اینجا خیلی ها زدن کوبیدن و ساختمون‌های دیگه ای ساختن و یک کنتراستی هم تو این مرکز شهر و کلاً توی این شهر و این کشور هست. یک کافه ای رو میبینین که خیلی شیکه، یه رستوران خیلی شیک، ولی میبینین کنارش مثلا یه عده خوابیدن یا اصلا یه مغازه‌ای که اصلا هیچ ربطی نداره. یک تضادی داره این شهر و این کشور کلا. اینجا همه بهم میگفتن که اینجا محله خلافیه، بهتره نیای و Sí, cerca del Panteón, o sea, la plaza de frente de... بیچارن با من میخوام مصاحبه کنن. میگفتن اینجا خلافه ولی چیزی به نظر نمیاد، چیزی به چشم نمیخوره و ولی طبق آمار مثلا اینجا یک ذره امتر هست از پرو، از اوروگوئه یه ذره امتر طبق آمار. حالا به شانس آدم بستگی داره. و یکی از معروفترین ساختمون ها ساختمون یک کلیسای هستش که در قرن 19 شروع به ساختش کردن. رئیس جمهور وقت اون موقع دستور داد که چنین کلیسایی رو بسازن اینجا، ولی بعدش جنگ شروع شد. یه 70 سال جنگ به طول انجامید. این کلیسا هم همینجوری داربستاش مونده بود و ناتمام رها شده بود تا اینکه بالاخره در 1936 اومدن این کار این کلیسا رو تموم کردن و این کلیسا رو ساختن و در حال حاضر هم مقبره افراد مهم و ملی و سرشناس کشور پاراگوئه هستش، از جمله اولین رئیس جمهور کشور پاراگوئه. ببخشید من فکر کنم گفتم اوروگوئه، پاراگوئه هستش. شاید چیزی که تا الان حس کردین در این ویدیو این هستش که همه رو دارم با یک دوربین میگیرم، با یک گوپرو دارم میگیرم و دیگه خبری از شات‌های جداگونه نیست.
که در حین صحبتامون شات‌ها و اون ویدیوهای مختلف هم پخش بکنم و علتش هم این هستش که هم میخوام که یه امتحانی بکنم ببینم به چه صورت هست اگر اینطوری بشه یک برنامه درست بکنم، به خاطر اینکه اینجوری بیشتر میتونم ویدیو درست بکنم و در حقیقت وقفه نمیفته به پخش ویدیوها و به خاطر اینکه ادیت و تدوین راحت‌تری خواهد داشت و همونطور هم این کار رو خواستم در شهر آسونسیون انجام بدم، جایی که به نظر من به نسبت شهرها و محلهای دیگه که تا به حال رفتم تو این منطقه آمریکای جنوبی اینجا کم جالب تره، یعنی یکم کمتره، چیزای خیلی خاص و عجیب غریبی نداره. Hola amigo, Mercado 4, Mercado 4, ¿qué hacía acá? Más o menos tenés que subir. Exactamente. Bueno. ¿Qué caminando? Sí. 2 cuadras derecho te va. 2 cuadras, ok. Muchas gracias. Dale. میریم به سمت همین بازار. فکر کنم که این بازار جای بدی نباشه، یک سری بهش بزنیم ببینیم که حالا هوای این بازاره چی هست. من هیچ ایده ای ندارم توش چی میفروشن، میگن همه چیز هست، فقط امیدوارم که غذا هم باشه که من گرسنه‌ام، به غذایی هم بزنیم بر بدن. Hola. Una pregunta. ¿Usted puede transar mi pelo? Una seguidita. Sentate más. Sí, muy bien. Acá. Aquí, muy bien. اومدم توی آرایشگاه زنونه، گفتم آقا موهای ما رو میتونیم ببافیم. من خودم میبافم، از کت و کول میافتم، آخرش هم یکیش یا کوتاه یا بلنده، درست نیست. برای همین گفتم بدم یه خانوم که آرایشگره موها رو ببافه. حالا نشستم اون صندلی تا اینکه بیاد موها رو ببافه. Bueno. ¿Qué vas a hacer? ¿Me vas a filmar? Ah, sí. ¿Por qué? Soy youtuber. ¿YouTube? Sí. ¿Más canal o qué quieres Sí. hacer vos? Soy youtuber. Ah, Sí. ¿y yo? No. Sí. ¿Ah? Yo no. Ok, yo. Sí, sacándome ya todo. Sí. Tu pelo me gusta para mi pelo. ¿Ah, sí? دیگه دوست دارم این موها برای من بود. Yo de Irán. De Irán. Sí. Pero yo vivo en Holanda. Ahora se ve la derecha, el espejo para mostrar. Muy bien. ¿Está bien? Sí, perfecto. Miran bofto. ¿Quieres grabar? Aquí atrás, por favor. Acá. Sí. عالی. خودش هم فیلم گرفت، آخرش عجب چیزی شد. Muy bien, muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Hasta luego. Chao. Gracias, gracias. Hasta luego. Chao, chao, chao. Oh, موام بافتیم. اوه چقدر گرمه. اینو نگفتم از پاراگوئه که الان زمستونه ها. اینجا نیمکره جنوبی زمستونه الان. البته اینجا 4 فصل ندارن، معمولا 2 فصل دارن اینجور کشورها. امروز 35 درجه است و فکر میکنم یکی از گرمترین کشورهای آمریکای لاتین باشه. اگه میانگین تمام جاها رو بخوایم حساب بکنیم یکی از گرمترین ها هستش.
بسیار کشور گرمیه. Hola. ¿Hay comida? ¿Comida? Hay todavía, hay todavía. ¿Sí? Ah, es como así, sí. دیدم نمیکشم تا این بازار میخوام برم به این امید که اونجا غذا باشه. بین را دیدم از این غذا هست که سرویس به قول معروف و اومدم. خوشبختانه غذا هم داشت هنوز. مرغ گرفتم و یه چیزی مثل نودل میمونه، گفت نودل برنج و سالاد. میرم تو کارشو و بعد میریم به سمت بازار. بفرمایید. فکر کنم وارد این منطقه بازار شدم. همینجور مغازه غرفه همه چی هم هست. یک نظمی نداره فعلا. از دستمال توالت گرفته اینجا تا تخم مرغ. اینجا زده بازار شماره 4. بیشتر البسه است، کفش و البسه است و از این چیزا هم زیاد میشه دید. از این فلاکس هم زیاد میشه دید چون اینا ماته میخورن. ماته یک مثل چایی میمونه، البته از درخت میاد فکر میکنم که با نی فلزی میخورن. آرژانتین و اوروگوئه، پاراگوئه خیلی رایج هست. حتی مثلا عکسای چه گوارا هم نگاه بکنید میبینین که یه چیزی داره میخوره، با یه نی داره میخوره، به اون میگن ماته. و برای همین اینا برای اونه با آب جوش قاطی میکنن. یه هم چیزی داره بهش میگن بومبیا. ماته مثل چای میریزن توش. اولا آب جوش هم میریزن، این نی هم میذارن، نی فلزی رو، و میخورن. و برای همین اینجا فلاکس خیلی زیاده. حالا اگه یه جا پیدا بکنم نشون میدم این ماته رو. با اینکه اینا همیشه در حال ماته خوردنن ولی جایی نمیشه خرید که خود ماته رو بخورید. همه شخصی دارن. اینا اینجا دوباره اینجا هم هست. یک همچین چیزی، یه نی فلزی. این الان این رفیقمون داره ماته میخوره. Hola amigo. ¿Eres mate no? ¿Mate uruguayo? Terere. Terere. ¿Terere qué es terere? En vez de mate es algo Paraguay. Sí. Ah, sí. Para refrescar. Para grabar. این همین ماته است. توی پاراگوئه ماته با یخ میخورن، آب سرد میریزن، ولی تو آرژانتین و اوروگوئه ماته رو گرم میخورن. یه همچین چیزیه. یه نی فلزی داره و یک همچین ظرفیه. Gracias. Así. یه چیزی داره ماتئین بهش میگن که چون زیاد بخورید یه جورای اعتیاد آوره، مثل چای و قهوه. برای همین از صبح تا شب اینا یه فلاک گیر بغلشون میخورن و بیشتر برای اینه که اینجوری که هر کی مال خودش باشه، به بقیه هم تعارف میکنه. الان مثلا این خورد، الان داد به این خانومه داره میخوره. آره. خلاصه نوشیدنی ملی پاراگوئه، اوروگوئه و آرژانتین هستش. Gracias amigo. پر هست، پر اینجور چیزاست. ¿Usted tiene hierba? Acá tengo. Eso. El clásico. Sí, 23. No, el blanco no tenemos. No, rosa y lila. Esto es hierba paraguayo, ¿no? Sí. Esto. ¿Cuánto vale? Este está 8.500. 8.000 te vas. 8.000. Bueno. این همین یرباست یا همون علف یا همون ماته است و یربا به اسپانیایی ادویه هم میشه یا هم چیزی، ولی به این هم میگن یربا.
Gracias. Hasta luego. این خود این ظرفه که توش ماته میریزن، ولی خب چون اینا همینجور در حال خوردنن یه فلاکس هم معمولا باش میگیرن که توش اینجا آب یخ میریزن، تو آرژانتین و اوروگوئه آب گرم میریزن. و این هم که داشت توضیح میداد، این در حقیقت یه فلاکسی که توش آب میریزی، ماته هم میریزی، نی هم داره دیگه، این دنگ و فنگار دیگه نداره دیگه. حالا نشون میدم که اینو چجوری باید درست کرد. حالا گفتم یه رنگ دیگه بیاره، این رنگش یک جورایی نه سفیده نه صورتیه، یه همچین جادا خیلی نه سفیده انگار. آره سفیده. Eso sí, lindo colores. ¿Bordeaux? ¿Rojo azulado? No, ese no. Y azul. Oferta, 30.000. 30.000? Sí. حالا یه نی هم باید باشه. البته اصل نیست، اینا چیز تقلبیه. Ese acero inoxidable. Está bueno. اینو دیدم داشت ماچه میخورد، فکر کنم قصابی داره. Hola amigo. ¿Cómo estás? Bien, bien. Bien. Amigo, ¿puede enseñarme cómo puedo beber mate? ¿De comprar mate? ¿Puede enseñarme? ¿Sí? Y tenés que calentar el agua. Sí. No hervir. Calentar bien, no hervir. Agua. Y después le pones hierba, al coso, Sí. mismo, hierba, ¿sí? اگه آب سرد بریزیم میشه ترره، آب گرم بریزیم بهش میگن ماته. خب الان میگه بستگی داره هوا چطور باشه. هوا اینجا گرمه، با آب سرد میخورن بهش میگن ترره. و نصف اینو پر ماته کرد از همون یربا و آب یخ و الان اینو باید خورد. این تهش یه فیلتر داره و صاف میکنه، برای همین توپاله دیگه نمیاد تو دهن. Ah, qué bueno. Comenta, ¿no? Rico. Sí, muy rico. Está bueno. Está bueno. Sí. ¿Te gusta? Me gusta, sí. 15.000, 20.000. Muchas gracias. Vale, hasta luego. Chao, chao, chao. خب اینم بالاخره البته من که میدونستم این چجوری میخورم، بیشتر میخواستم نشون بدم شما هم متوجه بشین. من اتفاقا تو خونه هم دارم در هلند ولی راستشو بخواین با آب سرد امتحان نکرده بودم. و ماته اینا هم اون یرباش، اون چاییش با نعناس و با آب یخ تو هوای گرم واقعا خوشمزه است. من اینو ترجیح میدم تا با آب گرم. Amigo, ¿puedo poco agua, por favor? ¿Agua fría? Sí. ¿Lo tomo para la firma a la vez? Sí. Gracias. Gracias. خب آب سردم ریخت، برای همینه که اینا یک فلاکس هم زیر بغلشونه، چون که این 2 قلوب میخوری تموم میشه. دوستان اگر تا الان این ویدیو رو نگاه کردین، یک خواهشی ازتون دارم، لطف کنین زیر همین ویدیو بنویسید که آیا به این روش اینجوری که راه میرم و حرف میزنم و بقیه رو نشون میدم و یعنی مثل قبل، نه اون چاتای مختلف، زاویه های مختلف، بعد روش موزیک بیاد، نمیدونم صحبت کنم، اون مدلایی که همیشه قبل انجام دادم. نظرتون رو لطفاً بگین که در مورد این ویدیو آیا ترجیح میدین که از این نوع ویدیوها بیشتر درست بکنم یا نه. گفتم که این مزیتش این هستش که تون میتونم ویدیو بدم، به خاطر اینکه درگیر مسائل ادیت و تدوین و اینا هم نمیشم و همه جا میشه راحت یه ویدیویی داد و حال و هوای اون شهر رو اینجوری به تصویر کشید. لطفاً زیر همین ویدیو در قسمت کامنت ها نظرتون رو بنویسید. حالا چیز دیگه هم اگه ذهنتون میاد یا مثلا اگر پیشنهادی هم دارین بگین. من همیشه گفتم که اگه پیشنهاد، نظر، انتقاد مخصوصا بنویسین که ممنون میشم ازتون. دمتون گرم. به راهمون ادامه میدیم. صبح بخیر.
اسبابامو جمع کردم و دارم از شهر آسونسیون پایتخت پاراگوای حرکت میکنم، میرم برمیگردم دوباره به سمت آرژانتین و این شهر هم لب مرز هستش و اینجا تا شهر بعدی راهی نیست، یعنی در حقیقت باید برم و مرزبانی رو رد بکنم یک جورایی و برنامه اینه که برم به سمت آرژانتین و به سمت شمال غربی آرژانتین به سمت منطقه سالتا و شهر سالتا که از اونجا هم برم به سمت شمال شیلی صحرای آتاکاما. فعلا برنامه اینه اگه تغییر پیدا نکنه که اینطور خواهد بود. و یک موضوعی که تغییر کرده، موضوع نیست در حقیقت، از لحاظ فنی این هستش که نوع ساک‌ها و ساک‌های بغل موتور رو پنیر رو عوض کردم، یعنی رکلس بود کردمش پنیر، به این دلیل که رکلس در حقیقت خب یه سری مزایا داره، به همین دلیل با خودم آورده بودم که کمی سبکتر هستش و عرض موتور کمتر میشه، ولی در نهایت به دلیل اینکه دیدم بار من زیاد هست و این داره کم کم ارتفاع موتور بالا بلندتر و بلندتر میشه، به همین دلیل سیستم رو عوض کردم، رکلس رو حذف کردم و پنیر اضافه کردم به موتور. یعنی این خب این لحاظ فنی باید یک درک میزدم یا همون چی میگن به این به فارسی، اینو باید وصل میکردم و همچنین ساک‌های مخصوص خودش رو که حجم بیشتری داره ولی خب عرض موتور یکم عریض‌تر میشه و فکر میکنم که برای سفر من با این حجم از باری که من دارم این مناسب تر باشه. البته اگر فقط سفر بود و نمیخواستم فیلم بگیرم خب طبیعتاً بارم خیلی کمتر بود، یا اگه نمیخواستم کمپ کنم خیلی بارم کمتر بود، مثل خیلی هم موتورسوار دیگه که با همون سیستم رکلس سفر میکنم. ولی چون من هم کمپ میکنم باید لوازم کمپینگ داشته باشم و همچنین کلی باتری و دوربین و شارژر و کابل و این داستانا، به همین دلیل بار من زیاد هست و ترجیح دارم که اینو وصل بکنم به موتور. آماده میشم و حرکت میکنم میرم به سمت مرز. یک روز آفتابی با دمای بسیار خوب، آسمون آبی عالی هستش و میرم که شهر آسونسیون رو ترک بکنم، شهری که مکانهای دیدنی زیادی نداشت ولی یکی از بهترین انسانها رو من در این شهر دیدم، آدمای بسیار مهربون، خونگرم و عالی. واقعا خوشحالم که اینجا بودم و تجربهشون کردم. حالا قبل اینکه از شهر بیام بیرون به سمت مرز، البته مردم چسبیده به شهره، گفتم یه دوری بزنم ببینم واقعا چه شکلیه این شهر، چیز خاصی دیگه میبینم، چون کماکان برام یکم هنوز عجیبه که پایتخت یک کشور این چنینی باشه و خیلی چیزی نداشته باشه. کماکان برام عجیبه، برم یه دوری همینجوری میزنم ببینم چی میبینم به غیر از اتوبان و کوچه پس کوچه. امروز هم گارمین قاطی کرده هم اپلیکیشن آسمن قاطی کرده. بهترینش گوگل مپه، اگه اینترنت باشه من معمولا گوگل مپ رو ترجیح میدم تا الان این همینجوری قاطی کرده. اسمندم که اصلا میگفت از اون ور باید بری، نمیدونم چشونه اینا توی اوروگوئه یکم عجیبه که جفتشون قاطی میکنن و یا کلن متفاوت نشون میدن. اینجا هم که عوارضی، حالا نمیدونم که برای موتور میخواد یا نمیخواد. No, bueno, gracias. آره اینجا هم موتور مجانیه. اینجا گوگل قاطی کرده، اینجا جاده هست، اینجا نشون میده که جاده نیست.
دیگه بعد از اون ور بری، ولی اینجا فکر کنم مرزه که این همه کامیون وایساده، معمولا مرزه فکر میکنم. آره اونجا جلو باید مرز بشه. اینجا جدیده، اینجا آپدیت نشده هنوز تو گوگل، برای همین جاده نشون نمیده. تو گارمین هم همینطوره. Hola, ¿aduana paraguaya? Para salir hacia el otro lado. Paraguay, ¿no? Ah, vale, gracias. نه اینجا نیست. بعد ولی اینجا باید باشه. دقیق میدونم چون این رودخونه دیگه میشه. Hola, aduana Paraguay. ¿Ah, sí? Vale, gracias. آره نه اون بره چون اینجاست. خب برای بار چندم وارد آرژانتین شدم و میرم به سمت سالتا، به سمت غرب. حدود 1100 کیلومتر راه دارم و اینطور که دیدم هیچ خبری هم نیست و یه جاده صافیه با یه سری روستاهای کوچیک کوچیک و هیچ ایده ای ندارم که اصلا چطور خواهد شد، چی هست چی نیست چجوریه و فکرم نمی کنم که در بین راه بمونم. فقط میمونم شب میخوابم دوباره صبح حرکت میکنم تا اینکه خودم برسونم به سالتا، یکی از زیباترین شهرهای اون منطقه به نظر من و شهر جالبی هست، شهرهای استعماری هست، کلونیال و منطقه زیبایی هم هست، طبیعت زیبایی داره و دیگه نزدیک میشه به کوههای آندس، یکی از مکانهای مورد علاقه من در کره زمین. مسیر 3 تا خط صاف بود بدون پیچ و پستی بلندی. اول میبایست 140 کیلومتر از شمال به جنوب بیام و بعد حدود 700 کیلومتر از جنوب شرقی به شمال غربی و بعد هم حدود 300 کیلومتر به سمت جنوب برم. جاده باریک و نه چندان شلوغ و صادقانه بگم کمی خسته کننده. فقط باید این 2 روز رو تا سالتا رانندگی کنم. دم غروبه و فکر کنم تا نیم ساعت دیگه هوا تاریک بشه. تو این فکر میدم که اگه بشه یه جا کمپ بکنم، ولی متاسفانه همه جا نرده است. یعنی یه جا هم بخوام یواشکی برم با موتور سخت میشه و اینا همه زمینای شخصیه. البته میشه رفت یواشکی تو، ولی با موتور یکم داستان داره، یکم سخته. فعلا چیزی پیدا نکردم، ندیدم، ولی هرچی میبینم همش نرده داره. اگه 2 چرخه بود راحت‌تر بود، میشد ببریش لای بوته ها بخوابونیش که دیده نشی، ولی موتور یکم داستانش فرق میکنه. یه ده نه چندان بزرگ، نمیدونم این ورود ممنوعه، این داره میگه برو. همان از دست این جی پی اس ها. این که میگه اینجاست، یک بار اینجا هست، ظاهرا این یک
هتل همینه. ولی کسی نیست کنه بدم دم در برم. این که بقالیه، اینه حتما. همینه. آره همینه. Hola. Hola, ¿cómo estás? Señor. Sí. ¿Hay habitación? Sí, ¿para cuántas personas? Una persona. Una persona. Con mi moto. Bueno. خوشبختانه جا بود و با کارتم میشد پرداخت کرد و این ارزون ترین هتلی بوده که تا الان اومدم در این سفر. حالا هنوز نرفتم ببینم چی هست ولی مهم نیست، شد یه چیزی حدود $8. یعنی واقعا غیر قابل باور هستش. هتل‌ها همیشه قیمت بالایی من دادن. ارزون ترینش یک هاستل بوده با 6 نفر دیگه $25 بود برای یک شب و این خیلی ارزون بود. و میرم موتور رو پارک میکنم داخل و اسبابا رو میذارم و ببینیم که چه خواهد شد. شماره 11 اینم شماره 10. عجب پروانه این بالا، چه پروانه بزرگی. داره ببندیم. اینم اینجاست. اتاق عالی، حوله هم داره. اینم دستشویشه. عالیه، فقط پر پشه دیگه. یعنی امشب وای چه شود. امشب داستان داریم ما. امشب داستان داریم. یکی دوتا هم نیستن. اسپری هم گذاشتن، خودشون میدن به مسافرها که بزنن تو اتاقاشون، میدونن که چقدر پشه زیاده، خیلی زیاده، ولی دیگه اسپری میزنن. یکم هم اسپری ضد پشه به خودم تا اینکه بتونم بخورم. اتاقم بد نیست دیگه. اسبابم آوردم تو و یه دوشی میگیرم و دیگه دیگه میخوابم تا فردا صبح. شب بخیر. صبح بخیر. یک صبح دلپذیر، هوای صاف، آسمون آبی، آفتاب. دارم دهکده لاس لومیتاس ترک میکنم و میرم به سمت سالتا. 689 کیلومتر راه دارم، زده 8 ساعت و 29 دقیقه و حالا دیگه ببینیم امروز چه کار میشه کرد. آیا به سالتا خواهم رسید یا که در بین راه دوباره بعد یکی دیگه اتراق بکنم شب. خبری هم نیست بین راه، خیلی جای خاصی نیست برای دیدن و فقط جاده صاف هست و صاف و صاف و صاف تا شهر زیبای سالتا. یه قهوه بزنم
هیچی ننوشیدم صبح. البته این پمپ بنزینه کوچیکه، نمیدونم اصلا داره نداره. Sí, hola, buen día. ¿Tiene café? خب یه قهوه میگیرم با 2 تا مدیالونات. اینا به کروسانت کوچیک میگن مدیالونا، چون شبیه هلال ماه هستش بهش میگن مدیالونا. خیلی جالبه و خوشبختانه داره، ماشینش هم خوبه و احتمالاً قهوه خوبی خواهد بود. به اینا میگن مدیالونا، یعنی نیمه نصف ماه، مثل هلال ماه میمونه. جالبه. اینم یه کاپوچینو و میزنم که بهتر از خواب بیدار بشم و برم تو جاده. بعد از یک صبحانه ساده به راهم ادامه دادم. همونطور که قبلا هم اشاره کردم، برنامه فقط رانندگی و رسیدن به سالتا بود. خوشبختانه دمای هوا مطبوع بود و رانندگی رو لذت بخش میکرد. بعد از چند ساعت رانندگی به یک صحنه‌ای در بین جاده برخورد کردم. موتور رو پارک کردم و رفتم به سمتش. یک مار گنده‌ای وسط جاده هست. گفتم ببینم چجوریه، دیدم مرده است زنده است. چرا؟ بعد موریو یک مار بلندی وسط جاده بود. ظاهراً زخمی شده بود. شکمش هم پر بود. احتمالاً تومه‌ای خورده و وقتی می‌خواست از جاده رد بشه، یک ماشین یا یک موتوری هم از روش رد شده و زخمی شده، ولی خوشبختانه هنوز زنده بود. پسر جوانی با چوب سعی می‌کرد که ببرتش کنار جاده تا که یک وقت یک ماشین یا یک موتوری یا چیزی از روش رد نشه. رفتم جلو و لمسش کردم. شکمش حسابی پر بود و سفت. پسر جوان ما رو چند متر دورتر از جاده برد تا که مکانش امن باشه. بعد از دیدن مار بلند و زخمی و پسر جوان به راهم ادامه دادم. طبق نقشه میبایست که به پمپ بنزین برسم، ولی وقتی به محلی که گوگل مپ نشون میداد رسیدم، دیدم که خبری از پمپ بنزین نیست. پمپ بنزین نیست تو جاده و باز دوباره گوگل مپ یه چیزی نشون داد که اصلا وجود نداره. زده اینجا پمپ بنزینی که اصلا نبود. اومدم سوال کردم، میگن که اینجا نیست پمپ بنزین، حالا یه جای هست لیتری جدا میفروشن. حالا این رفیقمون گفت پشت سر من بیا تا بهت نشون بدم کجاست. حالا لیتری 1200 هست، پول منم کمه، پول بنده کافی ندارم، ولی بالاخره هرچی هست میزنم. امیدوارم که برسم به یه پمپ بنزین. این بقالی بنزین داره انگار. ¿Cuánto metro? ¿Cuánto litro? No sé, voy a ver cuántos pesos yo tengo. Bueno. Porque no tengo bastante pesos. $96 تا دارم تا پمپ بنزین درست حسابی اینجور که داره نشون میده. 96 تا بگیم 100 کیلومتر، 100 تا 7-8 لیتر هم بزنم میرسن دیگه. Amigo, ¿cuánto vale cada litro? 1250 el litro. 1250. Sí. Bueno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Los 10 litros. 10 litros, sí. 8.000 pesos. Sí, sí, yo. No, 8.000. 8.000. Va, ¿qué hablo yo? Los 8 litros es 10.000 pesos. ¿Cuánto de amor No, los 10 no, litros? 10 litros y de 12... 12.500. 500. Bien. Y hasta próximo es más o menos 100 kilómetros, ¿no? Tiene 100. Bueno, puedo llegar. ¿Cómo se llama ese árbol? Eso es yucham o palo borracho. Palo borracho. Claro. Palo borracho o yucham. Yucham. Claro. Qué bonito. Es el típico de... De acá hay muchas zonas, sí. Qué bonito.
140, 150 y ¿qué haces? Muy bien. Muchísimas gracias a usted. خب 10 لیتر خودش هم بالاخره یک 10 لیتری فکر کنم داشت. 10 لیتر 8 لیتر 7 لیتر میرسم 100 کیلومتر دیگه باید برسم. اینجاست. دهکده کوچیک با خونه های خیلی ساده، چیز خاصی هم نداره، کنار جاده و فکر کنم اینم تنها خیابون آسفالت این دهکده باشه. ماشین های قدیمی 95 تا داریم تا 95 تا دارم تا پومبنزین. بعد از طی کردن یک خط صاف به مکانی رسیدم که از اونجا میبایست برم به سمت جنوب، به سمت شهر سالتا. حدود 300 کیلومتر راه داشتم. از اینجا طبیعت شروع کرد به تغییر کردن، به تعداد و ارتفاع تپه ها اضافه میشد. داشتم میرفتم به سمت بلندی های آندس. هرچند که شهر سالتا با ارتفاع 1200 متر بالای سطح دریا در منطقه آندس خیلی مرتفع نیست، ولی به نسبت شهرهای شرقی و شمالی آرژانتین شهری مرتفع به حساب میاد. شلوغ شد دیگه، جاده شلوغ شد، رسما شد ترافیک رو جاده و دیگه رو مخه دیگه. شلوغ شد، جاده شلوغ شد و دیگه رسما داره میشه ترافیک. جاده های خراب و ترافیک خیلی حال نمیده. ایست بازرسی رابرا اینجا هست. رابرا که هر 100-200 کیلومتر حالا هست. اینجا نوشته بود که کوکا وجود داره، برگ کوکا. اینجا برگ کوکا میفروشن و برگ کوکا رو مردمان منطقه آندز، بلندی های آندز استفاده میکنن، تو پرو، بولیوی و اینجا هم یک سری از این مردمان از همین تیره هستن، از همین قوم هستن و اینا هم برگ کوکا رو استفاده میکنن، میجوان و مثل چایی میمونه دیگه. مثلا تو خاورمیانه آسیا چایی میخورن که برگ کوکا میجوان، کاملا متفاوت است با اون کوکائین، هرچند که ماده اولیه کوکائین هست ولی کاملا فرق داره. اینجوری نیست بجویی نشه بشی. بعد از یک روز طولانی بالاخره داشتم به سالتا نزدیک میشدم. هرچی جلوتر میرفتم ترافیک هم بیشتر میشد. طرفای عصر و دم غروب بود که به سالتا رسیدم. شهر کمی شلوغ بود. چند ساعت قبل از رسیدن یک محلی رو بوک کرده بودم و رفتم به اونجا. بونوس دیاس از سالتا، شهری با حدود 700,000 نفر جمعیت که در شمال غربی آرژانتین در نزدیکی مرز بولیوی و شیلی قرار گرفته که مرکز استانی به همین نام هم هست. شهر سالتا در سال 1582 توسط
هرناندو دلرما، کاوشگر و ماجراجوی اسپانیایی بنا شد. آقای هرناندو دلرما در حقیقت میخواسته که شهری بنا بکنه بین لیما و بوینس آیرس. اون موقع هنوز کشورهای پرو و آرژانتین وجود نداشتن و در حقیقت یه چیزی حدود 250 سال بعدش این دو کشور به استقلال رسیدن. اون موقع هنوز اینجا مستعمره اسپانیا بوده. این آقای هرناندو میخواسته که شهری رو بنا بکنه بین این دوتا شهر و اومده اینجا رو انتخاب کرده و شهر سالتا رو بنا کرده و این شهر در طی تاریخ کم کم تبدیل به یکی از شهرهای مهم این منطقه و بعدها هم از شهرهای مهم کشور آرژانتین شده، از لحاظ اقتصادی، از لحاظ فرهنگی و همچنین از لحاظ نظامی. شهری هستش که همونطور که از تاریخ بنا شدنش برمیاد شهری از کلونیال، شهر استعماری هست که در قرن 16 هم بنا شده و این شهر هم مانند بقیه شهرهای کلونیال اون مشخصات معماری خودشون رو دارن. شهری هست به حالت شبکه‌ای مربع شکل، خیابون‌های موازی و در کنار هم و همچنین میدان اصلی این شهر هم هست که معمولاً اسم این میدان‌ها هست پلازا د آرما، ولی این میدان اسمش پلازا د آرما نیست و همچنین ساختمان‌های بسیار زیبا، رنگی و البته مهم هم که در اطراف این میدان قرار گرفته. سفرمون رو در شهر سالتا از میدان 9 جولای آغاز میکنیم. میدان 9 جولای که بیانگر روز استقلال آرژانتین هست. همونطور که قبلا هم توضیح دادم آرژانتین در 9 جولای 1816 به استقلال رسید. این میدان هم اسمش میدان 9 جولای هست و چندین ساختمان مهم هم در اطراف این میدان قرار گرفته، مانند کاتدرال اصلی این شهر یا کلیسای اصلی این شهر که کلیسایی هست با نمای صورتی کمرنگ و بسیار زیبا و همچنین موزه تاریخ شهر سالتا که یکی از مهمترین موزه ها در شهر سالتا و کلاً در کشور آرژانتین هست که موزه بسیار غنی هست، مخصوصاً به خاطر وجود چندین مومیایی که در این موزه وجود داره که در مورد این هم توضیح خواهم داد و بقیه ساختمان‌های دیگه که بسیار زیبا هستند و وقتی که من قدم میزنم در شهرهای کلونیال و شهرهای مستعمراتی بسیار لذت میبرم از دیدن این همه ساختمان‌های بسیار زیبا. این کلیسای بسیار زیبای صورتی رنگ کلیسای جامع شهر سالتا هستش. موزه باستانشناسی شهر سالتا یکی از غنی‌ترین موزه‌های باستانشناسی در آرژانتین و منطقه آندز هستش. علت اصلی اون هم وجود مومیایی‌های یویایاکو هستش. سری به این موزه زدم ولی متاسفانه فیلم برداری از این مومیایی‌ها و اشیای داخل موزه ممنوع بود، ولی در خارج و در سالن اون آزاد. مومیایی‌های یویایاکو یا کودکان یویایاکو مومیایی‌های 3 کودک از قوم اینکا هستند که در 16 مارچ 1999 توسط جوهان رینهارد باستانشناس آمریکایی و تیمش در نزدیکی قله 6739 متری یویایاکو در مرز آرژانتین و شیلی کشف شدند. این کودکان حدود 500 سال پیش در یکی از مراسم مذهبی اینکاها قربانی شدند. در این مراسم به کودکان ماده‌ای که از برگ کوکا و الکل درست شده بودند خورانده شده و بعد دست و پای اونها رو در حالت نشسته بسته و در عمق 1.5 متری زمین قرار دادند تا که بمیرن. این مومیایی‌ها جزو بهترین مومیایی‌های حفظ شده در جهان هستند. در اواخر قرن 19 و اوایل قرن 20 موقعی که مهاجرین اروپایی بیشتر اومدن به سمت آرژانتین، خیلی از اونها اومدن به سمت شهر سالتا و قبلا توضیح دادم که خیلی از این مهاجرین اومدن
در بوئنوس آیرس، یه عدهشون رفتن به سمت جنوب در پاتاگونیا، مخصوصا اوایل قرن 20 موقعی که گفتن اونجا طلا زیاد داره، طلا کشف شد و یه عده اومدن سالتا. هم اروپایی‌ها اومدن، هم مهاجرین اروپایی اومدن و هم مهاجرین عرب. خیلی از مهاجرین از کشورهای سوریه و لبنان اومدن به این شهر. بوئنوس آیرس هم رفتن ولی خب به این شهر هم خیلی اومدن اینجا و به همین دلیل این شهر یک بافت چند فرهنگی داره. اروپایی ها هستن، عربا هستن، بومی ها هستن و بومی های اینجا هم یکم نزدیکن به گوارانی، اونایی که بومی پاراگوئه هستن، ولی بیشترشون بومی کوههای آندس هستن. از اینجا کوههای آندس شروع میشه و خیلی از بومی ها هم کچوا هستن، افراد بومی کوههای آندس و این ترکیب قومیتی باعث شده که این شهر از لحاظ فرهنگی خیلی مهم باشه و کلا یه میکسی توشون در اومده و خلاصه همه تو هم دیگه غلطیدن و حتی نژاد باحالی هم در اومده و رنگای خیلی خوشگل و زیبایی رو میشه دید که با هم دیگه ترکیب شدن. اینجا هم یکی از به نظر من این زیباترین کلیسای این شهر هستش که واقعا زیبا هستش، که کلیسای سان فرانسیسکو هستش که حتی از اون کلیسای اصلی شهر سالتا که دور میدون 9 جولای هست قدیمی‌تر هست و کلیسای بسیار زیبایی هستش. کلیسای رومن کاتولیک هست، مشخص هستش المان‌هایی که در اون استفاده شده و فرم کلیسا، معماری کلیسا، ریزه‌کاریاش، نمای اون، همه چیز مشخص هستش که کلیسای رومن کاتولیک هست. این نوع معماری، ساختمان‌های رنگی، این مدل بالکن، این مدل در و این مدل‌های سقف، اینا در حقیقت مشخصات معماری استعماری یا همون معماری کلونیال هستش که بارها گفتم که در تمام آمریکای لاتین میشه از این معماری ها دید و به نظر من تا الان این شهرهایی که من تا به حال دیدم در آمریکای لاتین، کشورهایی که تا حالا دیدم، به نظر من زیباترین و شاید یکی از زیباترین ها شهر کارتاخنا در کلمبیا هستش که به نظر من اون شهر دارای زیباترین معماری و قسمت قدیمی کلونیال هستش در بین این شهرهایی که تا به حال من دیدم. بسیار زیبا هستش. اگر فیلم عشق سالهای وبا رو دیده باشین، کتابش در حقیقت توسط گابریل گارسیا مارکز نوشته شده و فیلمی هم تهیه کردن بر اساس این رمان کتاب گابریل گارسیا مارکز که اون فیلم در شهر کارتاخنا تهیه شده و حتما نگاه بکنید تا اینکه بیشتر متوجه بشید منظور من چی هست و همونطور که تو اون فیلم می‌بینین هنوزم همونجوری هستش. خوب نگرش داشتن و شهر بسیار زیبایی هست. امیدوارم که در چند ماه آینده برسم به کلمبیا و حتما میرم به سمت شهر کارتاخنا و اونجا رو هم به تصویر میکشم. واقعا زیباست. ببینید موقعی که اسپانیایی‌ها اومدن به قاره آمریکا، خب اینا با خنده و گل و بلبل و دسته گل و شیرینیش نیومدن اینجا. اینا اومدن و از اون اول هم شروع کردن به کشتار و غارت و این داستانا و با یک صلیب هم اومدن. اگر فیلم کریستوف کلمب رو دیده باشین میبینین که کشتی میاد و یک صلیب هم به دست و پرچما صلیب هست و اینا وارد میشن به نام مسیحیت. عیسی مسیح، مریم وارد میشن اینجا و میگن که ما دین جدید آوردیم مثل تمام دین‌های موجود، مخصوصا ادیان ابراهیمی که میگن آقا باید به دین ما بپیوندی یا اینکه گردنتو میزنی و اینا با اسم مسیحیت و دین اینجا کشتارها و جنایت‌ها کردن و هر جا میرسیدن اول همه اون کلیساها رو بنا می‌کردن. یک کلیسای حالا خوشگل هم هست اکثر موقع، یک کلیسای بنا می‌کردن و میگفتن آقا این کلیساست و شما باید بشین مسیحی و یعنی که دهن صاف. برای همین تو این شهرها
در همین تو این شهرها شما قدم به قدم علاوه بر اون کلیسای اصلی کلیسای دیگه هم میبینید. این هم یک کلیسای دیگه که این واقعا زیباست. من خیلی دوستشون دارم، یعنی جدا از ماهیتی که اینا داشتن و دارن معماریشون رو خیلی دوست دارم و بسیار زیبا هستن ولی خب اون ماهیتی که اینا داشتن مشمئز کننده هستش و آزاردهنده است. حداقل وقتی آدم به تاریخ برمیگرده میبینه که این کلیسای زیبا که الان میای سلفی میگیری، عکس میگیری، میگی به به چه چه شب نورانیش میکنن، نورپردازی میکنن و چقدر زیبا هست. اینا پشتش چه جنایت‌هایی اتفاق افتاده. و حالا بگذاریم وارد این داستان‌های دینی و این چیزا نمیخوایم بشیم. و اینجا هم خود تمثیل ماریا و مسیح و اینا رو میپوشن و واقعا زیباست. یعنی الان این در رو نگاه بکنیم، بسیار زیباست، رنگ زیبایی داره، خیلی زیباست. نوشته 1814 میلادی اینو درست کردن، کاتولیک هم از طبیعتاً. ولی خب به همین به نگاه کردن از بیرون بسنده میکنیم و به قدم زدن در شهر میپردازیم ببینیم که چه خبر هستش. توی تمام شهرهای کلونیال، شهرهای مستعمراتی میشه یک کلیسای اصلی رو دید و چند تا کلیساهای مختلف کوچیک رو میشه دید که از مشخصه های کلونیال، شهرهای کلونیال هستش. Hola, ¿qué tal? Muy bien. Hola. habla. Sí, hablo un poco de español, sí. ¿De dónde sos? Yo, mi sangre de Irán, nacionalidad de Holanda. ¿Y vosotros? De Argentina. Buenos Aires. Me encanta Buenos Aires. Nosotras también. Sí. Nos encanta Holanda. Sí. Así, nuestra reina es holandesa, argentina, Sí, ¿sabes? sí. Máximo, ¿no? Por eso es tan hermosa, porque, Sí. Porque se la mandamos nosotros. Sí, vale. Bueno, chao, chao. Oh. Lo recaudado se volcará en beneficio de la comunidad. Organiza Fundación Hola. Hospital Público ¿Cuánto vale una polquita? 200 pesos y 300. Grande a eso. 300, 200 pesos. 200. ¿Y eso? Y este es 300 porque esta es machucada. Esa viene preparada. Ah, perdona. اینا برگ کوکا هستش و اینا هم چون از اقوام کسانی هستن که در کوههای آندز زندگی میکنن اینا رو زیاد مصرف میکنن و اینو میگیرن به خاطر اینکه از اینجا میرن به سمت شیلی و اونجا ارتفاع زیاده و این کمک میکنه به ارتفاع زدگی و بهتره که بجوام تا اینکه دچار ارتفاع زدگی نشه. کوکا رو میذارن گوشه دهن و میجوان قورتش نمیدن ولی اون آبی که ازش در میاد اون رو قورت میدن و این کمک میکنه به ارتفاع زدگی که ارتفاع زده نشید. یعنی در حقیقت در ضد ارتفاع زدگی هست. چایش هم میشه درست کرد ریخت آب جوش و مردمان کوههای آندز میخورن این برگو، میجوان، چاییشو درست میکنن یا همش دارن میجوان و هیچ ربطی هم به اون ربط داره به کوکائین ولی اون کوکائین نیست، در حقیقت متفاوت هست. هرچند که ماده اولیه یک کوکائین هست ولی خب اینطور نیست که شما اگه برگر رو بجویی یا اینکه مثلا خشک کنی دماغی بزنی اون حالت به دست بده، اونجوری نیستش و آزادم هست. اینجا آزاده، بولیوی آزاده. اگر دیده باشین چندین سال پیش رئیس جمهور بولیوی ایو مورالس که خودش از بومی های بولیوی هست اومد و خودش جوید و کلاً فرق داره با کوکائین.
دارم از شهر سالتا حرکت میکنم میرم به سمت شیلی، میرم به سمت صحرای آتاکاما و اینطور که گوگل مپ داره نشون میده و گارمین بین 6 تا 7 ساعت راه دارم و حالا نمیدونم که اصلا از مرز رد بشم امروز یا نشم، ولی خب راه زیادی هست، باید ببینم شب به کجا خواهم رسید. روز یک شنبه هست و شهرم خلوت و امیدوارم که جاده ها هم خلوت بشم. به سمت شمال غربی و مرز شیلی حرکت کردم. 2 راه وجود داشت که راه طولانی تر رو انتخاب کردم. علتش هم این بود که از محلی ها پرسیده بودم و به هم گفته بودن که راه کوتاه‌تر ترافیک بیشتری داره. چیزی از شهر دور نشده بودم که رسیدم به یک ایست بازرسی که معمولاً کاری به هم ندارن. این مسیر خیلی ایست بازرسی داره. فکر کنم یکی از دلایلش این باشه که مسیر میخوره به بولیوی و شاید به خاطر مواد مخدر هست که از بولیوی میارن به سمت آرژانتین و بولیوی هم یکی از کشورهای تولید کننده کوکائین هست و فکر میکنم که دلیلش این باشه، چون که بعضی موقع میبینم که ارتش، ژاندارمری و پلیس و یه عده با یک لباسای خاصی وایسادن و همین دلیل فکر میکنم برای مواد مخدر باشه. هرچی هست به من کار ندارن، تا الان کار نداشتم. هوا آفتابی و دما هم بسیار خوب بود. جاده در بین کوهستان قرار داشت و سمت راست هم رودخانه نچندان پرآب ریو گرانده قرار داشت. رودخانه ریو گرانده برخلاف معنی اسمش که رودخانه بزرگ معنی میده، رودخانه پرآبی نبود. علتش هم این هستش که این رودخانه در فصل زمستان کم آب میشه، ولی در فصل بهار بعد از آب شدن برف ها این رودخانه پرآب میشه. دیگه وارد رشته کوه آندرت شدم دیگه تقریبا و جاده ها هم بیشتر پیش دارم همینجوری میرم بالا، به ارتفاع زیاد میشه و امروز کلن همینجوری میرم به سمت بالا، میرم بالا و بالا و بالاتر و فکر میکنم به ارتفاع بالای 4000 متر برسم. هوا یکم خنک شده، کاپشن کردم تنم و کلن هوا یکم خنکه. همچنین میریم بالاتر، آسمون آبی، مناظر بی‌نظیر و بسیار زیبا در رشته کوه آندرت. امروز نمیتونم مرز رو رد بکنم و اگر رد بکنم به جایی نمیرسم و در اون ارتفاع هم شرایط خیلی مهیا نیست برای موندن و با یه محلی صحبت میکردم میگفتش که بهتره که در این روستا بمونم. این روستا هم خیلی توریستیه، خیلی هم حال نمیده، ولی دیگه چاره ای نیست دیگه. اینجا میمونم امشب احتمالا، ببینم چی گیرم میاد. امروز هم یک شنبه است، کلی توریست اومده. البته خب اکثرانشون هم محلی هستند دیگه، از سالتا میان و این اطراف. ببینم این چنده. Hola, señor. Tal. Señor, ¿aquí puede pagar con la tarjeta o no? ¿Tarjeta? Sí. No. ¿No? Ah, bueno, gracias. من دیگه هیچ پولی ندارم، پول آرژانتینی دیگه ندارم، پول پزو. نه باید یه جا رو پیدا کنم بتونم با کارت پرداخت کنم. Pero una pregunta, ¿puede Sí. pagar
con la tarjeta aquí o no? No, efectivo. Yo tengo solamente 10 euros y 20 pound. Sí. Consulta a mi hermano. Bueno, gracias. ببینیم قبول میکنن یا نه دیگه. چون اصلا بانک هست اینجا، اگرم باشم نمیشه گرفت، به خاطر اینکه اصلا معمولا قبول نمیکنن کارت خارجی ها رو، و اگرم قبول بکنن یک درصد عجیب غریبی برمیدارن. حالا اونش مهم نیست، ولی امیدوارم این 2 تا 5 یورو یا 2 تا 10 پوندیه رو قبول بکنن که بتونم بمونم. حالا نشم بالاخره چادر هست، خوشبختانه حالا ردیف میشه. Dice que sí. Sí? Sí. Bueno. Te muestro 10 segundos. اومدم به دهکده پورما مارکا، یه دهکده کوچیک با حدود 2000 نفر جمعیت که ظاهراً یکی از مکانهای دیدنی این دورور هست. البته دیدنی باید رفت، در این اطراف یه کوهی هست میگن رنگیه که الان دیر هست و فرصت نیست برای رفتن، و کلا یه حال هوای باحالی داره، میان برای صنایع دستی و کلا آخر هفته یه دوری بزنن. رستوران مختلف داره و مثل این رستوران که خیلی خوب به نظر میاد اولا. و پورما مارکا هم به زبان آیمارایی یعنی شهر بیابانی صحرایی. البته صحرا و بیابان نه به اون معنا، به معنای این که مثلا دسترسی به اون سخت هستش. مغازه های صنایع دستی داره اینجا، و امروز هم که روز یک شنبه هستش و خیلی ها اومدن برای گشتن و دوری بزنیم. منم گرسنه، ببینم یه جایی چیزی پیدا میشه برای خوردن. اینجا تقریبا میشه گفتش که مرکز این دهکده از ظاهرا و کلی صنایع دستی کوههای آندز هم تقریبا شبیه هم هستش. خیلی ها با پشم آلپاکا درست میکنن و عروسک های لاما یا همون یاما آلپاکا، و کلا همه چی شبیه هم. عجب بازاریه اینجا. یهو چه خبر شد اینجا شلوغ پلوغ صنایع دستی و کلا دیگه قیافه ها چهره ها یکم عوض میشه وقتی میریم به سمت منطقه آندز که بیشتر مردمان آیمارا و کچوا هستن. این دهکده هم مثل تمام شهرها و دهکده های کلونیال یا مستعمراتی یک میدون اصلی داره، پلازا د آرما. یک کلیسا داره که این کلیساست که خیلی هم زیباست به نظر من، کوچیک و خیلی خوشگله، و یه سری هم ساختمان‌های مهم در اطراف این که این از مشخصه های شهرها و روستاهای کلونیال هستش. عجب حال و هوای باحالی داره. این کلیسا رو من نگاه بکنم، خیلی باحاله. کلیسای نقلی بسیار زیبا و جالبی هستش، خیلی باحاله، من خوشم اومد ازش. خیلی به قول معروف مینیمالیسته. جالب اینجاست که سقفش از چوب‌های کاکتوس درست شده، چون که این منطقه کاکتوس خیزی هست و این سبک کلیسا با توجه به سالی که ساخته شده 1648 میلادی، سبک تقریبا میشه گفتش که تأثیر گرفته از مدخار هست. مدخار قبلا توی برنامه اسپانیا توضیح داده بودم در موردش. نوعی از سبک معماری هستش که تقریبا میشه گفتش که بین قرن 13 و 16 میلادی در شبه جزیره ایبریا یعنی در اسپانیا و پرتغال رایج بوده که تأثیر گذاشته بر روی سبک‌های مختلف معماری مانند گوتیک و رنسانس، و
خود مدخار هم تأثیر گرفته شده از سبک اسلامی هستش که موقعی که مورها یا عرب‌ها اومدن به اسپانیا و پرتغال. جالب اینجاست دیگه، عرب‌ها تأثیر گذاشتن روی این نوع سبک معماری و بعد اینجا که بالاخره توسط اسپانیایی‌ها گرفته میشه و شهرهای کلونیال و معماری کلونیال مستعمراتی و این کلیسای به این زیبایی و خیلی خوشگل هم تأثیر گرفته از معماری مدخار هستش. و چه خوب شد که من موندم توی این دهکده بسیار زیبا و رنگی و خوب. از این غذای خیابونی اینجا هست که اسمش بهش میگن تورتیا و نون با پنیر و خامون وسطش یا پنیر خالی. فعلا یکی میگیرم تا رفع دلزعفگی بشه تا ببینم بعدا چه کار خواهم کرد. Gracias. سلام. خب برم یه جایی پیدا کنم بشینم، ولی فکر میکنم که خوردن این تورتیای گرم تازه شاید با یک آبجو بیشتر حال بده. خب یه دونه از این امپاناده‌های گرم داغ با یه آبجو، اینجوری حالش خیلی بیشتره توی این آفتاب، هوای خنک و میشینم توی این آفتاب و این تورتیا و این آبجوی تگری رو میزنم. به سلامتی همه شما و خودم. همیشه گفتم دیگه تو ویدیو من عاشق این قلوپ اول آبجو هم، واقعا عالیه. اونایی که حال میکنن جاشون خالی و سلامتی همتون. از دهکده حرکت کردم و دارم میرم به سمت مرز آرژانتین و شیلی. یک روز بسیار خوب، هوای آفتابی، آسمون آبی، مناظر بی‌نظیر بسیار زیبا که واقعا دارم لذت میبرم از دیدن این مناظر، واقعا زیبا هستن. از دهکده پورمامارا تا مرز حدود 255 کیلومتر راه داشتم. هرچی جلوتر میرفتم ارتفاع هم بیشتر و بیشتر میشد و جاده ها هم پیچ در پیچ. میبایست از چندین گردنه عبور کنم و به بالای این منطقه برسم، سپس ارتفاع کم کنم و وارد صحرای نمک بشم. صحرای نمکی به نام خوخوی ای سالتا و بعد دوباره در رشته کوههای آندز صعود کنم تا که به مرز برسم. بعد از حدود 60 کیلومتر رانندگی شروع کردم به ارتفاع کم کردن به سمت صحرای خوخوی ای سالتا. اینجا از نمکش استفاده میکنن، طبیعتا میپوشن. بریم ببینیم چه خبره. غرفه هستش و از این نمک ها میپوشن و اون غرفه اون بر امپانادا میفروشه. دیگه صنایع دستی این هست. اینجا هم زده کشورهای مختلف چقدر، شهرهای مختلف چقدر اینجا فاصله دارن. تمام اینا با نمک ساخته شده. این حتی این غرفه ها و این خونه ها هم با نمک ساخته شده. همه اینا نمکه. همه‌شون با نمک ساخته شده. میبرن و تیکه تیکه بلوک در میارن و ازش استفاده میکنن. هم خونه میسازن، هم مثل اینجا میز و صندلی. صحرای نمک خوخوی ای سالتا که به اون سالینا گرانده هم میگوین، با وسعت 212 کیلومتر مربع در ارتفاع 3450 متر از سطح دریا قرار گرفته. منشأ این صحرای نمک به
بین 5 تا 10 میلیون سال پیش برمیگرده. این نمکزار پوشیده از آبهایی با مقدار زیادی نمک بوده که از فعالیت‌های آتشفشانی به وجود اومده بودند. تبخیر تدریجی در طی زمان باعث ایجاد این نمکزار شده با پوسته‌ای به ضخامت 30 سانتی متر. Hola, buen día. Hola, buen día. ¿Hay empanada? Empanaditas sí, ya salen, sí. ¿Sí? Sí. ¿Empanada de carne? Hay empanada de carne y la tortilla también ya están listas. Jamón y queso, salame y queso. Dame dos empanadas, por favor. ¿Dos empanaditas? Sí. Bueno. Muy bien, gracias. اینم امپانادا که رو منقل درست شده، خیلی باحاله. مثلا من امپانادا رو اینجوری میگیرم دستم، اینا همشون اینجوری میگیرن. خیلی باحاله. منم نمیدونستم، چند روز پیش محمد بهم گفت همه اینجوری، یعنی دقت نکرده، همه اینجوری میگیرن. عالی. بنزینم کمه، بعید میدونم برسم تا لب مرز. یه دونه پمپ بنزین لب مرز هست ولی بعید میدونم برسم. حالا شایدم برسم، شایدم نرسم. اینجا فکر کنم یکی هست. امیدوارم بنزین داشته باشه که با خیال راحت برم تا لب مرز. Hola, señor. ¿Hay gasolina aquí? Arriba. Ah, vale, gracias. Arriba, این بالا. بالا کجا حالا؟ اینجاست. امیدوارم باش. پمپ که هست. Hola, ¿hay gasolina? ¿Hay? Ah, qué bien. Voy a ver cuánto yo tengo. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 18, 20, 22. Bueno, 18,000. Muchas gracias. Hasta luego. خیالم از بنزین راحت شد. آب یخ زده اینجا، هوا صفره، حداقل صفره دیگه. حالا چند درجه زیر صفره معلوم نیست ولی یخ زده آب. بعد از بنزین زدن به راهم ادامه دادم. باد بسیار شدیدی می اومد و کماکان داشتم ارتفاع زیاد می کردم. بعد از مدتی رانندگی به نزدیکی گذرگاه خاما رسیدم. همونطور که توی نقشه دیده بودم یک پمپ بنزین هم اونجا بود. پمپ بنزین هم اینجا هست، همین YPF آرژانتین که همیشه تو جاده ها هستش. برم یه هم بنزین بزنم هم ببینم یه قهوه چیزی بخورم که خیلی سرده. عجب بادیه.
قهوه رو گرفتم و خوشبختانه شد با کارت پرداخت بکنم و 5000 پزو دارم که فکر کنم حدود نزدیک به 5 لیتر 4 خورده‌ای بتونم بنزین بزنم که بازم اونم غنیمته. علاوه بر اون دیگه احتیاجی نیست که این پول رو با خودم همراه ببرم و چون که دیگه به دردم نمیخوره و تقریبا جایم این پول عوض نمیکنه. یه قهوه میخورم، یکم گرم میشم، یه استراحتی میکنم و میرم به سمت مرز تا اینکه وارد شیلی بشم. Hola, tío. ¿Qué es esto? Casabante. Vamos a estacionar acá, estacionar acá mi blanca. Gracias. Gracias. عجب بادی میاد لامصب. بعد از اتمام کارهای مرزی برای چندمین بار در این سفر وارد شیلی شدم. از طریق گذرگاه خاما، یکی از مرتفع‌ترین گذرگاه‌های آمریکای جنوبی با ارتفاع 4200 متر از سطح دریا. از اینجا میبایست ارتفاع کم کنم و برم به سمت پایین و به سمت غرب. هرچند که ارتفاع کم میکردم ولی به شدت باد افزوده شده بود و هوا هم سردتر. کمی جلوتر نگه داشتم تا چند لایه به لباسهام اضافه کنم تا کمی گرمم بشه. حوالی عصر و سر شب بود که به دهکده‌ای به نام سان پدرو د آتاکاما رسیدم. شب رو در اونجا اتراق کردم و فردای اون روز به راهم ادامه دادم. دیشب یه مسافرخونه پیدا کردم و موندم اینجا و الانم دارم حرکت میکنم میرم به سمت کالاما. البته نمیدونم که کالاما میمونم یا میرم به سمت شمال. بستگی داره که کی برسم و وضعیت چجوری باشه. اینجا هم فکر کنم به خاطر همین داستانی که نزدیک بولیوی هستش چک میکنن. نمیدونم حالا حدس میزنم. ژاندارمری؟ نه اینا کارابینیه. چی هن اینا؟ کارابینیری؟ ژاندارمری؟ هرچی هستن داستان جدیه دیگه. Hola señor. Gracias. دیگه به موتور کار ندارن ظاهرا. اینجا رو نگاه کنید، عجب زیباست، خیلی باحاله. کمی قبل از اینکه از آرژانتین وارد شیلی بشم، از لحاظ جغرافیایی وارد صحرای آتاکاما شدم. منطقه بی‌نظیر در کره زمین. صحرا و بیابان آتاکاما یکی از خشک‌ترین بیابان‌های دنیا در آمریکای جنوبی در سمت رشته کوه‌های آندز به سوی اقیانوس آرام کشیده شده. این بیابان با میانگین عرض 160 کیلومتر از شرق به غرب و طول 1000 کیلومتر از مرز پرو در جنوب تا کشور بولیوی بین سه کشور شیلی، پرو و بولیوی قرار گرفته. آتاکاما خشکترین نقطه روی زمین محسوب میشه. این خشکی به دلیل احاطه شدن بیابان توسط کوههای آندز و ارتفاعات ساحلی اقیانوس آرام است. فشار بالای اتمسفر بر روی کوههای آندز باعث خشک شدن هوا میشه و هوای سردی که در طبقات بالای جو فشرده شده به سمت پایین و بیابان آتاکاما میاد. این هوای خشک که بخار آبی نداره به سرعت توسط خورشید گرم میشه و دمای سطح زمین رو افزایش میده. علاوه بر این ارتفاعات آندز مانع ورود ابرهای بارانزا از سمت شرق میشه و به نوعی بیابان رو از مناطق بارانی و جنگلی آمازون جدا میکنه. در منطقه از این بیابان به نام آنتوفاگاستا در شیلی میانگین بارندگی تنها 3 میلیمتر در سال است.
جالبه برام اینجا هیچ دهی روستایی هیچی نیست، ولی قبرستون به این بزرگی، حالا بزرگ بالاخره یه اندازه‌ای داره. اینا قبر کیان؟ خیلی جالبه. این چی هست این دوره بر؟ تعدادشون هم کم نیست، ولی چرا اینجا خاک شدن نمیدونم، زیاد هم هستن و قدیمیه. مثلا این یکی 1950، اینجا هم اینجوریه دیگه، جایی که همه گذرمون بهش میفته. یکی اینجا، یکی 10 کیلومتر اونورتر، یکی 10,000 کیلومتر اونورتر، ولی هممون میایم. 10 اکتبر 1951، 70 خورده سال پیش. 1951 همه رو گذاشتن اینجا، خیلی عجیبه. نه این 1953. این بس قبرستون بین راه در صحرای آتاکاما. اوه برم که پختم از گرما. اینجا تابستون چی میشه؟ کنار جاده نگه داشته بودم تا با پهپاد فیلم برداری کنم. در حین پرواز یکهو با این صحنه روبرو شدم. نقش‌های باستانی که توسط قوم اینکا در چندین قرن پیش ساخته شدند. این خطوط و اشکال که به اونها تپه نگار یا زمین نگار میگن، اشکالی هستند که با شن و ماسه و سنگ ساخته میشن. یکی از مشهورترین این زمین نگارها در ناسکا در پروست که مانند این نگاره متعلق به تمدن اینکا هاست. هدف از ساختن این نگاره ها معمولاً برای خلق یک اثر هنری نبوده، بلکه به منظور مثلا ساختن مکانهای مذهبی، محلهای تدفین و از این قبیل موارد بوده. مقصد آریکا شمالی ترین شهر شیلی بود، شهری در نزدیکی مرز پرو و در ساحل اقیانوس آرام. میبایست از بیابان مرتفع و کوهستانی آتاکاما ارتفاع کم میکردم و به سمت اقیانوس میرفتم. اینقدر این منطقه برام جذاب و زیبا بود که واقعا دلم نمیخواست تموم بشه. بعد از 3 روز موتورسواری از سالتا، آخرین شهری که در آرژانتین بودم، بالاخره به شمالی ترین شهر شیلی یعنی آریکا رسیدم. برج ایفل رو هممون میشناسیم تقریبا، یا رفتیم ازش بازدید کردیم یا دست کم فیلم و عکس ازش دیدیم یا دیگه کمش اسمش رو شنیدیم. سمبل شهر پاریس و کشور فرانسه که توسط گوستاو ایفل طراحی شده و ساخته شده که نماد شهر پاریس و فرانسه هست و یکی از معروفترین بناهای دنیا هم هستش. حالا چرا میگم برج ایفل چه ربطی به اینجا داره؟ به خاطر اینکه این کلیسایی که پشت سر من میبینین، کلیسای شهر آریکا توسط آقای گوستاو
ایفل طراحی شده. ایشون قبل از اینکه برج ایفل رو بسازه خیلی سازه‌های دیگر در آمریکای جنوبی ساخته، مانند این کلیسا و همچنین یک بازار بسیار معروف در شهر کوسکو پرو که در مورد اون هم چند وقت پیش برنامه درست کردم و صحبت کردم. بازار بسیار جالب که پر هست از خوراکی‌های مختلف. در شهر آریکا هستم در شمال کشور شیلی در 18 کیلومتری مرز پرو. این شهر شمالی ترین شهر کشور شیلی هستش و از اینجا تا جنوب تا جنوبی ترین نقطه شیلی حدود 4300 کیلومتر راه هستش. به همین دلیل از کشور شیلی به عنوان باریکترین و بلندترین کشور دنیا نام میبرن. اگر میخواین این 4300 کیلومتر رو بهتر درک بکنین باید بگم که یعنی از مشهد شما بریم بندرعباس، دوباره برگردیم مشهد، دوباره بریم بندرعباس، یعنی 3 بار این مسیر رو که طی بکنین تازه میشه 4200 کیلومتر و 100 کیلومتر کم هستش. این شهر در هنگامی که اسپانیایی‌ها به اینجا اومدن این شهر رو ساختن، هرچند که برای هزاران سال در اینجا سکونت میکردن بومیان اینجا ولی اسپانیایی‌ها وقتی اومدن اینجا در سال 1541 میلادی اومدن اینجا و این شهر رو بنا کردن و این شهر تبدیل شد به یکی از شهرهای مهم امپراتوری اسپانیا در اون زمان، مخصوصا وقتی که از بولیوی مخصوصا وقتی که از بولیوی نقره می آوردن اینجا برای فرستادن به اونور. این شهر بسیار بسیار معروف شد و وقتی هم که معروف و پولدار شد خب طبیعتا یکی از مقاصدی بود که حتما دزدای دریایی به اینجا یک سری می زدن و کلی به این بندر حمله می کردن دزدای دریایی برای غارت کردن طلاهایی که این دزدای دیگه داشتن می آوردن خود اسپانیایی. جالب اینجاست که تقریبا میشه گفت همشون دزد بودن، این از این میدزدیده اون از این میدزدیده و اونی که غالب بوده اونای دیگر رو دزد دریایی ازش نام می برده و بالاخره اینجا بندر معروفی شده و برای مدتی سالهای زیاد چندین قرن این منطقه این شهر آریکا متعلق به کشور پرو بوده. البته بعد از اینکه پرو به استقلال رسید، چون قبلش همه این منطقه جزء امپراتوری اسپانیا بوده و بعداً در طی جنگ‌هایی که بین شیلی و پرو در گرفت اینجا متعلق به کشور شیلی شد. این کلیسا هم از اول اینجوری نبوده، یه چیزی حدود 222 سال کلیسایی در اینجا بوده، ولی در اثر زلزله‌ای که میاد در قرن 19 کلیسا خراب میشه و بعدم آقای گوستاو ایفل میاد این کلیسا رو درست میکنه و که اون موقع اینجا متعلق به پرو بوده و بعد وقتی که شیلی اینجا رو میگیره میاد تمام اینا رو اخراج میکنه و اون شیخ‌ها و آخوندها و کشیشای خودش رو در اینجا قرار میده. شهر آریکا شهری هست به نظر من آروم، تر و تمیز و مانند بقیه شهرهای شیلی با مردمانی که قانون راهنمای رانندگی رو به نظر من خیلی خوب رعایت میکنن و تقریبا میشه گفتش که به نظر من بهترین کشور آمریکای لاتین هست که این قوانین رو رعایت میکنن و همیشه وقتی عابر پیاده میخواد رد بشه توقف میکنن تا اینکه عابر پیاده رد بشه. شهر خیلی بزرگی نیست و مکانهای دیدنی در حقیقت به اون صورت نداره. اینجا میشه گفتش که دیدنی ترین بنا در شهر آریکا هست، همین کلیسایی که آقای گوستاو ایفل درست کرده و یک مرکز شهری هم داره که با ساختمان‌های که از دوران کلونیال یا مستعمراتی باقی مونده هستش. تک و توک میشه دید ساختمان‌هایی با ویژگی‌های خاص خودش، ساختمان‌های رنگی که قبلا بارها در مورد این سبک معماری و شهرسازی توضیح دادم. یک خیابون اصلی در مرکز شهر هست که کلی مغازه و رستوران در اینجا هست. یک سری میریم تا پایین، دوباره همین رو برمیگردیم میایم به سمت بالا تا اینکه بیشتر این خیابون رو ببینین، با حال و هوای اینجا آشنا بشین. البته میگم شهر آرومی هست ولی این قسمت کلی سر و صدا هست و خیلی از این
هنرمندان و نوازندگان خیابانی رو میشه دید. خوانندگان خیابانی همچنین که موزیک بلند کردن و توی شهر دارن هنرنمایی میکنن و پول جمع میکنن. کلی دستفروش رو اینجا میشه دید و لازم میدونم که به یک موضوع هم اشاره بکنم که در سالهای اخیر خیلی از مهاجرین از ونزوئلا و کلمبیا، مخصوصا ونزوئلا، میان به اینجا به خاطر شرایط اقتصادی و شرایط سیاسی که کشورشون داره. تقریبا دارن همه فرار میکنن و خب طبیعتاً آدم‌های مختلفی هستن، از اقشار مختلفی هستن. خیلی‌ها دستفروشی میکنن، خیلی‌ها کارهای دیگه میکنن و اینطور که میگن آمار جرم و خلافکاری هم رفته بالا. یعنی همه میگن آقا چون اینا اومدن اینجوری شده، حالا اگه یه شیلیایی هم یه کاری بکنه بالاخره به پای اینا تموم میشه. Hola, ¿qué tal? De consulta. Dime. ¿Qué amable? Mi nombre es Eric, ¿cómo te llamas? ¿Qué quieres? Dime. Somos de UNICEF, no sé si sabes lo que es. Yo no soy de Chile. Ah, ¿y dónde eres? Sí, por eso es complicado para ayudar a usted. No hay problema. Que te vaya súper bien, Bueno. disfruta del país. Muchas gracias. Hasta luego. کسانی هستن که میان برای سازمان‌های مختلف، ایشون مال یونیسف بود که کمک جمع بکنه، عضو بشین. شما بدن با من مال شیلی نیستم و داستان سخته براتون. Hola. Hola. ¿Qué es eso? Yoga, meditación. Bueno, gracias. No lo vendemos. Sí, ya lo sé, pero sí. Ok, entonces toma este. ¿Ah? El de filosofía, entonces. ¿Qué es esto? ¿Sobre qué? Metafísica. ¿De dónde eres? Yo de Irán. Ah, Irán. Sí. No parece Ok, pero hablas de español un poquito. Sí, hablo español, sí, claro. ¿Vives acá en Chile? No, estoy viajando. Ah, ¿turismo? Sí. Sí. Sociedad Internacional para la Conciencia de Cristo. ¿Te lo puedes quedar? Pero yo no quiero en el metafísico. Yo no quiero el lío, yo no quiero... Sí. ¿Puede dar una colaboración igual? No. Bueno, gracias. Ya, dale, ya, chao, bueno, chao. Suerte. Chao. Chao. در مورد مسائل روحانی میخواد صحبت کنه. میگم آقا من اصلا به مسائل روحانی و این داستانا اعتقاد ندارم. میگه مجانی بگی ببر یا ببری چیکار بکنی وقتی نمیخوای بخونی الکی بگیری که چی بشه. اینجا خیلی خوششانس بودم، با چند نفر ایرانی آشنا شدم. آقای احد، محمد و یونس، و بعدم با خانواده هاشون آشنا شدم. بسیار انسان‌های خوب، عالی و خیلی خوششانس بودم. خیلی به طور اتفاقی تو خیابون یک تابلوی رو دیدم که روش نوشته شده بود نمایشگاه ماشین ایرانی. رفتم داخل و با هموطنان آشنا شدم. نمایشگاه ماشین داشتن برام عجیب نبود، ولی کاری که احد به طور مشخص در رابطه با ماشین انجام میداد برام خیلی جالب و عجیب بود. رفتم به یکی از نمایشگاهاش تا بیشتر برام توضیح بده. همشون اینجوری میان، فرماناشون اون ورن. داره. خب ببین اینم کل اینا که شما نگاه میکنین همشون فرماناشون عوض کردیم ما. اینا راست فرمان میان، بعدن چپ فرمان میشن. همینم اون ور. خود الان میسا مورانا همه کل این ماشینا همشون راست فرمان. اینطوری بودن. اینطوری حالا شدن اینطوری. اینجوری میان از ژاپن و کره. آره. کلا از ژاپن چه میان همشون راست فرمان. ¿Cuál vehículo que se armaron hoy día? Ese BMW que está allá. Hola, ¿qué tal? الان BMW. الان شما BMW رو نگاه میکنی همین الان این هم فرمانش راست فرمانه. بله. الان فرمانش عوض میکنه، تابلوشو میبرن اونجا کلشون. ببین من گفتم که خیلی خوششانس بودم اینجا با احد جان و
محمد که الان نیست و یونس عزیز آشنا شدم اینجا. واقعا خوششانس بودم، خیلی اتفاقی تو خیابون دیدم. یه تابلو زده بود ایرانی و دیدم پرچم ایران هم هست که دیگه رفتم و آشنا شدیم و حالا نیومدن نشون بدن در حقیقت کار احدجان چی هست. البته خب به یه دلیل اومدم اینجا فیلم میگیرم، اون هستش که احدجان تو کار واردات ماشین هست و برام تعریف میکرد که ما ماشین میاریم اینجا از ژاپن و کره. خب اونا فرمونشون اون وره دیگه، سمت راسته، بعد اینا میارن سمت چپ. برای من خیلی عجیب بود، گفتم چجوری؟ یعنی همه چیز بر اساس سمت راست درست شده. برای همین دیگه امروز با هم اومدیم کارگاه و یکی از نمایشگاهشون که من اینجا ببینم چجوری ما فرمون از سمت راست میارن سمت چپ. اینم از تابلوشه. این تابلو رو بعدا اینجا میبرن، کل همش الان میبرن. ببین خط چشیده و اینا همش اینجوری میبرن. بعدا این میاد این ور، این میاد این ور، کلا همش رو اون ایر هیچ ردی هم نمیمونه اصلا. هیچ اصلا معلوم نمیشه چی این مثلا. خب بعد این چی؟ اینا چی؟ این... همه چی از اینجا میره میاد این ور. بله الان این آخر هفته اینا میرن پرو. اینا پرویان همشون کار میکنن. شیلایا بلد نیستن، تعویض فرمان اصلا بلد نیستن. اینا چه داریم همشون پرویان، اینجا کار میکنن، میرن پرو. بعدن روزهای دوشنبه میان اینجا شروع به کار میکنن. به خاطر اونچه تازه اومدن، به هنوز نبریدن تابلوها رو. فردا اگه این امروز شما میگین که من میرم. خیلی باحاله جورایی، یعنی میگم پرویا. الان اینو نگاه، مثلا اینو تازه آخر هفته تموم کردن. اینم فرمانش اونور بود. این اونور بوده؟ آره. ببین معلوم میشه، اصلا معلوم نمیشه چی اصلا چیزه تعویض فرمانه. یعنی اون اینور بوده، این اونور بوده. آره. داشبورد ها همه جا اینور بودن. اینا اونور بود. کلا اینا رو نگاه. اینم اونور بود دیگه. شیشه بالا اصلا من هنوز این داستان منو جا نیافتاده. فقط اونی چه عوض نمیکنن این سر دنده که به این برعکسه، اینو عوض نمیکنن. بعدن راهنما، این راهنما دست راهنما برعکسه. مثلا اورجینال این بر میاد آخه، این بر مثلا اینا چیزن برف پاک کنه هستن. اون ورش دست راهنما و چراغ‌ها چه روشن. الان ببین قرمز اونور بود، اینجا الان تازه داشتیم نگاه می‌کردیم مازدا 325. این الان ببین تموم دارن میکنن. تابلوش اصلا معلوم نمیشه. اینم فرمانش اونور بود. واقعا دمشون گرم. یعنی اون چه فقط هنره. بابا میگن اصلا منم سال 99 چی اومدم اینجا خیلی تعجب کردم این کارا رو دارن میکنن اینجا. اونی چه فقط تعویض نمیکنیم فرمانش، مثلا ماشینای کره ای آمریکایی چه میاریم اونا فرماناشون اورجینالن، کامبیولانت نیستن. اینجا میگن کامبیولانت تعویض فرمان دیگه. فقط ژاپن اینجوری میاد. ژاپن و انگلیس، از انگلیس هم میاریم خیلی چند، اما زیاد مثلا 90% ماشینای ما از ژاپن میاد. بله اینا الان کمی 20 ساله با ما کار میکنن. 20 ساله 17 ساله پرویان. بله هر هفته میرن اینجا، میرن خونهشون، 2 روز میرن خونهشون برمیگردن. دوشنبه برمیگردن، شنبه میرن دوشنبه میان. 18 کیلومتر مرز رو بله راحت. بعد اینجا چیه دیگه؟ منطقه آزاده. منطقه آزاده اینجا و مالیات نداریم. ما ماشینا رو چی میفروشیم مالیات نداره. اگه ماشینای 0 کیلومتر مثلا بیاری، ماشینای 0 کیلومتر رو اینجا مثلا میخواستی ببری سانتیاگو باید 19%، بعدن هم 8% یه مالیات دیگه داره 27% بدی تا آزاد بشه، کل کشور میتونی ببری. اما اینجا این ماشینا نه مالیات نداره. مثلا فاکتور میکنی $10 $20 مثلا، بیشتر مالیاتشون $20. الان این ماشین چنده قیمتش؟
این ماشین اینجا. این ماشین اینجا مثلا این $7,000 اینجا. سال 2015 موتورش دیزل، موتور 2200 سی سی، قیمت اینجا تو شیلی $7,000. بعد این سانتیاگو چنده؟ این سانتیاگو الان این سانتیاگو 14 و 15,000 دلار قیمتش، 2 برابر اینجاست. این یه ماشین 2015 با 9 سال کار کرده شما نگاه میکنی، ببین مثلا یه سال کار کرده، 9 سال. ژاپنیا خیلی تمیز استفاده میکنن از این ماشینا. دیگه یه فرقی بین ژاپن و بله اینجا و ایران باید باشه. خیلی خیلی هست، خیلی. من 2 روز پیش رسیدم به آریکا و برنامه‌م این بود که از اینجا برم به سمت پرو. 18 کیلومتر تا مرز راهه که برم به سمت پرو و ادامه بدم برم به سمت بالا، ولی به دلایلی مجبور شدم که این سفر رو موقتاً در همین جا متوقف بکنم و برگردم برم هلند و همچنین موتورم با خودم ببرم موقتاً تا اینکه بعد از چند ماه احتمالاً دوباره برگردم اینجا و سفر رو ادامه بدم و برم به سمت بالا. ولی خب این که من دارم برمیگردم هم یک مسئله خصوصی هستش و هم این که چندین سفر متفاوت در ماه‌های آینده دارم که در حقیقت تمرکز یکم رو اونهاست و اون سفرها رو انجام میدم. چند تا پروژه دیگه هم هست تا اینکه چند وقت دیگه دوباره برگردم اینجا و سفر رو ادامه بدم و این به این معنی نیستش که برنامه مسافر متوقف خواهد شد. برنامه مسافر فعلا متوقف نمیشه به این مفتی‌ها تا اینکه ببینیم چطور خواهد شد.